نام کتاب رع. نویسنده هاوار. به کوشش قاسم قرداغی. ناشر آوای بوف. سال انتشار 1402. گویش نسیم. موضوع رمان. تعداد صفحات 130 صفحه. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com از جمادی مردم و نامی شدم و از نما مردم ز حیوان سر زدم. مردم از حیوانی و آدم شدم، پس چه ترسم من ز مردن کم شدم. لحظه دیگر بمیرم از بشر، تا برآرم از ملائک بال و پر. بار دیگر از ملک پران شوم، آنچه اندر وهم ناید آن شوم. مولانا. رع. یک وهم در سرمای پاییزی بود شاید. فاصله اندکی با برگهایم داشت و گرمای دلنشینش سردی نسیم صبحگاه را مغلوب خود می کرد و من باز هم نفسهای گرمش را حس کردم. با آن شاخهای بلند و چشمهای درشت و سیاهش که مرا مسخ می کرد. با چه غروری برگهای مرا می کند و می خورد. چقدر خوردن برگهایم برایش خوشایند بود. برگهایی که در اثر سرما زرد و سرخ شده و کمتر برگ سبزی در میان آنها یافت می شد. برگهای سبز که گویا خوردنشان برایش لذتی بیشتر داشت و من چقدر مجذوب او شده بودم. درست در خاطرم نیست چند سال بود که درخت افرا بودم. درختی بزرگ و جوان. ریشه گسترده من با قدرت دل زمین را چنگ می‌زد و قامت استوار و شاخ و برگ‌های باشکوهم در یک نزاع دائمی پنجه در پنجه بادهای گرم و سرد دشت داشت. برگ‌هایم در یکی از شاخه‌ها نزدیک آن لانه متروکه کلاغ کاملا ریخته بود. این اواخر شبها باد با سوز بیشتری همراه بود. زمان خواب طولانی و آرام نزدیک می شد. زندگی در وجود درخت را بیشتر از هر چیزی به خاطر خواب زمستانیش دوست داشتم. ساقه هایم درشت و ترک خورده و خشن بودند و لانه انواع حشرات ریز و درشت. در قسمتی از من عنکبوتی تار بافته بود و در جایی دیگر از شهر شاخه هایم یک سوسک آرمیده بود. هنگام ظهر سایه گسترده ام استراحتگاه حیوانات دشت بود و در دل شب انبوه شاخ و برگ هایم جایی برای نجوای شبانه جغد. در میان سکوت سرد پاییز
صدای نعره باد در نبرد با وجود من دشت را بیدار نگاه می داشت و گویی تا من نمی خوابیدم تمام دشت بیدار می ماند. و این بود که پاییز با تمام قدرت به جنگ با بلندترین و کهن‌ترین درخت دشت می آمد و البته همیشه پیروزی با او بود. پیش از این در وجود درختان و گیاهان و گلهای کوهستان زندگی کرده بودم. گاهی درختی بلوط و گاهی گون. گاهی در وجود یک گل فصلی و گاهی هم پیچک. اما چند سالی بود که در تن این درخت جا خوش کرده بودم. با وجود آن زندگی آرام و خوب، مدتی بود که دیگر از درخت بودن خسته شده بودم. شاید از همان زمانی که آن گوزن را دیدم. تن بزرگ و شاخهای باشکوه و آن صدای پرغرورش مرا مجذوب خود کرده بود. نمی توانستم از درخت دل بکنم. سالیانی دراز در وجودش بودم. ریشه هایم را با دقت و وسواس بسیار در زمین پیش می بردم و شاخه هایم را با غرور در آسمان دشت می گسترانیدم. اما در طول این سالها تنها در یک جا بودم و این آزارم میداد. باز گرمای وجود گوزن را حس کردم. برای یک آن تصمیم به ترک درخت گرفتم. پس رهایش کردم. در فضای بین درخت و پهنه بی نهایت آسمان عصر دشت گوزنی را می دیدم که برای خوردن برگ یک درخت تنومند گردنش را می کشد. تا کنون زندگی در وجود یک حیوان را تجربه نکرده بودم. نمیدانستم چه حسی دارد، اما دیگر تصمیمم را گرفته بودم. در وجود گوزن رخنه کردم. چه حس عجیبی بود. تمام وجودم را گرمایی دلپذیر، حتی دلپذیرتر از گرمای خورشید تابستان فرا گرفت. به آرامی قدمی برداشتم. هنوز برگ درخت در میان دندانهایم بود و طعم خوش آن را با تمام وجود حس می کردم. حس رهایی از بند زمین، حس تحرک و آزاد بودن مرا به دویدن واداشت. با تمام قدرت در میان دشت شروع به دویدن کردم. بسیار هیجان انگیز بود. در کنار رودخانه ایستادم. پوزه‌ام را در آب فرو کردم و نوشیدم. چه گوارا و خنک بود. به میان دشت رفتم و تمام سکونم در سالهای دراز درخت بودن را در نیم روزی پاییزی دویدم و خسته و تشنه به کنار رود بازگشتم. هنوز حس رهایی در من ارضا نشده بود. دوست داشتم همه چیز را تجربه کنم. آب خوردن و راه رفتن در آب چقدر لذت بخش بود. و لذیذتر از همه طعم خوش گیاهی که در میان سنگ‌های کنار رودخانه رویده بود و من زمانی آن گیاه بودم. روزها می‌گذشتند و سرمای پاییز بر خورشید و شب بر روز چیره می‌شد. و من گوزنی پرقدرت و مغرور در میان دشت خود را برتر از هر موجود دیگری می‌پنداشتم. گویی دشت برای راحتی من زنده بود. علفها برای من می‌رویدند و باد برای نوازش تن من می‌وزید. شبها را در شکاف غار مانند صخره‌ای که آن هم برای من درست شده بود می‌گذرانیدم و صبح دشت از آن من بود. با صدای سوزناک باد از خواب بیدار شدم. همه جا سفید شده بود. با هیجان تمام قدم در میان برف نهادم و شروع به دویدن کردم. در میان رد پایم علفهای دشت نمایان می شد.
پس از چند روز دیگر به زحمت علفی برای خوردن پیدا می کردم و گاهی مجبور می شدم چاله ای حفر کنم تا شاید علفی برای خوردن پیدا کنم. اما با این وجود باز هم گوزن بودن را دوست داشتم. در میان جنگل و زیر درختان کاج برف کمتری بر زمین می نشست و علف به راحتی پیدا می شد. بنابراین بیشتر روزها را در جنگل سپری می کردم. حیوانات بسیاری همچون من به دنبال غذا در انبوه برف زمستان در جستجو بودند. زمستان بر همه چیز غلبه می کرد و من به برف عادت کرده بودم و برای یافتن غذا مشکل چندانی نداشتم. در آن روز که آفتاب می درخشید و از قندیل‌های بلند یخ روی شکاف صخره قطره قطره آب می چکید، مثل همیشه برای خوردن غذا به دل جنگل زدم. در زیر کاجی بلند مشغول علف خوردن بودم که فریاد حیوانات برخاست. همه فرار می کردند و من هم ناخودآگاه به همان سو که گرازها می دویدند شروع به دویدن کردم. اما هنوز چند قدمی دور نشده بودم که دردی جانکا تمام وجودم را فرا گرفت. به زمین افتادم و چند گرگ دیگر نیز به من حمله ور شدند. دیگر تحمل درد ممکن نبود. از وجود گوزن بیرون آمدم. طولی نکشید که او را پاره پاره کردند. به شدت از آن حیوانات درنده نفرت پیدا کردم. دیدن پاره پاره شدن گوزنی که تا چند لحظه پیش میزبان من بود برایم بسیار ناراحت کننده بود. مدتها بدون آنکه در بدن حیوان و یا گیاهی باشم، همچون روحی سرگردان در جنگل‌ها و کوهستان پرسه می‌زدم. از طرفی از گیاه بودن خسته بودم و از طرف دیگر ترس از گرگ‌ها مانع می‌شد تا در وجود حیوانی حلول کنم. اما دیگر سرگردانی را هم نمی‌توانستم تحمل کنم. چند بار تصمیم گرفتم خود گرگ باشم، اما لحظه ای را به یاد می آوردم که بدن گوزن را می دریدند و باز نفرت در دلم زنده می شد. سرانجام گوزنی دیگر یافتم و مدتی باز گوزن بودم، اما این بار گوزنی که می ترسید و این ترس مرا از گزند شکارچیان نجات می داد. دیگر هیچ چیز به خاطر من نبود. گیاهان برای من نمی رویدند. نسیم برای من نمی وزید و آب به خاطر من گوارا نبود. تمام غرورم با خرد شدن استخوان‌های آن گوزن نگونبخت در هم شکسته بود. دریافتم که حیوانات زندگی سراسر ترس و عذاب دارند. دریافتم که اگر اختیاری در متولد شدنشان داشتند، شاید هیچ حیوانی حاضر به تولد نمی‌شد. بعدها فهمیدم گیاهان نیز و سنگها نیز و در واقع هر موجود دیگری شاید حاضر به وجود آمدن نمی‌شد اگر اختیاری در وجود داشتند. باری با گوزن تا پیری زندگی کردم و در سحرگاه یک روز گرم تابستان تن بیجان او را رها کردم و خوشنود از آنکه گوزنی را به مرگ طبیعی رسانیدم مدتی باز مجرد و تنها ماندم. بسیار سعی کردم حیوانات دیگری را هم به پیری برسانم، اما دیگر هیچگاه موفق نشدم پیر شدن میزبانم را ببینم. یا شکار می شدند یا به دلیلی از وجودش بیرون می آمدم. دیگر در جدال با وجود حیوانی که میزبان من بود خسته شده بودم. جدال با غرایز حیوان که گهگاهی جان او را نجات میداد و گاهی نیز در مقابل غریزه حیوانی دیگر محکوم به شکست میشد، کم کم مرا قانع کرد دست از این کشمکش بردارم. دیگر تمام وجودم را با غریزه حیوان یکی می کردم و هیچ دخالتی در غریزه و حرکات او نمی کردم.
تا جایی که بلافاصله پس از رخنه در وجود حیوان تمام غریزه و تجربه او در من رخنه می کرد. گویی که از ابتدا او بودم. مدتی که در وجود یک گراز زندگی کردم، روزی در میان گلولای حاصل از رفت و آمد گرازها موجودی عجیب دیدم. بیدرنگ در وجودش لانه کردم. کرمی سرخ رنگ که در میان گلولای پیچ و تاب می‌خوردم و از اینکه زیر پای گرازها له نشده بودم خوشحال بودم. با تاریکی و سرمای شب در خاک فرو می‌رفتم و زمین را حفر می‌کردم. باورم نمی‌شد خوردن خاک آنقدر لذت بخش باشد، اما بود. روزهایی که باران می‌بارید و زمین سست می‌شد، از سوراخ بیرون می آمدم و در سطح زمین خود را کش می دادم. زندگی در وجود کرم خاکی هم ساده بود و هم آرام. همه جا غذایم فراهم بود و برای رهایی از سرما کافی بود زمین را بیشتر حفر می کردم. از آن مهمتر آنکه گرگ‌ها با کرم‌ها کاری نداشتند. مدتی کرم بودم. اما از کرم بودن نیز خسته شدم. نصف روزی هم سوسک شدم، اما آن را هم نپسندیدم. زندگی در بدن مورچه نیز سخت بود. تا آنکه روزی در بدن یک ملخ جا خوش کردم. فصل بهار در وجود ملخ لذت خاصی داشت. به خصوص آنکه می توانستم پرواز کنم. لذت پرواز در وجود ملخ مرا به پرنده بودن تشویق می کرد و در نهایت خود را به منقار پرنده‌ای سپردم. همیشه از خوردن ملخ لذت می بردم. لقمه ای بزرگ و درخور بود و تنها با خوردن 2 یا 3 ملخ کاملا سیر می شدم. پرواز در وجود گنجشک چقدر زیبا بود. هوس پرواز باعث می شد بیشتر طول روز در کوهستان پرواز کنم. اما تنها چند روز در وجود گنجشک دوام آوردم و در نهایت طعمه یک قرقی شدم. شاید برای انتقام از قرقی بود که وارد وجودش شدم. تنم می لرزید. گنجشک در زیر پاهایم بر روی شاخه درخت جان می داد و من حس عجیبی داشتم. پرواز اما در وجود قرقی طوری دیگر بود. سرعتم بیشتر از گنجشک‌ها بود و بیشتر می توانستم اوج بگیرم. از آن مهمتر من یک شکارچی بودم. دیگر از ریختن خون دیگر حیوانات واهمه نداشتم. موشها و گنجشک‌ها از من فرار می کردند و این خود حس قدرت به من می داد. در خیال خود بلندتر از هر پرنده‌ای می توانستم در فضای بی‌نهایت آسمان کوه پرواز کنم. اما یک روز او را دیدم. چه با شکوه و بزرگ بود. از بلندای کوهستان به پرواز درآمد و ناگهان بر سر خرگوشی فرود آمد. حسرت قدرت او مرا از خود بی خود کرد. دیگر بلند پروازترین پرنده من نبودم. بزرگترین طعمه من یک موش بود، در حالی که او از شکار خرگوش نیز راضی نبود. تن قرقی را رها کردم و به سمت عقاب رفتم. در وجود او احساس قدرت عجیبی داشتم. تا جایی به پرواز در می آمدم که تمام جنگل و کوهستان را می توانستم ببینم. آنقدر در آسمان می رفتم که حتی آن طرف جنگل نیز برایم آشکار می شد. روزها بر نوک صخره‌ای در روی قله کوه می نشستم و دنیا را نظاره‌گر بودم. بسیار با شکوه و بلند پرواز می کردم. هیچ کسی را یارای در افتادن با من نبود و این حس قدرت باعث شد تا صدها سال در وجود عقاب‌های گوناگون زندگی کنم. با آمدن زمستان به سمت جنوب می رفتم و سال دیگر باز می گشتم. در راه از کوهستان‌ها و جنگل‌ها و بیابان‌ها عبور می کردم.
در همین بیابانها بود که با آن حیوان مخوف آشنا شدم. زمانی که برای شکار یک خرگوش بر روی او شیرجه می زدم، ناگهان تمام دشت به لرزه درآمد و همه حیوانات شروع به فرار کردند. یک حیوان شکارچی با هیبتی عجیب باعث این رعب و وحشت همگانی بود. گورخرها در گله‌ای بزرگ به سمتی می دویدند و تنها یک شکارچی دنبالشان بود. او بر پشت گورخر جهید و او را نقشه بر زمین کرد. دو حیوان دیگر نیز نزدیک شدند و گورخر نگونبخت در آنی تکه پاره شد. گرسنگی زیاد و دیدن آن حیوانات در هنگام خوردن لاشه گورخر باعث شد دیگر تاب نیاورم، پس عقاب را رها کردم. تکه بزرگی از گورخر را به دندان گرفته و کمی آن طرفتر مشغول خوردن شدم. هنوز هم گوشتش گرم بود. بودن در تن آن حیوان با دندانهایی تیز که از لبه دهانش بیرون زده و تا زیر پوزه‌اش پایین آمده بود، تجربه جالبی بود. تقریباً همه حیوانات از من هراس داشتند و این باعث می شد احساس غرور کنم. شکارچی بودن اما یک خوبی دیگر نیز داشت و آن هم داشتن دندانهایی که به راحتی گوشت را می درید. و برخلاف منقار عقاب هیچ مشکلی در شکستن استخوان نداشت. از حیوانی به حیوان دیگر می رفتم و گاهی به همراه آنها مسافتهای بسیاری را می پیمودم. دیگر همچون اوایل رغبتی برای عوض کردن میزبانم نداشتم و گاه در میان یک گونه هزاران سال زیست می کردم. و حتی پیش می آمد که به همراه گونه ای از یک حیوان به انقراض کامل می رسیدم و یا همراه آنان در طول سالیان دراز شاهد تغییرات بسیار در جثه و اندامشان بودم. گاه به همراه گونه ای از حیوانات مهاجر به سرزمین‌های جدید می رفتم و گاهی نیز تا هزاران سال در صحرایی با یک گونه زندگی را سپری می کردم. مدتها گذشت و من خود را در وجود یک خرس عظیم الجثه و در میان جنگلی انبوه یافتم. در وجود خرس زندگی راحتی داشتم تا اینکه آن روز آن حیوان را دیدم. او ظاهری متفاوت با دیگر حیوانات داشت. در راه رفتن بر روی چهار پایش زیاد اصرار نداشت و گاهی بر پاهای عقبی به راحتی بلند می شد و با دستهایی بلند و کشیده خود به راحتی غذایش را گرفته و می خورد. درنگ نکردم، بدنش را در رو بودم. اکنون میمون بودم و چقدر هیجان انگیز. بدن بسیار منعطف او و مهارت بالا در به دست آوردن غذا و بالا رفتن از درختان مرا به وجد آورده بود. در وجود آن میمون سالیانی را گذرانیده و برای تجربه دیگر انواع میمونها او را رها کردم. در تن یک میمون که جثه‌ای به نسبت بزرگتر از اولی داشت و بیشتر روی زمین بود تا روی درختان، مدتی در وجود او زندگی کردم. به نظر می رسید او مهارت‌های بیشتری نسبت به میمون اول داشت، به خصوص در به دست آوردن غذا. او هم همچون دیگر میمونها برای خوردن نارگیل آن را بر روی سنگی می‌کوبید تا شکسته شده و بتواند محتویات داخل آن را بخورد. اما آن روز هر چقدر نارگیل را بر روی تخت سنگ می‌کوبید، موفق به شکستن آن نشد و در آخر آن را رها کرده و برای به دست آوردن نارگیلی دیگر اطراف درخت بلند نارگیل را کاوش می‌کرد. اما نارگیلی آنجا نبود. پس دوباره سراغ نارگیل خود آمد. تصمیم گرفتم به او در شکستن نارگیل کمک کنم. پس او را در اختیار گرفتم. سنگی برداشته و روی نارگیل چند ضربه زدم که باعث شکستن آن شد
و این تجربه باعث شد از آن پس به جای کوبیدن نارگیل روی سنگ را بر نارگیل بکوبد. مدتها گذشت و من متوجه شدم چند میمون دیگر از هم نوعان او هم حرکت او را تقلید می کنند. به طوری که پس از سالها و بلکه قرنها که در میان این گونه زندگی می کردم، این نحوه شکستن نارگیل و یا هر میوه دیگری جزئی از خصوصیات آنها شده و حتی برای کارهای دیگر نیز سنگ به دست می گرفتند. برای تجربه گوریلی تنومند میمون را رها و در گوریل نفوذ کردم. زندگی در بدن گوریل هم به نوبه خود جالب بود. گوریل برای شکستن نارگیل چندان مشکلی نداشت و به راحتی با کوبیدن آن بر روی سنگ و تنها با 1 یا 2 ضربه نارگیل را می شکست. باز هم میمونی جدید یافتم و در او نفوذ کردم. میمون اما همان روز شکار یک حیوان دیگر شد. به همراه شکارچی وارد جنگل‌هایی با درختان کمتر شدم. روزی در هنگام گذر گله فیل‌ها مجذوب هیبت آنها شدم. سالیان درازی نیز در وجود فیل‌های ماموت زندگی کردم. زندگی در وجود ماموت نیز به نوبه خود جالب بود. روزی در میان گله فیل‌ها پیرترین فیل در هنگام غروب جان داد و مرد و من یک ماده فیل نسبتاً جوان بودم. مدتی از مرگ فیل می گذشت که باز هم آن حیوان بدبو آمد. هیبتی عجیب داشت. با آنکه در وجود فیل بسیار قدرتمند بودم و از هیچ حیوانی هراس نداشتم یا حداقل جثه من باعث می شد کمتر حیوان درنده‌ای طمع خوردن مرا کند، اما هیبت این حیوان گاهی مرا به هراس می انداخت و بوی مردار که همیشه او را احاطه کرده بود. برای آنی تصمیم را گرفتم. باید او می شدم. پس تن فیل جوان را رها و در وجود او رخنه کردم. بوی لاشه فیل تمام دشت را پر کرده بود. چند لاشخور در ارتفاع بلند دشت می چرخیدند. اما هنوز پیکر فیل مرده برای آنها نبود. من باید پوست ضخیم او را می شکافتم. اما آن فیل جوان مزاحم بود. فیلها حیوانات عجیبی هستند. آنها بر پیکر مردگانشان سوگواری می کنند و این مرا چند روزی گرسنه نگاه داشته. امروز دیگر وقتش است. سرانجام فیلها بدن مرده و در حال فساد فیل پیر را رها کردند. پوستش گرچه ضخیم بود اما گوشتش بسیار لذیذ. کفتار بودن چقدر خوب بود. روزها می‌گذشت و من کفتار بودم. لاشه فیل بعد از چند روز تمام شد. با وجود آن همه کفتار و سگ و لاشخور، لاشه عظیم الجثه ترین حیوان دشت هم برای خوردن کوچک بود. چندین سال را در میان صحرا در بدن چندین کفتار گرسنه زجر کشیدم و دیدم که کفتار بودن هم خوب نیست. از طرفی خوردن لاشه حیوانات در حال فساد از شکار کردن راحت تر بود. این اواخر دیگر عادت کرده بودم در میان یک گونه از حیوانات سالها زندگی کنم، حتی اگر سخت باشد. چرا که پس از مدتی به شیوه زندگی آنها عادت کرده و تا حدودی راحت بودم. به علاوه رغبت من برای تجربه حیوانات جدید کمتر شده بود. اما زندگی در وجود کفتارها آنقدر سخت بود که نتوانستم بیش از 100 سال دوام بیاورم. زندگی در بدن لاشخور اما جور دیگری بود. کرکس بودن لذت دوباره پرواز را در من زنده کرده بود. در بدن کرکس آنقدر بالا می رفتم که تمام دشت را می دیدم. بوی مردار از دور دستها مرا به خود جذب می کرد. و حتی گاهی بوی حیوانی را حس می کردم که در حال مرگ بود. بوی حیوان در حال مرگ بویی عجیب و برای من کرکس دوست داشتنی بود. در وجود کرکس‌های مختلف صدها سال به سر بردم.
و به همراه آخرین کرکس تا غروب پرواز کردم. جایی که دشت تمام می شد و زمین و آسمان یک رنگ و یک دست شده بود. لاشه یک حیوان از بلندای آسمان دشت منتهی به اقیانوس دیدم. مدتی بر بالای لاشه چرخیدم تا اطمینان یابم که مزاحمی نیست. خر تازه مرده بود. دریدن پوست خر تازه مرده سخت بود، اما سرانجام موفق شدم. به جز چند پرندگی کوچک هیچ مزاحم دیگری نبود. پس به آرامی و با لذت تمام تا حدی بیشتر از سیر شدن از گوشت مردار خوردم. تا تمام شدن بدن مردار چند روزی گذشت و من همچنان تنها کرکس خوشبخت سفره ساحل بودم. اما روزی لاک‌پشتی توجه مرا به خود جلب کرد. لاک‌پشت در ساحل جایی کمی دورتر از استخوان‌های مانده از مردار زمین را حفر می‌کرد. به دقت او را زیر نظر گرفتم. لاک‌پشت آخرین تخم خود را هم در چاله انداخت و روی آنها را با ماسه ساحل پوشانید و من همچنان کرکس بودم. مردد بودم که آیا باز هم لاک‌پشت باشم؟ سالها پیش برای مدتی طولانی در کوهستان تن یک لاک‌پشت را مسخر خود کرده بودم. لاک‌پشتی که هم از لحاظ جثه و هم شکل و رنگ تفاوت بسیاری با این لاک‌پشت داشت. لاک او بلندتر و تنی زمختر داشت. پاهایی با پنجه‌هایی که می‌توانست به راحتی از کوه بالا برود. هرچند بسیار آرام، اما این لاک‌پشت ظاهری متفاوت داشت. در زندگی لاک‌پشتی قبل چند صد سال به همراه چندین لاک‌پشت در کوهستان زندگی کردم. هرچند زندگی آرام و سراسر امنیت لاک‌پشت خوشایند بود، اما سرعت و حرکات تیز مارمولکی مرا جذب خود کرد. و در یک ظهر گرم تابستانی مارمولک شدم. اما اکنون با دیدن این لاک‌پشت دریایی باز هم هوس لاک‌پشت بودن به سرم زد. کرکس را رها و لاک‌پشت شدم. در میان ساحل دریا و در عمق کم آب به راحتی در آب غوطه ور می شدم و این آغاز سفر طولانی من به دنیای اقیانوس بود. چند سالی در تن لاک‌پشت در دل دریا زندگی می کردم. اما هوس رفتن به عمق دریا باعث شد لاک‌پشت را رها و ماهی شوم. با ماهیان گوناگون تا اعماق سرد و سکوت تاریک اقیانوس پیش رفتم. با والها و نهنگها تا آن سوی اقیانوس بیکران را شنا کردم و حتی گیاهان دریا و مرجانها را نیز تجربه کردم. مرجانها زندگی جالبی داشتند. آنها برخلاف سیر زندگی من که از سنگ شروع و به گیاه و سپس جاندار رسیده بودم، ابتدا جاندار بودند و در آخر عمر سنگ می شدند. ابتدای شروع مرجان بودنم با یک مرجان بسیار کوچک بود و این تجربه سنگ شدن آنقدر برایم جالب بود که برای قرنهای بسیار مرجان بودم. طوری که هنگام رها کردن مرجان توده‌ای عظیم را از خود بر جای گذاشتم که در زیر دریا مأمن ماهیان بسیار بود. مدتی در وجود یک کوسه زندگی کردم. حس شکارچی بودن در میان جانوران دریایی همان حسی را داشت که وقتی در خشکی شکارچی بودم. در وجود انواع کوسه ها هم سالیان درازی را به سر بردم. بعد از کوسه برای مدت زیادی عروس دریایی بودم و این گونه بود که تا چند میلیون سال در میان دریا زندگی کردم. روزی که یک ماهی بودم و در گرمای دلانگیز آفتاب در سطح آب شنا می کردم، صید یک مرغ دریایی شدم. منقار بلند مرغ دریایی بر تنم فشاری بی امان می آورد و دردی عمیق وجودم را فرا گرفته بود. اما برای همان چند لحظه که از سطح دریا فاصله گرفتم، دیگر دل از قلب اقیانوس کندم و در پهنه آسمان مرغ دریایی شدم.
خوردن گوشت آن ماهی که تا چند لحظه پیش میزبانم بود در قامت آن پرنده چقدر لذت بخش بود. باز به خشکی آمده بودم. باز هم پرنده بودم و باز هم پرواز. پس از چندین سال زندگی در وجود آن مرغ در تن یک شاهین که بر شاخه درختی در ساحل نشسته بود جا خوش کردم. باز هم به زندگی در کوهستان بازگشته بودم. شاهین را مدتی همراهی کردم. سپس در وجود یک مار که قرار بود طعمه شاهین شود جا خوش کردم. تنها یک لحظه کوتاه بین مرگ و زندگی مار فاصله بود. اگر در شکاف صخره نمی رفت، طعمه شاهین می شد. در زیر شکاف صخره بود که تن مار را در رو بودم. طول ماری با قدی نسبتاً کوتاه و باریک اما بسیار سریع که چند لحظه پیش از خوردن ملخی تا حدی گرسنگیش برطرف شده بود. مار بودن هم حس خوبی داشت. تنی خاکستری و براق با دمی باریک داشتم که به راحتی می توانستم در هر شکاف و سوراخی رفته و انواع حشرات را برای رفع گرسنگی بخورم. این جسم برای من آشنا بود. درست یادم نیست چه زمانی بود. فقط می دانم قبل از آن که به دریا بروم زندگی در وجود یک مار افعی را تجربه کرده بودم. اما این مار قدری با آنچه تن مار افعی بود تفاوت داشت. خیلی سریعتر بود و دندان نیش نداشت. به همراه مارها نیز سالیان درازی زندگی را سپری کردم و سپس وارد پیکر سنجاب شدم. در میان کنده درختی نیمه خشکیده لانه ای داشتم و زندگی بسیار خوبی را می‌گذرانیدم. زندگی در وجود سنجاب را پس از چند روز ترک کرده و خرگوشی با رنگ قهوه‌ای کمرنگ که زیر شکمش سفید بود میزبان بعدی من شد. اما در تن خرگوش تنها یک روز دوام آورده و طعمه عقاب گشتم. در تن عقاب رخنه کردم. تن عقاب هم حسی آشنا داشت. با وجود آنکه میلیون‌ها سال از آخرین باری که این پرنده را تجربه کرده بودم می‌گذشت، اما باز هم تمام حالات او برایم آشنا بود. در وجود عقاب در میان صحراها و کوهستانها پرواز می‌کردم. شهرهایی که انسانها ساخته بودند با آن همه هیاهو و بوی گند بدترین مناظر در نگاه من بودند. انسانها موجوداتی که قبلا نبودند، قبل از آن که به دریا بروم، اما اکنون در همه جا حضور داشتند. تمام انسانها متعفن و نفرت انگیز نبودند. گاهی نیز چیزهای جالبی از آنها می دیدم. در مسیر خود به سوی شمال در میان یک دره مردمی بودند که برایم گوشت می آوردند. مردمی که با دیگرانی که از بالا دیده بودم تفاوت داشتند. بدنی نیمه عریان و ظاهری ساده با پوستی آفتاب سوخته داشتند. هرچند که هیچگاه به آنها نزدیک نمی شدم، اما از آن فاصله و از روی کوه به راحتی آنان را می دیدم. شاید در نظر آنها من مقدس بودم، چرا که در برابرم به سجده افتاده و چیزهای نامفهوم زمزمه می کردند. اما آنچه برای من اهمیت داشت، آن غذایی بود که بی هیچ زحمتی نصیبم می شد. معمولاً چند روزی در دره آنها می ماندم. سالیان درازی عقاب بودم. یادم نیست چند عقاب را تجربه کردم. شاید بیش از 100 عقاب. هر بار به دلیلی مجبور بودم میزبانم را رها و در پیکر عقاب دیگری نفوذ کنم. اما بنا به دلیلی نامشخص از عقاب بودن بسیار راضی بودم. طی قرنها عقاب بودن و در مسیر مهاجرت‌های عقابیم شاهد تحولات شگرفی در زندگی انسانها بودم. شهرهایی که روز به روز گسترده‌تر و شلوغ‌تر می‌شدند و ساختمان‌هایی که روز به روز بر ارتفاعشان افزوده می‌شد و همچنین جاده‌هایی که می‌ساختند و آن ماشین‌هایی که با سرعت بسیار و صدایی گوشخراش در این جاده‌ها تردد می‌کردند.
اکنون دیگر کمتر جایی بود که انسانها نباشند. هر کجا که می رفتم یا خودشان بودند یا آثارشان. چند باری به دست یکی از همین انسانها میزبانم گرفتار شد و من مجبور به ترک او شدم. حتی یک بار هم به دست انسانی کشته شدم. گاهی نیز برای پیدا کردن شکار یا غذایی به نزدیکی خانه‌هایشان رفتم. حتی یک بار یک بره را از گله گوسفندانشان رو بودم. شکار بسیار راحتی بود، اما دیگر هیچگاه موفق نشدم دوباره از حیوانات اهلی انسانها شکاری کنم. در آخرین مسافرتم به جنوب و در هنگام بازگشت در کنار یک شهر بزرگ برای شکار یک موش فاضلاب بر تپه‌ای بلند از زباله فرود آمدم. موش را نتوانستم شکار کنم. بسیار گرسنه بودم و میبایست حتما آن موش را شکار میکردم. اما موش در میان زباله ها ناپدید شد. بالهایم را گشودم تا باز پرواز کنم که موشی دیگر دیدم. به سویش شیرجه زدم، اما باز هم موفق نشدم. موش در سوراخی خزید و ناپدید شد. گرسنگی امانم را بریده بود، اما سرانجام موفق شدم موشی شکار کنم. کوچک بود، اما می توانستم با خوردن آن اندکی قوایم را بازیابم. جست و خیز موش‌های سیاه رنگ حس کنجکاویم را برانگیخت. تصمیم گرفتم عقاب را رها کنم. نویسنده هاوار، گویش نسیم، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. در میان انبوه زباله تکه‌ای نان یافتم که به نظرم تازه می آمد. اما آن عقاب مزاحم بود. همین چند لحظه پیش بود که موشی را خورد. موشی دیگر که زیر تخت پاره‌ای پنهان شده بود، تکه نان را دیده بود. از زیر تخت پاره بیرون جهید و به سمت نان دوید. اما عقاب بر سرش فرود آمد و او را گرفت. این دومین موشی بود که گرفتار آن پرنده میشد. فرصت مناسبی بود. هنوز عقاب از زمین بر نخاسته بود که تکه نان را قاپیدم و به سمت سوراخ فرار کردم. دو موش دیگر به سمت من هجوم آوردند. بیشتر در عمق سوراخ پیش رفتم تا جایی که دیگر نتوانستند دنبالم بیایند و رهایم کردند. آن سوراخ به فاضلاب شهر منتهی می شد. پس وارد فاضلاب شدم. بخاری گرم مخلوط با بوی فاضلاب به تنم می خورد که مرا گرم می کرد و حس خوبی به من می داد. صدای شرشر فاضلاب که از لوله کوچکی پایین می آمد در تونل فاضلاب می پیچید. در طول تونل پیش رفتم تا به دریچه ای رسیدم. نور از لای درب فلزی زنگ زده و قطور دریچه به داخل می تابید، اما راه خروجی نداشت. پس باز هم جلوتر رفتم. از لانه هم دور شده بودم، اما کنجکاو بودم داخل این تونل تاریک و نمناک را ببینم. شاید تا قبل از آنکه من وارد وجودش شوم، هیچگاه اینقدر از لانه‌اش دور نشده بود. مدتی دیگر هم در تونل پیش رفتم. باز هم دریچه‌ای دیگر یافتم. نور ضعیفی به داخل میتابید. از دیوار بالا رفتم. کنار دریچه مقداری باز بود و من توانستم خود را بیرون بکشم. کمی بالاتر سطل زباله بزرگی وجود داشت که اطرافش پر از زباله بود و چند موش دیگر هم در کنارش زباله ها را زیر و رو می کردند. از کنارشان گذشتم و وارد کوچه ای شدم. انتهای کوچه باز هم خیابانی شلوغ بود. وارد خیابان که شدم، کسی چیزی به سمت من پرتاب کرد. یک انسان. تا قبل از این، غریزه انسان گریز حیوانات، حتی فکر نزدیک شدن به انسان را هم برایم هراسناک می کرد.
اما اکنون در وجود یک موش که زندگیش وابسته به انسانها بود، کمتر از آنها هراس داشتم. شاید هم این موش که در او لانه کرده بودم، دیگر به انسانها عادت کرده بود. آری، این بار آنها را از نزدیک می دیدم و بدتر آنکه یکی از آنها با سماجت تمام به دنبالم می دوید و لنگ کفشش را به سویم نشانه می رفت. اولین سوراخی را که یافتم داخلش پریدم. آن مرد چیزهایی گفت و دور شد و من مدتی داخل سوراخ ماندم. کم کم خیابان از آن همه خودروهای کوچک و بزرگ، خلوت و تردد انسانها نیز کمتر شد. از سوراخ بیرون آمدم. درست روبروی من در آن طرف خیابان مردی از یک درب شیشه‌ای بیرون آمد و در حالی که دماغش را گرفته بود، زباله‌هایش را داخل سطل زباله‌ای بزرگ خالی کرد. اندکی بعد بویی خوش از درون سطل زباله بلند شد. با احتیاط از خیابان رد شدم و به سمت سطل دویدم. ارتفاع سطل بلندتر از آن بود که بتوانم خود را از سطح صاف و فلزی آن بالا بکشم. کنار سطل اما تکه اینان به همراه یک تکه سوسیس قهوه‌ای رنگ افتاده بود. با ولع سوسیس را جویدم. لقمه خوبی بود. چند موش دیگر هم پیدایشان شد، اما من دیگر سیر شده بودم و جای نگرانی نبود. از آنجا دور شدم و به سمت انتهای تاریک یک کوچه باریک رفتم. صدای پارس یک سگ از انتهای کوچه می آمد که مرا برای رفتن به آنجا مردد می ساخت. در نهایت اما به آرامی، در حالی که هر چند قدم یک بار بر پاهایم بلند می شدم و پوزه‌ام را بالا می گرفتم تا بوی سگ را بهتر حس کنم، تا نزدیک او رفتم. سگ ولگرد سیاه و کوچکی بود. شاید به اندازه یک گربه. مرتب واق واق می کرد و حتی لحظه‌ای هم آرام نمی شد. قلاده‌ای به همراه تنابی بلند بر گردنش بود. تمام وجود سگ پر از آشغال و کثافت بود. چیزی از بالا به سمت سگ پرت شد و کنارش به زمین خورد. صدای ناسزا گفتن زنی که آن جسم را پرت کرده بود بسیار بلندتر از صدای سگ بود. سگ زوزه‌ای کشید و چند قدمی دور شد و ساکت ماند. بسیار کنجکاو بودم که آن سگ چرا آنجا و در آن هنگام از شب اینقدر پارس می کرد. بوی او را حس می کردم. اطمینان داشتم در یکی از همین خانه ها زندگی می کند. سرم را روی دستهایم گذاشتم و به روبرویم با اندوه تمام خیره شدم. این موش اینجا چه می خواهد؟ سرم را بلند کردم و موش با سرعت پا به فرار گذاشت. به شدت خسته و گرسنه بودم. تمام طول مسیر را از آن محله‌ای که صاحبم در آن زندگی می کرد تا اینجا را دویده بودم. تمام طول این 3 روز را بو می کشیدم تا توانستم خانه جدید او را بیابم. برای خوردن غذا مجبور شدم چند بار وارد سطل‌های زباله شوم. بدنم بوی تعفن گرفته بود. در روشنایی صبح به سمت سطل زباله سر کوچه رفتم. سطل درست روبروی یک اغذیه فروشی بود که بوی غذاهایی از آن بیرون می آمد که صاحبم گاهی می خورد و تکه‌ای هم به من می داد. به زحمت وارد سطل شدم و چند تکه از آن غذاها یافتم. تکه های سوسیس و کالباس. مشغول خوردن بودم که ضربه ای به پشتم فرود آمد و بلافاصله از سطل بیرون پریدم. مردی با دسته جارو چند قدمی دنبالم دوید و چند ناسزا گفت. از آنجا دور شدم و به آن سمت خیابان رفتم. یک سگ دیگر با جثه‌ای بزرگتر از من آن طرف کنار دیواری زیر نور آفتاب صبح لم داده بود. با دیدن من زوزه کوتاهی کشید، اما به او توجهی نکردم. برای یک لحظه بویی آشنا به مشامم رسید. بوی صاحبم بود که با غلظتی بیشتر از همیشه در مشامم حس می شد.
بی اختیار پارس کردم و به سمت منشأ بو برگشتم. یکی از آن خودروهای بزرگ با سرعت از کنارم رد شد و منشأ بو را با خود برد. دنبال اتوبوس دویدم، اما نتوانستم به او برسم. آنقدر خسته بودم که حتی نای پارس کردن هم نداشتم. ناراحت و غمگین، تنها و سرگردان در خیابان به راه افتادم. مدتی راه پیمودم، اما بیفایده بود. بوی صاحبم در میان انبوه بوهای دیگر محو می شد، به طوری که دیگر ردیابی آن غیر ممکن شد. غم و ناراحتی سگ را تاب نیاوردم و از وجودش بیرون آمدم. مدتی باز هم سرگردان در فضای بین زمین و آسمان دودآلود شهر معلق بودم. نمی توانستم رفتار انسانها را درک کنم. سالیان دراز در وجود گیاهان و درختان و انواع حیوانات و حشرات زندگی کرده بودم. رفتار تک تک آنها برایم قابل فهم بود. به خصوص هنگامی که مانند آن روز خودم بودم و در وجود حیوان و گیاهی نبودم. در این حالت هرچند حس خوبی نیست، اما می توانم به زندگی‌های گذشته‌ام بیاندیشم بی آنکه تحت تأثیر وجود کسی باشم. شاید همین فکر کردن به هزاران موجودی که وجودشان را زندگی کرده ام تحمل این وضع را برای من سخت می کند و باز وسوسه تن حیوانی دیگر می کنم. گاهی با خود می اندیشم که ای کاش هیچگاه در وجود آن سنگ نمی رفتم. همان سنگ بود که مرا با زندگی علف زیر پایش آشنا کرد و این آغاز تمام زندگی‌های من بود. برای قرنها ماندن درون یک سنگ بیجان نمیتوانم هیچ توجیهی بیابم. یادم هست آنگاه که سنگ بودم توجیهی داشتم، اما نمیدانم چه بود. شاید اگر روزی باز سنگ شدم آن دلیل را بار دیگر به یاد بیاورم. شاید به آن دلیل بود که آنگاه که سنگ بودم این حیوانات نبودند. اما حیوانات غول پیکری که هیچ شباهتی به این حیوانات نداشتند را بسیار می دیدم. هرچند هیچگاه نخواستم یکی از آنها باشم. اما رفته رفته آنها آنجا را ترک کردند و جای خود را به این حیوانات کوچکتر دادند و در تمام آن سالیان دراز من سنگ بودم. هر بار که از تن موجودی بیرون می آیم تمام این افکار را مرور می کنم و باز مثل همیشه افکارم پیروز هستند و برای رهایی از افکارم به تن موجودی دیگر پناه می برم. چه بسیار گیاهان و حیواناتی را که از نابودی نجات دادم و چه بسیار موجوداتی را که به دلایل مختلف به نیستی کشاندم. و این زندگی من است و هیچ راه فراری از آن نیست. من و طبیعت به نوعی همدیگر را درک و باور کرده بودیم. اما به راستی چرا ابتدا سنگ شدم؟ یادم نمی آید. باز هم افکارم مرا به جنون می بردند و تحملشان سخت و سخت‌تر می شد. برای یک لحظه تصمیمی دیوانه‌وار گرفتم. چرا انسان نباشم؟ و شدم. هوای سنگین و خفه آنجا و آن همه هیاهو اذیتم می کرد. پس از آنجا بیرون زدم. صدای زوزه التماسوار سگی گرسنه به گوشم رسید، اما مستر از آن بودم که دنبال صدا بگردم. بدنم تماماً خیس عرق بود و آن نسیم خنک شبانه چه لذتی داشت. دستهایم را بی اختیار باز کردم تا نسیم را بیشتر حس کنم، اما تعادلم را از دست دادم و در کف پیاده رو نقش بر زمین شدم. چند نفری که اطراف آتشی جمع شده بودند با صدای بلند خندیدند. یکی از آنها به سراغم آمد و با نوک کفشایش ضربه آرامی به پهلویم زد و گفت: لعنت به تو پیت، باز زیادی خوردی؟ سپس دستم را گرفت و کمکم کرد تا بر پاهایم بایستم. با کمک او تا نزدیک آتش رفتم و کنار آتش به دیوار تکیه دادم و خوابم برد. صبح با صدای بوق بلند اتومبیلی از خواب پریدم. هیچ کس آنجا نبود. حتی اثری از آن نیم بشکه آتش هم نبود.
سایه دیوار تا روی زانوهایم بالا آمده بود. سرم به شدت درد می کرد و پشتم در تماس با سنگ فرش پیاده رو خشک شده بود. از جایم بلند شدم و بی هدف به راه افتادم. وسط خیابان رفتگرها در حال جمع کردن لاش سگی سیاه و کوچک بودند که پخش زمین شده بود. خون سگ بیچاره دایره این نامتقارن ایجاد کرده بود و رد لاستیک خودرویی که او را له کرده بود به صورت متقاطع تا چند متر از لاشه دور شده بود. انسان بودن حس جالبی بود. دنیا در نظرم طوری دیگر بود. بر روی پاهایم که راه می رفتم احساسی عجیب داشتم. چند قدمی که راه رفتم حس تعادل بر روی دو پا آنقدر جالب شد که بی اختیار لبخندی زدم. کسی از کنارم رد شد و به من خورد. مردی جوان با بدنی ورزیده و لباسهایی تنگ. مرد گفت: هی، چته؟ تازه راه رفتن یاد گرفتی؟ چرا به پاهات نگاه میکنی مرد؟ جلوتو نگاه کن. و با لبخندی دور شد. به لباسهایم نگاهی انداختم. آنها نیز جالب بودند. به صورتم دست کشیدم. موهای صورتم زبر بود و گونه هایم صاف و بیمو. انسان بودن چه حس جالبی بود. همه چیز در نظرم منطقی و با معنی شده بود. برای هر کاری دلیلی داشتم و برعکس تمام طول قرنها زندگیم در وجود گیاهان و حیوانات بیشتر کارهایم از روی عادت و غریزه نبود. کسی فریاد زد: پیت، چه مرگت شده امروز؟ چرا ماتت برده؟ به سمت صدا برگشتم. میزبانم او را می شناخت. سعی کردم شناخته های او را درک کنم. گفتم: چیزی نیست راب. این صدای من بود. این کلمات را من گفتم. آری، من یک انسان شده بودم. انسانی که سرش به شدت درد می کرد. برای اولین تجربه در وجود انسان خوابیدن در کنار خیابان و این درد کشنده اصلاً خوب نبود. از آن بدتران که گرسنه هم بودم. به سمت کسی که مرا صدا زده بود رفتم و از روی عادت سلام گفتم. سلام راب. سلام پیت، چه مرگت شده؟ چرا اینقدر گیجی امروز؟ چیزی نیست، سرم درد میکنه. راست میگی؟ خب احمق، کمتر بخور. صبح دیدمت چطور مثل سگ کنار اون دیوار افتاده بودی. راب، سرم درد میکنه. چه کار کنم؟ راب مرا داخل مغازه خودش برد. روی یک چهارپایه که جلوی پیشخوان بود نشستم. اونجا نه، برو پشت اون میز تا برات یه مسکن گیر بیارم. پشت میز نشستم و راب لحظه ای بعد با یک قرص و یک لیوان آب برگشت. قرص را کف دستم انداخت و آب را روی میز گذاشت و خودش هم روبرویم نشست. با دقت به قرص نگاه کردم. راب دستش را در لیوان آب برد و چند قطره به صورتم پاشید و گفت: بخور، مگه نگفتی سرت درد میکنه؟ قرص را خوردم و تمام آب لیوان را سر کشیدم. بعد رو به راب گفتم: راب، گشنمه. باشه میدونم، الان برات یه همبرگر میارم، ولی بعدش برو. با خوردن همبرگر کمی حالم بهتر شد. راب که آن طرف پیشخوان بود گفت: پیت، تو رو خدا پاشو برو، الان مشتریام میان. باشه راب، الان میرم. بابت قرص و ساندویچ هم ممنون. راب با چهره ای متعجب و صدایی کشیده گفت: صبر کن ببینم، تو الان چی گفتی؟ چیزی نگفتم، فقط تشکر کردم. پیت، تو مگه تشکر کردن هم بلدی؟ همیشه که میلنبوندی بعدش به جز یه آروغ چندش صدای دیگه ای ازت بیرون نمی اومد. امروز این همه ادب رو از کجا آوردی؟ راب، انسان بودن هم جالبه. آره میدونم، اما تو بعد 50 سال تازه فهمیدی باز انسان باشی؟ ببین راب، خیلی پیچیده است. من تا الان در وجود هزاران گیاه و حیوان زندگی کردم. این اولین باره در وجود یک انسان زندگی می کنم. البته یکم گیجم و تازه کم کم دارم یادم میاد کی هستم.
راب برای چند لحظه با چهره‌ای مضحک و دهانی باز مات و مبهوت در چشمان من خیره شده بود و بعد با خنده تمسخرآمیزی گفت: لعنتی، تو فقط مست نکردی. بگو ببینم چی زدی که اینقدر توهمت واقعیه. البته هر چی بوده خیلی عالیه. سعی کن همیشه بزنی. از اون پیت دیروزی خیلی بهتری. باور کن چیزی مصرف نکردم. من الان با شخصیت پیت مخلوط شدم. راب بلند شد و کنارم ایستاد و به آرامی گفت: ببین مخلوط، بلند شو برو بیرون وگرنه اینقدر میزنمت تا بری تو وجود یه سگ و تا آخر عمرت سگ باشی. اتفاقاً مدتی هم در وجود یک سگ زندگی کردم. بیچاره صاحبش موقع اسباب کشی به خونه جدید اونو جا گذاشته بود. امروز صبح دیدم له شده بود. سرم را پایین انداختم. یادآوری جسد له شده آن سگ نگونبخت مرا به فکر انداخت. راب بازویم را گرفت و از مغازه بیرون انداخت و فریاد زد: اینقدر ساندویچ مفتی بهت دادم خسته شدم. لعنت بهت پیت. اگه پسرعموم نبودی میکشتمت. میفهمی؟ از آنجا دور شدم و تا ظهر بی هدف در خیابان‌های ویکو تگزاس قدم زدم. ظهر باز هم نزد راب بازگشتم. پس از شنیدن ناسزاهای راب سرانجام قبول کرد به حرفهایم گوش دهد. اما تنها چیزی که نصیبم شد یک ساندویچ دیگر بود. در واقع راب تظاهر می کرد که دارد حرفهایم را گوش می دهد. اما بعد از اتمام ساندویچ بیدرنگ در حالی که از اوقا بودنم برایش می گفتم مرا از مغازه بیرون انداخت. راب تمام مدت باور نکرده بود برای خوردن یک ساندویچ دیگر نیامده ام، بلکه آمده بودم تا با او حرف بزنم. راب اعتقاد داشت این یک روش جدید برای اخاذی از پسرعمویم است. در حالی که همچنان بد و بیراه می گفت من در به مغازه ایستاده بودم و نگاهش می کردم. راب دستهایش را که گویی از برخورد با من کثیف شده بودند با پیشبند نچندان تمیزش پاک کرد و گفت: اینجور به هم نگاه نکن. من روزی 2 ساندویچ بهت میدم. خیلی وقتی که دارم شکمتو سیر میکنم. 2 ساندویچت سر جاشه و نمیخواد این بازی ها رو در بیاری. فهمیدی پیت؟ به خدا راب به خاطر ساندویچ نیست. فقط میخوام به حرفام گوش بدی. اگه باز از این اراجیف سر هم کنی دیگه از اون 2 ساندویچ گفتی هم خبری نیست. این را گفت و بی آنکه منتظر جوابی از من باشد رفت داخل. از آن روز به بعد به هر کسی که می شناختم برایش داستانم را تعریف می کردم. و اما نتیجه این تلاش ها تنها یک لقب تازه برایم بود. تا پیش از این مرا پیت مفتخور می نامیدند. اما از آن پس به پیت دیوانه معروف شدم. روزی به کلیسا رفتم و در آنجا برای بیل، کشیش آن کلیسا هم داستانم را گفتم. پدر بیل اما برخلاف دیگران به حرفایم گوش داد و باور کرد. این را خودش گفت. خوشحال و مسرور از اینکه سرانجام کسی حرفهایم را باور کرده بود، هر روز نزد او می رفتم و هر بار یکی از زندگی‌هایم را برایش بازگو می کردم. و البته او هم با تبسمی گوش میداد. اما کسی دیگر هم بود که حرفهایم را میشنید و او خود واقعی پیت بود. من در وجود پیت خاطرات گذشته او را به یاد می آوردم و او نیز خاطرات مرا. و این درآمیختگی گاهی به نزاعی می انجامید، نزاعی میان من و پیت که میخواست به میخانه برود و من نمیگذاشتم. در خاطرات و گذشته او می دیدم که هر شب را در میخانه به سر می برد و آنقدر مست می شد که توان راه رفتن را هم نداشت. می دیدم که دیگران پول الکل او را می دادند و در عوض باعث خنده و شادی مستانه آنها می شد. و من از این وضع راضی نبودم. به خصوص آنکه پس از تمسخر دیگران سردرد و تهوع بعد از مستی را نیز باید تحمل می کردم. مدتها بود به میخانه نمی رفتم و حتی روزی با اصرار درب مغازه راب را تمیز کردم و آشغالهایش را درون سطل زباله انداختم. از آن روز به بعد این کار من بود و راب هم راضی بود.
بعد از مدتی تقریباً در بیشتر کارها به او کمک می کردم. به این ترتیب 4 ماه در وجود پیت زندگی کردم. این اواخر شب هنگام که درب مغازه را جارو می زدم، زنی را می دیدم که با وقار تمام از جلوی مغازه عبور می کرد. مدتی او را زیر نظر داشتم و شیفته او شده بودم. یک شب تصمیم گرفتم با او صحبت کنم. درب مغازه را زودتر از همیشه تمیز کردم و منتظرش ماندم. سر 4 راه از اتوبوس پیاده شد و به راه افتاد. به نظر 35 یا 40 سالی داشت. نمیدانم چرا اطمینان داشتم تنهاست و ازدواج نکرده است. داشتم خودم را آماده رویارویی با او می کردم که راب دستم را کشید و داخل برد. هی پیت، چه مرگت شده؟ فکر کردم آدم شدی. حتی فکرشم نکن. این زن شوهر داره، میفهمی؟ شوهرش هم آدم حسابیه. دردسر برامون درست نکن، خب؟ فراموشش کن. اما من نمیتوانستم او را فراموش کنم. از طرفی هم حرفهای راب منطقی بود. پس تصمیمم را گرفتم. تن پیت را رها کردم و درست در لحظه‌ای که آن زن از جلوی مغازه رد شد، در وجودش حلول کردم. برخورد من با افکار و باطن آن زن بسیار غریب بود. گویی انتظارم را می‌کشید. برخلاف پیت که به راحتی مرا قبول کرد، وجود این زن از همان ابتدا مرا پس می‌زد. نتوانستم اختیارش را کامل در دست بگیرم. چند قدمی که از مغازه راب دور شدیم، زن ایستاد. وجودم را حس کرده بود. یک نقطه خیره ماند و کیفش از دستش افتاد. خیابان خلوت بود. صدای بسته شدن مغازه‌ای از پشت سر آمد. صدای راب را می شنیدم که با صدای بلند با پیت حرف می زد. آنها متوجه حضور آن زن نشدند. همه جا ساکت شد. زن دستهای لرزانش را به صورتش کشید و به آرامی گفت: خدایا، چی به سرم داره میاد؟ نمی توانستم با وجود زن یکی شوم. پس او را رها کردم. زن نفس عمیقی کشید. کیفش را از زمین برداشت و به راه افتاد. من هم به دنبالش رفتم. در تنهایی خود حسی که در وجود پیت به آن زن داشتم دیگر نبود و تنها حس کنجکاوی بود که مرا دنبال او می‌کشانید. زن داخل کوچه ای رفت و وارد ساختمانی بلند شد. بسیار برایم عجیب بود که چرا نتوانستم با او یکی شوم. همزمان که زن وارد ساختمان شد، مردی مسن از ساختمان خارج گردید. تردید نکردم و در وجودش فرو رفتم. پیرمرد نیز همچون آن زن در مقابل تسخیر وجودش توسط من مقاومت می‌کرد. پیرمرد به آرامی در کنار پیاده‌رو بر زمین نشست و به نقطه‌ای خیره ماند و جدالی میان من و افکار و خاطرات او در گرفت. در نهایت او پیروز بود و من نتوانستم با او یکی شوم. احساس عجز می‌کردم. تا پیش از این هر موجودی را به راحتی مسخر خود می‌ساختم، اما انسان‌ها گویی یکی همچون من در وجودشان دارند. گویی کسی قدرتمندتر از من وجودشان را در بر گرفته و با خودخواهی تمام اجازه ورود کسی دیگر را نمی‌دهد. اما نه، من پیت را مال خود کرده بودم. چرا او مقاومت نکرد؟ در وجود یک رهگذر دیگر رخنه کردم. مردی میان سال با قدی کوتاه و جثه‌ای ریز که به سبب همین خصوصیات در نظرم ضعیف می آمد و فکر کردم تسخیر وجود انسانی همچون او باید کار راحتی باشد، اما نبود. او را نیز نتوانستم در اختیار بگیرم. عاجز و درمانده در آن شهر تا چند روز ماندم بی آنکه بتوانم وجود کسی را مال خود کنم. در نهایت دوباره سراغ پیت رفتم. رفتارش با آن زمان که در تسخیر من بود چندان تغییری نکرده بود. راب می گفت: پیت، نمیدونم چی مصرف کردی، اما هرچی بود خیلی خوب تونست آدمت کنه. راستی مدتی دیگه از اون خزعبلات سر هم نمی کنی. راب، گفتم که از اون شب به بعد همش از سرم پرید. نمیدونم چی شد. همش یادم رفت. باز هم در پیت حلول کردم. اما او هم همچون دیگران مرا پس می‌زد. دیگر پیت را هم نتوانستم با خود یکی کنم. اما آن شب چه شد؟
چرا به راحتی او را به تسخیر درآوردم؟ شاید چون مست بود، شاید چون در لحظه مستی وارد وجودش شدم و با یک روح مست و از هم گسیخته درآمیختم موفق شده بودم. آری، این جواب سوال من بود. بیدرنگ به میخانه رفتم و یکی را که غرق در مستی بود نشانه رفتم. مردی میان سال با بدنی چاق و فربه. با اندک مقاومتی از طرف او مواجه شدم و در نهایت وجودش را در اختیار گرفتم. آنقدر هیجان داشتم که تنها چند لحظه او را در اختیار گرفتم و مستان دیگر را نیز آزمودم. دریافتم هرچه مست‌تر باشند تسخیرشان راحت تر است. مدتی را در وجود مردی به نام جان زندگی کردم. او هم در نظر اطرافیان دیوانه شده بود و حرفای عجیبی میزد و این باعث شد زندگیش مختل شود. پس او را رها و به میخانه بازگشتم. به یاد آوردم که مدتها نیز سعی در جدال با غرایزه حیوانات داشتم. هرچند اصلاً با این کشمکش قابل قیاس نبود. به یاد آوردم که حتی غریزه ناچیز حیوان هم در نهایت مرا مغلوب کرد و دیگر جدال با آنها را کنار گذاشته بودم. از میان تمام موجوداتی که تن آنها را روبوده بودم، رامترین و مطیع‌ترینشان همان سنگی بود برای اولین بار با او تجسم پیدا کردم. راستش اصلا چیزی برای کشمکش میان من و او نبود. او بود، من هم بودم. به همین سادگی. سنگ نه کاری میکرد که او را به خطر بیاندازد و نه موجودی با او کار داشت. اصلا نقطه اشتراک من و سنگ فقط یک چیز بود. تجسم. گیاهان هم تا حدی مطیع بودند. هرچند اندک زحمتی لازم بود تا مثلا ریشه را در جایی که من میخواستم فرو کنم، نه جایی که غریزه گیاه میگفت. جدال من با وجود تحت تصرف من در جسم حیوانات معنی بیشتری پیدا میکرد تا جایی که بیشتر اوقات آنها با پیروی از غریزه خود را به کام نیستی میکشانیدند و این جدال بیفایده بود که در نهایت مرا قانع کرد که کاری با غریزه حیوان نداشته باشم و سعی کنم با او یکی بشوم. پس راه حل این بود. این بار تصمیم گرفتم خاطراتم را در اختیار میزبان خود قرار ندهم و این کار مشکلی بود، چرا که هرگاه به گذشته خود فکر می کردم او تفکراتم را می خواند. همانطوری که من می توانستم تفکرات او را بخوانم. پس دیگر تفکر در گذشته را در وجود انسانها رها کردم و تنها در تجرد می توانستم به گذشته خود بیاندیشم. اوایل این کار برایم بسیار سخت و آزاردهنده بود. هرچقدر از فکر کردن به خاطراتم دور می شدم، بهتر و بیشتر میزبان خود را در اختیار می گرفتم یا شاید هم بتوان گفت او مرا در اختیار می گرفت. به طوری که حتی با اندیشه ها و روش زندگی او زندگی می کردم و هیچ کس حتی خودش هم وجود مرا حس نمی کرد و دیگران تفاوتی در رفتار میزبان من نمی دیدند. برای مدتها در وجود مستان میخانه زندگی کردم. مردی را آزمودم که به خاطر ورشکستگی و از سر بدبختی میگساری می کرد و یا مردی دیگر را که برعکس آن یکی برای لذت و خوشگذرانی مست می شد. مدتی در وجود زن میفروش که خود نیز گهگدار مست می شد لانه کردم. جوانی را آزمودم که اولین بارش بود مست می شد. اسم او جورج بود. جوانی سیاه پوست و لاغرندام که مست شدنش دیگران را به خنده واداشت. جورج اما باز هم به میخانه آمد و یک الکلی تمام عیار شد. مدت 1 سال در وجودش مست می شدم و با او زندگی کردم. سعی نکردم در روند زندگیش دخالت کنم و این تصمیم را آن زمان گرفتم که با پدرش به خاطر میگساری دعوایش شد. تنها چند روز از حلول من در وجودش می‌گذشت و او برای بار 3 مست به خانه رفت. پدرش با عصبانیت تمام به او گفت: جورج، خودتو بیچاره نکن.
گرفتار الکل میشی. من خودم عقل تو سرمه، تو کاری به من نداشته باش. پدرش از آن روز کمتر او را دعوا می‌کرد و من هم تصمیم گرفتم دخالتی نکنم. جورج تقریباً هر شب به میخانه میرفت و مست می‌کرد. در تمام طول آن 1 سال هیچگاه من جورج نشدم و جورج نیز وجود مرا حس نکرد. اما یک چیز را از جورج یاد گرفتم. یک شب پس از میخواری بسیار نتوانست تا خانه برود و بر روی یک صندلی در کنار خیابان خوابش برد. اما نیمه های شب حالش به هم خورد و بالا آورد. نتوانستم دیگر تحمل کنم و از وجودش بیرون آمدم. جورج از صندلی دور شد و وسط خیابان تمام مشروبی را که در معده داشت بیرون ریخت و همانجا افتاد و پس از چند دقیقه باز خوابش برد. اما آنجا وسط خیابان برایش خطرناک بود. مدتی گذشت اما بیدار نشد. سحر نزدیک بود و احتمال عبور خودرو بیشتر میشد. پس تصمیم گرفتم برای نخستین بار در رفتارش دخالت کنم و او را بیدار کنم تا از خیابان دور شود. اما مستی از سرش پریده بود و دیگر تسخیر او مشکل بود. با این حال میشد به قدر بیدار ساختنش در وجودش رخنه کنم. باز در وجود جورج رفتم. به راحتی توانستم او را در بر بگیرم. بیدارش ساختم و روی صندلی رفت و نشست. اثری از مستی در او نبود. پس چگونه من توانستم با او یکی شوم؟ او خواب بود. جورج به من آموخت که انسانها را علاوه بر مستی میتوان در خواب نیز تسخیر کرد. این یافته من بسیار کارم را راحت کرد و دیگر لازم نبود تنها در وجود میگساران زندگی کنم. اکنون در وجود هر کسی می توانستم بروم. تنها باید صبر می کردم تا به خواب فرو رود. البته این را نیز دریافتم که باید کاملا در خواب فرو می رفتند و این مستلزم آن بود که مدتی از خوابشان بگذرد. باری به این روش مدتی در وجود دختری جوان زندگی کردم. سپس چند ماهی نیز یک مرد گدا بودم و بعد وارد وجود کشیشی شدم که پیشتر به همراه پیت با او سخن می گفتم. در هنگام اجرای مراسم صبح یک شنبه در کلیسا به شدت خوابم می آمد و آرزو می کردم زودتر مراسم تمام شود. آن روز هم آن پیت دیوانه را در میان مردم ندیدم. مدتی بود که دیگر به کلیسا نمی آمد. این اواخر دیگر از حرفهای دیوانه‌وار او خسته شده بودم. مرتب از زندگی در جسم حیوانات و گیاهان می گفت. گویا بر اثر مستی زیاد و یا مصرف مواد مخدر دچار این توهمات شده بود. این را پسر عمویش گفت. پسر عموی پیت چند روز پس از اولین ملاقات پیت با من به دیدنم آمد و در واقع به نوعی برای عذرخواهی به خاطر رفتار دیوانه‌وار پیت آمده بود. اما به او گفتم مانع ملاقات‌های او با من نشود و به این ترتیب تا مدتی با خیالات و اوهام پیت سرگرم بودم. حتی به فکر افتادم تا توهمات او را به شکل یک داستان بنویسم. اما مدتی بعد دیگر او نیامد. مشغول انجام آن مراسم طولانی و تکراری بودم. گاهی خواندن آن جملات تکراری برایم بسیار عذاب‌آور و کسل کننده بود. قطعه ای را اشتباه خواندم که باعث شد برای لحظه ای مکث کنم. اما هیچ کس نفهمید و یا اگر هم فهمیده بودند هیچ عکس‌العملی نشان ندادند و سرانجام تمام شد. شب قبل را نتوانسته بودم خوب بخوابم و این باعث شد در تمام طول مراسم خواب‌آلود و کسل باشم و این کسالت تا شب با من بود. به همین دلیل اول شب به رخت خواب رفتم و بلافاصله خوابم برد. کشیش که خوابید از جسمش بیرون آمدم. تمام آن روز و آن افکار و رفتار کشیش را مرور کردم. چیزی مرا آزار می‌داد. شاید رفتار دوگانه او. افکاری که کشیش داشت و آنچه که مردم از او می‌دیدند. اما شاید این هم نبود. چرا که یک روز را در وجود او سپری کرده بودم
و در طول روز سعی در دخالت در رفتار و افکار او نداشتم. اما آن لحظه‌ای که در میان جمعیت حاضر در کلیسا به دنبال پیت می‌گشت و آن افکار او در مورد پیت، همان لحظه آزرده خاطر شدم. او نیز همانند دیگران او را پیت دیوانه خواند، هرچند که بر زبان نیاورد. همان لحظه نظرم در مورد او تغییر کرد. با خود اندیشیدم شاید بهتر باشد پیت را از درون کشیش آگاه کنم. اما بهتران بود که برای کشیش پیت را اثبات می کردم. غرق در این افکار تا سحر جسم کشیش را نظاره‌گر بودم. پس تصمیم در تنبیه او گرفتم. صبح روز بعد خاطراتم را در اختیار کشیش قرار دادم. خاطراتی عجیب و موهوم که برایش منطقی نبود. خاطراتی شبیه به اوهام پیت. کشیش اما در برخورد با این اوهام بسیار رفتار متفاوتی داشت. حس گناه شاید و یا شاید هم باور آنچه که تا امروز باور نداشت و تنها برای دیگران تکرار می‌کرد. اما هرچه بود باعث شد کشیش واقعاً دیوانه شود. چند روز بعد جسم کشیش را ترک کردم. کشیشی که دیگر آن کشیش سابق نبود و همه حتی پیت او را کشیش دیوانه می‌خواندند. در طول آن مدتی که در میان انسان‌ها بودم نتوانستم ارتباطی درست با جامعه انسان برقرار کنم و هر چقدر که افراد جدیدتر را آزمودم بیشتر دچار سردرگمی می شدم. جامعه ساده و غریزی حیوانات و گیاهان بی دردسر و حتی لذت بخش بود. اما تحمل وجود انسان برایم آنقدر مشکل بود که گاهی حتی یک روز را نیز تاب نمی آوردم. اگر در رفتار آنها دخالت می کردم نهایتاً به دیوانگی متهم می شدند و اگر هم دخالت نمی کردم ناچار به تحمل آزار بسیار از وجود فرد میزبان و دیگران بودم. در میان حیوانات که بودم گاهی در وجود یک شکارچی حیوانی دیگر را برای سیر کردن شکم از پای در می آوردم و حتی گاهی نیز خود شکار می شدم. همانطور که در تجربه اول حیوان بودنم در وجود گوزن شکار شدم. شکار کردن و شکار شدن برای بقا را به خوبی درک می کردم. اما هنگامی که انسان شدم دیگر کشتن انسانی دیگر را نمی توانستم بفهمم. یک بار در وجود یک دختر جوان به قتل رسیدم و آنقدر دردناک بود که تا مدتها جرأت حلول در انسانی دیگر را نداشتم. روزی تصمیم گرفتم در تن قاتل آن دختر بروم. مردی قد بلند و تنومند با حدود 40 سال سن که در خاطراتش قتل 2 دختر را بعد از تجاوز می دیدم. در هنگام فکر کردن به قتل با آنکه ترسی که انتظار داشتم را نمی دیدم، اما از فکر کردن به آن فراری بودم. قتل دختر اول را به یاد می آوردم. حدود 2 سال پیش بود. دختری که با من دوست بود. دختری که بسیار دوستش داشتم. اما در نهایت او را کشته بودم. تلاش کردم علت قتل او را در افکار مرد قاتل بیابم. اما این او را آزار می داد. آنقدر که شروع به فریاد زدن و یا مشت زدن بی اراده به دیوار می کرد. درد استخوان‌های دست او افکارش را به هم می ریخت و این راه فرار او بود. کنجکاوی در علت قتل یک انسان به دست انسانی دیگر باعث شد او را رها کنم و به دنبال قاتلان دیگری بروم. هر چقدر بیشتر پیش می رفتم بیشتر از انسان بودن بیزار می شدم. در میان حیوانات کشته شدن یک حیوان توسط هم نوع خود بسیار نادر بود. همانند زمانی که گربه بودم و دیدم که چطور گربه نر توله‌های نر را از هم درید. آن زمان هم به خوبی غریزه آن گربه نر را درک می کردم. او تنها به یک دلیل غریزی سعی داشت توله گربه نر را که ممکن بود در آینده رقیب او شود بکشد. اما من هیچگاه هیچ حیوانی را ندیده بودم که بی‌دلیل توسط هم نوع خود و یا حتی بی‌دلیل توسط حیوانی دیگر کشته شود.
انسان‌ها اما بی دلیل همدیگر را می‌کشتند. کشتن یک انسان به دست انسانی دیگر هیچ مفهومی برایم نداشت. هیچ بقایی در کشتن دیگری برای یک قاتل نبود. و شاید هم من نمی‌توانستم درک کنم. چون از ابتدای زندگی یک قاتل با او نبودم. نویسنده هاوار، گویش نسیم، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com در میان تمام آن مردان و زنان خلافکاری که سالها در وجودشان بودم، خوان پابلو گوتینز سردسته یکی از بزرگترین باندهای قاچاق مواد مخدر بیشتر به من حس قدرت را القا می کرد. پابلو کلمبیایی بود، اما در آمریکا زندگی می کرد. البته با باندهای قاچاق مواد تمام دنیا در ارتباط بود. بیشتر موادی که از آسیا به دستش می رسید را در آمریکا و مکزیک پخش می کرد. ثروتی که پابلو از این راه به دست آورده بود بسیار بیشتر از آن چیزی بود که مردم آمریکا و مکزیک تصور می کردند. البته پابلو تنها برای من و همسرش پابلو بود. دیگران او را مورگان صدا می کردند و هیچ کسی از هویت واقعی او خبر نداشت. پابلو با ایجاد یک شبکه بسیار پیچیده، مافیای مواد مخدر خود را چنان رهبری می کرد که هیچ کسی از هویت او خبر نداشت. در تصور مردم افسانه‌های بسیاری در مورد پابلو وجود داشت. عده‌ای او را قاچاقچی و جانی بالفطره می دانستند و او را مستحق اعدام و عده‌ای دیگر از او یک قهرمان ساخته بودند که دولت را ذله کرده بود. با وجود تمام این افسانه‌ها در مورد او، هیچ کس تا به حال او را ندیده بود و تنها یک نام از او وجود داشت: خوان پابلو گوتینز. در وجود یک قاتل حرفه‌ای که اجیر شده بود تا یک نفر را به قتل برساند، نام پابلو گوتینز را شنیدم. البته برای من کاری نداشت تا کوتاه‌ترین زمان پابلو را پیدا کنم. اما پیدا کردنش بیش از 1 سال طول کشید و در این راه مجبور شدم در وجود افراد بسیار زیادی از خرده مواد فروشان تا سردسته باندهای بزرگ مواد آمریکا و مکزیک زندگی کنم و در نهایت در باند خوان پابلو توانستم سلسله مراتب قدرت را پیدا و در نهایت در خود آمریکا او را یافتم. ابتدا قصد داشتم او را رسوا کنم، اما تنها برای یک لحظه خواستم او باشم، پس او شدم و آن یک لحظه 10 سال طول کشید. در آن 10 سال پابلو چند صد کیلو هروئین و کوکائین جابجا کرد و چندین نفر را به قتل رسانید و در تمام این مدت حساب بانکی او بود که بزرگ و بزرگتر می شد. پلیس از تمام روش‌ها برای یافتن او استفاده می کرد. هر بار هم پابلو اولین کسی بود که از نقشه آگاه می شد. و این سازوکار شبکه گسترده خوان پابلو بود. از جهاتی اطمینان داشتم که پلیس هیچگاه نخواهد توانست او را پیدا کند. چرا که برای پیدا کردن او 1 سال تمام افکار و خاطرات بیشتر قاچاقچیان مواد مکزیک و آمریکا که به او مرتبط بودند را مرور کردم تا رابطه‌ای بین اسامی پیدا کرده و به هویت او پی ببرم. بنابراین اطمینان داشتم که هیچ انسانی نخواهد توانست راه مرا در پیدا کردن او طی کند. خوان پابلو گوتینز در ابتدا یک مأمور از طرف یکی از باندهای مخوف مواد مخدر در کلمبیا بود که برای از میان برداشتن رئیس یک باند مواد به مکزیک فرستاده شده بود. او با یک نقشه حساب شده وارد تشکیلات خورخه شد. موادی که قرار بود از کلمبیا و از طریق مکزیک به آمریکا برسد،
بارها توسط خورخه دزدیده شده بود. بنابراین کشتن خورخه برای بزرگترین باند مواد کلمبیا از همه چیز واجب‌تر بود. نقشه از این قرار بود که خوان پابلو جوان که در آن زمان حدوداً 30 سال داشت، اعتماد خورخه را جلب و سر فرصت مناسب او را مسموم کند. پس از 1 سال پابلو تا حد بسیار زیادی به هدف خود نزدیک شده بود. اما در این مدت او عاشق دختر خورخه شد و این عشق باعث شد تا پابلو 1 سال دیگر هم در تشکیلات خورخه فعالیت کند و بیشتر از آن حدی که لازم بود به خورخه نزدیک شود. پابلو برای رسیدن به دختر خورخه مخفیانه به کلمبیا بازگشت و رئیس سابق خود را کشت. در نهایت با دختر خورخه ازدواج کرد و بعد از 8 سال خورخه را نیز کشت و به این ترتیب خوان پابلو توانست یکی از بزرگترین تشکیلات قاچاق مواد مخدر را در مکزیک تصاحب کند. کشتن خورخه چنان دقیق و ظریف انجام شد که هیچ کس کوچکترین شکی به او نمی کرد. خورخه در یک تصادف رانندگی کشته شد. هرچند ریسک بسیار بزرگی بود، اما خود خوان پابلو هم در همان اتومبیل به همراه خورخه در صندلی عقب نشسته بود که خودرو با یک کامیون برخورد کرد. بعد از تصادف، در حالی که اتومبیل واژگون شده و راننده تقریباً از وسط نصف شده بود، کافی بود تا یکی سر خورخه را به زه درآمده از درب اتومبیل فشار دهد تا زه فلزی وارد چشم او شده و کارش را یکسره کند. پابلو که از قبل خود را آماده این تصادف کرده بود، تنها پای چپ و یکی از انگشتان دست چپش شکسته و همه چیز کاملاً طبیعی می‌نمود. چند ماه بعد و پس از کشتن راننده کامیون که تنها شاهد این ماجرا بود، برادران خورخه به پابلو مشکوک شده و ماندن پابلو در مکزیک برایش بسیار خطرناک شد. پابلو ناگهان ناپدید شد و بعد از مدت کوتاهی 2 برادر خورخه هم ناپدید شدند و دیگر کسی جرأت شک کردن به پابلو را نداشت. پابلو مخفیانه به ایالات متحده رفت و همانجا ماند و از همانجا تشکیلات خود در مکزیک را هدایت می‌کرد. طوری که همه اعضای باند و حتی دولت مکزیک و ایالات متحده نیز تصور می‌کردند که او در مکزیک بوده و از نزدیک همه تشکیلات را هدایت می‌کند. پابلو شبکه‌ای بسیار پیچیده به وجود آورده بود که طرز کار آن را تنها خود او می‌دانست. بین او و تشکیلاتش در مکزیک 2 واسطه وجود داشت. یکی ساموئیل و دیگری جاستین، راننده یک کامیون که بارهای قانونی را به مکزیک ترانزیت می‌کرد. اما آنچه که او به صورت غیرقانونی بار می‌زد، دستورات خوان پابلو گوتینز بود. جاستین فکر می‌کرد ساموئیل همان خوان پابلو بوده و دستورات او را به 2 نفر دیگر در مکزیک ابلاغ می‌کرد. آن 2 نفر هیچگاه همدیگر را ندیده و نمی‌شناختند و هر کدام فکر می‌کرد که تنها واسطه بین جاستین و خصوص بلند مرتبه ترین فرد در باند پابلوست. آن 2 به صورت نامنظم و هر بار یکی از آنها به دیدار خصوص می‌رفت. خصوص هم دستورات خوان پابلو را با وسواس تمام اجرا می‌کرد. از طرف دیگر ساموئیل هم دستورات خوان پابلو را از مورگان می‌گرفت. او فکر می‌کرد مورگان یکی از نزدیکان خوان پابلوست. در خاک آمریکا هم شبکه‌ای شبیه این را ترتیب داده بود برای فروش و قاچاق مواد ساخته شده در آمریکا به مکزیک و کلمبیا. در تمام تار و پود این شبکه بزرگ، هر کدام از سردسته ها فکر می کردند خوان پابلو را می شناسند. اما واقعیت آن بود که هیچ کسی او را نمی شناخت. یادم نیست چرا تن پابلو را رها کردم، اما وجود همسر پابلو میزبان بعدی من بود. بعد از آن تصادف دلخراش که باعث کشته شدن پدرم و لنگ شدن پای پابلو شد،
از مکزیک به ایالات متحده آمدیم. تمام ثروت و املاک پدرم را عموهایم تصاحب کردند و این باعث شد من و پابلو آنقدر از آنها بیزار شدیم که با خود عهد بستیم هیچگاه آنها را نبینیم. در آمریکا زندگی متوسطی داشتیم و من از تمام خلافهای پابلو خبر داشتم. حتی می دانستم او مواد می فروشد. برای اینکه مشکل اقامت در آمریکا داشتیم، او هویت اصلی خودش و مرا پنهان می کرد و پول گزافی بابت جعل هویت آمریکاییمان به یک نفر پرداخت کرد و بعد از آن او شد مورگان و من شدم اشلی. پابلو عقیده داشت پدرم در قاچاق مواد دست داشته و بعد از مرگ او ماندن در مکزیک برایمان خطرناک است. آنقدر همدیگر را با این اسامی صدا زدیم که کاملا اسم خودم هم برایم غریب شد. به نظر من اصلاً ارزشش را نداشت که به خاطر فروش مواد دست به این کار بزنیم. اما مورگان می گفت فقط چند سال دیگر صبر کنیم آنقدر پولدار می شویم که می توانیم به کلمبیا برویم و زندگی راحتی داشته باشیم. مورگان همیشه می گفت این آمریکایی های لعنتی حق مکزیکی ها و کلمبیایی ها را بلعیدن و من باید حق خودمون رو ازشون بگیرم. و تمام تلاشش را برای این کار می کرد. هرچند به نظر من اصلاً موفق نبود. مورگان هر روز به کارگاه آلومینیوم آقای ساموئل می رفت و شب خسته و درمانده به خانه می آمد. آن هم با یک درآمد معمولی. ساموئل صاحب کارگاه مرد خوبی بود. با اینکه می دانست که مورگان اصالتاً آمریکایی نیست، اما هیچگاه به روی او نیاورد. ساموئل یک یهودی معتقد و مهربان بود. البته خسیس بود، اما هیچ وقت از دستمزد مورگان کم نمی کرد. مورگان اما مواد می‌فروخت و این منبع اصلی درآمد او بود. شاید ساموئل از این راز مورگان هم خبر داشت و به روی او نمی آورد. بودن در وجود آن زن ساده اندیش که عاشق همسرش بود برایم هیچ جذابیتی نداشت. دیگر تحمل آن وضعیت را نداشتم. چند باری تصمیم گرفتم زن را از واقعیت آگاه کنم، اما منصرف می شدم. من سالها قبل در وجود یک جوان مست با خود عهد کرده بودم که در مسیر زندگی میزبانم هیچ تغییری ایجاد نکنم و اکنون هم نباید این کار را می کردم. شاید اگر اشلی از کارهای شوهرش آگاه می شد وضع از آنچه که بود هم بدتر می شد. بعد از ترک اشلی برای مدتی خودم شدم. در وجود پابلو دریافتم که انسانها پیچیده ترین مغزها و قدرتمندترین توان محاسبه را دارند. به طوری که تمام زندگی و تفکر خوان پابلو فکر کردن به نحوه اداره شبکه قاچاق مواد مخدر بود. کوچکترین اشتباه حتی در نحوه حرف زدنش باعث از هم گسیختن این شبکه می شد. در وجود اشلی اما دریافتم مغز انسان چقدر راحت می تواند فریب بخورد و به خطا برود. دیگر از انسان بودن خسته شده بودم. دلم برای حیوان بودن تنگ شده بود. حتی دوست داشتم گیاه و یا سنگ باشم. اما دیگر انسان نباشم. با خود اندیشیدم شاید اگر یک کودک انسان باشم و با او رشد کنم بتوانم وجود انسانها را بهتر درک کنم. در نهایت وارد وجود دختر بچه‌ای 5 ساله شدم. زندگی در وجود دخترک کمتر مرا آزار می‌داد و این به خاطر رفتار کودکانه و بیشتر غریزی او بود. در زندگی دخترک منطق سراسر تضاد جامعه انسانها کمتر دخالت داشت و این زندگی را بهتر می توانستم تحمل کنم. پس از چند ماه به جسم پسرکی 8 ساله رفتم. زندگی پسر بچه‌ای پرشور و حرارت که شیفته خودرو بود. تمام وقتم را بازی‌های کامپیوتری و تماشای مسابقات اتومبیل رانی و یا دوچرخه سواری پر کرده بود. در خیالم راننده فرمول 1 بودم و دوچرخه هم برایم همچون خودروی مسابقات فرمول 1 بود. تمام افکار و خیالات من در یک چیز خلاصه شده بود: سرعت.
پدرم اما یک اتومبیل معمولی داشت که چندان هم سریع نبود و یا اگر هم بود، پدر با سرعتی که به نظر من کندتر از دیگران بود رانندگی می‌کرد. روزی که پدر مرا با اتومبیل روشن برای چند ثانیه تنها گذاشت، از فرصت پیش آمده استفاده کردم و سعی کردم اتومبیل را حرکت دهم. اما موفق نشدم و تا چند روز دعوا و غرولند پدر و مادرم را تحمل کردم. انتظار در وجود کودک برای رسیدن به آرزوی سرعت که اکنون در وجود من نیز رخنه کرده بود برایم مشکل بود. می توانستم حلول روح کودک در وجودم را حس کنم. روندی که معکوس شده بود. روزی برای تماشای مسابقات اتومبیل رانی فرمول 1 به آستین رفتیم. در خاطرات کودک این چندمین بار بود که به تماشای این مسابقات می آمدم. دیدن اتومبیل هایی که با آن سرعت خارق العاده حرکت می کردند مرا به وجد می آورد و هیجانی وصف ناشدنی را در وجود پسرک تجربه می کردم. همانجا وجود کودک را رها کردم و شب هنگام در وجود یکی از رانندگان آن مسابقات رخنه کردم. دوباره وارد زندگی انسانهای بالغ شدم. اصلا یادم رفته بود از انسانها تنفر پیدا کرده بودم، اما هرچه بود ارزش رانندگی فرمول 1 را داشت. دیوانه سرعت بودم و برای رسیدن به آن تنها کافی بود پدال را بیشتر فشار می دادم. اما هنوز لذت سرعت را نچشیده بودم که کنترل اتومبیل را از دست دادم و از دور خارج شدم، در حالی که کمتر از 200 متر هم از خط شروع دور نشده بودم. در میان بحت تیم فنی از اتومبیل خارج شدم، اما واقعیت آن بود که من می‌خواستم خود کنترل خودرو را در اختیار داشته باشم. تجربه تلخی بود برای اولین رانندگی. در تمرین آخر دیگر دخالتی در کار رانندگی او نداشتم و تنها از سرعت لذت می‌بردم. سرعتی که در برگزاری مسابقه به حد نهایی خود می‌رسید. پس از ماه‌ها زندگی در وجود راننده فرمول 1 و شرکت در مسابقات مختلف دیگر، سرعت اتومبیل فرمول 1 برایم عادی شده بود. در واقع خود سرعت به تنهایی دیگر کافی نبود و دنبال هیجان بیشتر بودم. پدرم تکنسین بازنشسته هلیکوپتر بود و در پایگاه نظامی فورت هود آستین خدمت کرده بود. رمی از دوستان پدرم و خلبان هلیکوپتر در فورت هود بود که هر از چندگاهی به دیدن پدرم می آمد. حرفهای رمی در مورد هلیکوپتر مرا به وجد آورده بود و حس می کردم می توانم هیجان بیشتر را در وجود خلبان هلیکوپتر به دست آورم. پس وجود رانندگی فرمول 1 را رها و در وجود او حلول کردم. نزدیک سحر بود که وجود رمی را از آن خود کردم. صبح دیگر رمی من بودم و من رمی. هنگامی که برای اولین بار با آن غول آهنین پرنده به پرواز درآمدم، حس وجود عقاب بار دیگر در خاطراتم تداعی شد. رمی نیز ناخودآگاه حس عقاب بودن کرد. در کسوت خلبان هلیکوپتر مدت 1 سال پرواز می کردم. من خلبان درجه 1 هلیکوپتر در پایگاه فورت هود و مورد اعتماد فرماندهان آنجا بودم. گاهی مأموریت‌های خارج از محدوده پرواز به من سپرده می‌شد. عمدتاً مأموریت‌ها در داخل خاک ایالات متحده بود. جابجایی فرماندهان و مقامات حکومتی از ایالتی به ایالت دیگر بیشترین مأموریت‌هایی بود که در طول آن 1 سال انجام دادم. کم کم پرواز با هلیکوپتر برایم عادی شد و به همین خاطر خدمت در بزرگترین پایگاه نظامی آمریکا سخت شده بود. دیگر پرواز با آن غول آهنین ارزش سختی‌های آن پایگاه را نداشت. رمی مردی بسیار محتاط بود و با آنکه بیش از 20 سال خلبان هلیکوپتر بود، اما باز هم تمام نکات را حین پرواز رعایت می‌کرد و این برای من آزاردهنده بود. من تنها برای لذت پرواز در وجود او رخنه کرده بودم و تحمل آن همه تمرین و ریاضت مشکل بود. برخلاف دیگر انسان‌هایی که در وجودشان زندگی کرده بودم،
رمی هر غذایی نمیخورد. بسیار مرتب و منظم بود. حتی در برخورد با همسر و دخترانش. رمی 2 دختر داشت. یکی 9 سال داشت و دیگری 14. دختران او هم همانند خود او سعی داشتند بسیار منظم و مرتب باشند. چیزی که رمی بر آن تأکید داشت. مهمترین مأموریتی که در آن 1 سال برای من پیش آمد، انتقال چند مقام بلندپایه سیاسی به لس آنجلس بود. در این مأموریت بود که با واژه سیاست آشنا شدم. پس از فرود وارد جسم آقای سناتور شدم. در خاطرات او سیاست را آنچنان که او می شناختم. او سیاستمداری کهنه‌کار و محبوب بود. البته محبوب در نگاه مردم. خاطرات سیاسی او را بیشتر سخنرانی‌های سران حزب در مورد خطر کمونیسم، آن هم در زمانی که وارد حزب جمهوری‌خواهان ایالات متحده شده بود، تشکیل می‌داد. او هنوز هم از خطر کمونیسم می‌گفت. از نظر او با آنکه شوروی به عنوان بزرگترین حامی این تفکر به تازگی از هم پاشیده بود، اما خطر کمونیسم هنوز هم وجود داشت. آنقدر ذهن او با این افکار پر بود که من با خودم فکر کردم اگر زودتر انسان می شدم، شاید من هم کمونیست بودم. شاید یک مبارز کمونیست در ویتنام و یا یک سیاستمدار کمونیست در شوروی. اما چه خوب شد که در آن زمان من هنوز حیوان بودم. راستش با آنچه که در ذهن سناتور پیر می دیدم، حیوان بودنم بسیار بهتر بود تا خطر کمونیست شدنم. البته این نظر ذهنی بود که به موازات من تن سناتور ارشد ایالات متحده را رهبری می کرد. با خودم فکر کردم بهتر نیست در افکار یک کمونیست بروم؟ شاید اگر افکار کمونیست ها را می شناختم، من هم می توانستم آن را قبول کنم. اما فعلا یک سناتور ضد کمونیست آمریکایی بودم. تازه در این کشور کمونیستی هم نبود تا با افکارش یکی بشوم و کمونیست را از نگاه او بشناسم. پس از او وارد تن یک فرماندار ایالتی شدم. به امید آنکه بتوانم کمونیستی بیابم. چرا که همه میگفتند او با کمونیست ها در ارتباط است و من بعد از مدتی فهمیدم که این گونه نیست و تمام این شایعات به خاطر نحوه سیاستمدار شدن او بود. او پسر یک سناتور دموکرات بود، یکی از دوستان فرماندار که بسیار به او نزدیک بود و فرماندار همیشه با او مشورت می‌کرد. در جواب سؤال فرماندار که پرسید چرا برای هر مشکلی راه حلی داری گفت: چون تو سیاست را به ارث برده‌ای، اما من آن را آموخته‌ام. در وجود او هم چیزی دستگیرم نشد. چند سال بعد در جنجال انتخاباتی آمریکا وارد تن یک سناتور دموکرات شدم. تفاوت‌های افکار این 2 سناتور بسیار عجیب بود. برخلاف سناتور قبلی، این یکی اصلاً به کمونیست فکر نمی‌کرد. او بیشتر به توسعه اقتصادی و مسائل داخلی توجه داشت. در این میان چیزی که بیشتر از همه بر تصمیم گیری های او و دیگران تأثیر داشت، فشار یهودیانی بود که در مجالس آمریکا عضو بودند. من اما در قامت یک سناتور غیر یهودی بودم. گاهی برای تصویب قانونی اعضای یهودی سنا، اعم از جمهوریخواه یا دموکرات، چنان با هم متحد می شدند که دیگر اعضای مجلس مجبور به تسلیم در برابر خواسته آنها بودند. این همه قدرت را یهودیان از کجا آورده بودند؟ مدتی بعد یکی از اعضای یهودی مجلس نمایندگان شدم. در وجود او به دیدار خاخام‌های واشنگتن و دیگر روحانیان یهودی رفتم. تازه مفهوم دین را می توانستم درک کنم. اما چیزی که برای من قابل فهم و درک نبود، لزوم دین برای انسانها بود. حتی مدتی در وجود یک خاخام یهودی هم زندگی کردم. تمام زیر و بم و جزئیات دین یهود را از او آموختم. البته چیزی که در ذهن او بود، قوانین و دستوراتی که گاهن با نظر دیگر روحانیون اختلاف داشت. فهمیدم انسانها برای ارتباط با دنیایی که قابل دیدن و لمس کردن نیست، به یک واسطه نیاز دارند.
که برای دین یهود این واسطه ها اسامی بسیاری داشته و همگی در هزاران سال قبل میزیستند. دانیال، موسی، شعیب و دیگر کسانی که آنها را پیامبران یهود می‌خواندند. آنچه من فهمیدم خود آنها نیز مستقیم با آن عالم نادیدنی رابطه نداشته و برای این کار از کسانی که دیگر انسان نبودند کمک می‌گرفتند. در نهایت یک سلسله مراتب به وجود آمده بود به این ترتیب که خداوند دستوراتش را به فرشتگان داده. آنها این دستورات را به پیامبران رسانیده و پیامبران هم به مردم. و تمام این دستورات در کتب مقدسی نگاشته شده و اکنون هیچ پیامبری برای آوردن دستورات جدید نیست. در این زمانه اما کسانی باید دستورات خداوند را که در کتب مقدس و در هزاران سال قبل نگاشته شده تفسیر و به مردم ابلاغ کنند. اینان همان روحانیون دین هستند. آنها دستوراتی محدود به یک کتاب را آنچنان گسترش می دهند که با شرایط امروز بشر هم تطابق پیدا کنند. به عقیده یکی از خاخام‌هایی که برای یک هفته در وجودش بودم، در هیاهوی دنیای امروز و در شرایطی که انسانیت خلوص خود را از دست داده است، هیچ پیامبری نمیتواند ظهور کند. به عقیده او وجود و ظهور پیامبران و فرشتگان تنها در زمانی ممکن بوده که انسان هنوز به این پیشرفت و تکامل دست پیدا نکرده و نیاز به راهنمایی مستقیم خداوند داشتند. البته در باطن عقیده‌اش متفاوت بود. بشر امروز دیگه این حرفها رو باور نداره. اگه موسی امروز بیاد و چوب دستیش رو به مار تبدیل کنه، از کجا معلوم که مار رو به آزمایشگاه نبرند تا ببینند واقعاً مار هست یا نه؟ اگه نبود چی؟ اون وقت موسی چه جوابی داره بده؟ برای همینه که دیگه پیامبری نمیاد. پس از زندگی در وجود چندین یهودی دیگر، در حالی که چیز زیادی از واقعیت دین دستگیرم نشده بود، دوباره در وجود یک سیاستمدار دیگر رسوخ کردم. و برای چند سال دیگر در وجود انواع سیاستمداران آمریکایی زندگی کردم. یک سیاستمدار تمام عیار آمریکایی شده بودم که بیشتر از هر کسی از سیاست دلزده و متنفر بود. در تمام این دوران دریافتم نقطه اشتراک میان سیاستمداران پیر و فرتوت ایالات متحده ضدیت با کمونیسم است. چیزی که سیاستمداران جوانتر زیاد توجهی به آن نداشتند. اما من باید دلیل آن همه دشمنی با کمونیست ها را می فهمیدم. دلیلی که تا حدودی از خوشحالی آمریکایی ها از فروپاشی شوروی در دهه 90 با اهمیت می نمود. یکی از همین سیاستمداران در هنگام تدریس در دانشگاه در پاسخ به یکی از دانشجوها که پرسید چرا آمریکا آن همه هزینه کرد تا جلوی رشد کمونیست را بگیرد گفت به همان دلیل که تمام کشورهای کمونیست شده به خاک سیاه نشستند. اگر کمونیست خوب بود شوروی سرنگون نمیشد. شاید هم اگر آن همه فشار ایالات متحده و اروپا نبود. درسته، این فشار هم بود، اما شما نگاهی کنید به کشورهای کمونیست باقی مانده. همه اونها بدبخت و فقیرن، با حکومت‌های دیکتاتوری و عاری از هر گونه مردم سالاری. درسته، همشون فقیر و تحت تحریم آمریکا هستند. استاد مدتی سکوت کرد و گفت اگر دموکراسی و حقوق بشر را قبول و دشمنی با دیگر کشورها را کنار بگذارند، دیگه دلیلی بر تحریم نیست. دانشجویی دیگر گفت آخه دموکراسی توی یک کشور کمونیست مگه شدنیه؟ همه ساکت شدند و استاد لبخندی حاکی از رضایت بر لبانش پدیدار شد. در آن کلاس درس من استاد بودم و راضی، اما در اعماق وجودم می دانستم دلیل اصلی تحریم کشورهای کمونیست در واقع آنی نبود که گفتم. دلیل واقعی جنگ قدرت بود. سرانجام تصمیم گرفتم یک کمونیست باشم. بعد از چند روز توانستم فرد مورد نظرم را که همه اطرافیانش می گفتند تفکر کمونیستی دارد پیدا کنم.
او یک آمریکایی سفیدپوست بود که در ظاهر یک دموکرات بود، اما در واقع در تفکرات او همان چیزی را می دیدم که سیاستمداران ضد کمونیست آمریکایی علیه آن سخنرانی می کردند. او عقیده داشت که کمونیست بودن یک موهبت است که باعث رواج انسانیت خواهد شد. به عقیده او حکومت شوروی کمونیست نبود و تنها باعث بدنامی کمونیست‌ها شده بود. او در جواب کسی که از او پرسیده بود نظرت راجع به حکومت چین چیست پاسخ داده بود که چین تا حدودی توانسته افکار مارکس را پیدا کند، اما هرچه باشد سگ زرد برادر شغال است. در یک مهمانی خانوادگی یکی از دوستان او حضور داشت که به گفته او یک کمونیست تمام عیار بود. او مردی مسن با موهایی سفید و سری نسبتاً تاس بود که او را جورج صدا کرد. آن شب تن آن دموکرات نیمه کمونیست را رها کردم و به تعقیب جورج پرداختم و روز بعد جورج بودم. در خانه جورج عکس‌هایی از لنین و استالین روی دیوار بود. به عقیده جورج شوروی نمونه یک حکومت کمونیستی بسیار قدرتمند بود که فرصت شکوفایی نیافته بود. جورج همیشه می گفت اگر در حکومت شوروی آمریکا دخالت نمی کرد و خیانت برخی از نفوذی‌های نظام سرمایه‌داری نبود، اکنون شوروی یک کشور آزاد و آباد و کمونیست بود. در نظر جورج نظام سرمایه‌داری برای استثمار بشر توسط عده‌ای اندک ایجاد شده که سعی در بردگی مردم دارند. او دین را آفت انسانیت و بازوی اصلی سرمایه‌داری برای به بردگی کشیدن مردم می‌دانست. او سرانجام مردم کره زمین را اشتراکاتی می‌دانست که روزی سراسر زمین را فرا گرفته و انسان سرانجام به اصل خود یعنی زندگی تحت لوای نظام اشتراکی خانواده برخواهد گشت. جورج همیشه کمونیسم را با پنجه دست خود توضیح می‌داد. این دست من رو نگاه کنید. هر کدوم از این انگشتان دست من از دیگری جدا هستند و هر کدوم کار خودشون رو می‌کنند. اما اگه بخوام چیزی رو از زمین بردارم، این انگشت‌ها ناچار هستند با هم کار کنن. این اشتراک هدف یعنی کمونیسم. فکر می‌کرد با گفتن این جملات فرد شنونده را قانع کرده است و از این بابت بسیار راضی بود. او دین را اختراع مردان برای به بردگی کشیدن زنان می‌دانست. به اعتقاد او در شرایط نرمال، آن چیزی که او طبیعت با اصالت می‌نامید، زن رئیس خانواده بود. او برای اعتقادش مثالهایی هم داشت، مانند ملکه زنبور، ملکه مورچه‌ها یا رئیس گله در بسیاری دیگر از حیوانات وحشی. او می گفت در ذات بشر هم برای سالیان و قرنهای بسیار زن رئیس انسانها بوده و مردان برای پایان دادن به این حکومت زنانه دین را اختراع می کنند. او شاهدی هم برای ادعای خودش داشت. شما یک پیامبر زن به من معرفی کنید. جورج در بسیاری از مواردی که جواب درستی برای سوالات دیگران نداشت یا سکوت می کرد و یا به نوعی بحث را به جای دیگر منحرف می ساخت. در این مهمانی آخر کسی از او سوال پرسیده بود: مگه نمیگی دین آفت برای بشریت؟ بله، قطعاً همینطوره. خب به نظر شما کمونیست بودن هم خودش نوعی دین نیست؟ آیا شما به زیارت قبله کمونیست ها یعنی قبر پیامبرتان نرفتید؟ آیا لنین و یا مارکس پیامبر کمونیست ها نبود؟ او جوابی نداده بود. در واقع آنقدر این سوال درست بود که جوابی نداشت. از آن روز به بعد جورج کمتر در میهمانی ها می رفت و کمتر با مردم معاشرت می کرد. شاید دنبال جواب بود و شاید هم دچار انقلابی درونی. از زمانی که تن او را تصاحب کرده بودم چند روزی گذشته بود و او مدام به این فکر می کرد که به راستی او هم پیرو دین مارکس و یا لنین بوده است. او هم اگر توهینی به این دو نفر می شنید با شدت تمام همچون متعصبان دینی با توهین کننده برخورد می کرد.
هر روز که می‌گذشت، او شباهت بیشتری بین خود و مذهبیان متعصب پیدا می‌کرد. همچنین او لحظه به لحظه بیشتر پی می‌برد که کمونیست هم یک دین است. از جمله آنکه تمام ادیان پیامبر خود را تنها پیامبر راستین و آخرین پیامبر می‌دانند، اما شاید واقعاً مارکس یک پیامبر بوده است. جورج بعد از مدتی دیگر کمونیست بودن را کنار گذاشته و یک مذهبی متعصب پیرو دین مارکس شده بود. او می گفت این همه عمر کردم نفهمیدم مارکس یک پیامبر بوده، نه یک سیاستمدار. دیگر این انقلاب درونی جورج که همچون چرخیدن دور یک دایره مرا گیج و منگ می ساخت قابل تحمل نبود. همان شب وجود جورج را رها و وارد وجود یکی از دوستان او به نام گابریل شدم. او اصالتاً یک کوبایی بود. او هم از طرفداران بسیار سرسخت کمونیست و فیدل کاسترو بود. اتاق گابریل سراسر پر بود از عکس‌هایی از رهبران بزرگ احزاب کمونیسم در سراسر جهان. از فیدل کاسترو و چگوارا گرفته تا مائو و کیم ایل سونگ در آسیا و یا به قول خودش شهید پاتریس کبیر که منظورش پاتریس لمونبا بود. در وسط آن همه عکس ریز و درشت هم عکس لنین در قابی گران قیمت قرار داشت. در وجود گابریل با کمونیست‌های بسیاری آشنا شدم و فهمیدم که برخلاف پندار سیاستمداران آمریکایی، نه تنها آمریکا عاری از تفکر کمونیسم نبود، بلکه افراد بسیاری چه مخفیانه و چه آشکارا تفکر کمونیستی داشتند. و تعدادی حتی برای عملیات ضد آمریکایی و ضد سرمایه‌داری به این کشور مهاجرت کرده بودند. از جمله این افراد فردی بود که با نام جعلی مایک در شهر نیویورک زندگی می‌کرد و در واقع یکی از نزدیکان پدر اورتگا رهبر حزب کمونیست ونزوئلا بود. او آنچنان افراطی کمونیست بود که حاضر بود بمب به خود بسته و وارد کاخ سفید شود. هرچند آنقدر هم محتاط و شاید هم ترسو بود که هیچگاه هویت واقعی خود را فاش نمی‌کرد. در یک شورش کوچک در شهر نیویورک که به راحتی به سراسر آمریکا کشید، همین کمونیست‌ها نقش بسیار پررنگی داشتند. در واقع همین‌ها بودند که اجازه تمام شدن شورش را نمی‌دادند و هر بار که شورش به نحوی به اتمام نزدیک می‌شد، آنها شعله‌ای از آن را برداشته و به شهر دیگری می‌بردند. به گفته یکی از سران حزب مخفی کمونیست، آزادی بسیار در آمریکا فرصتی برای کمونیست کردن این کشور به فعالین کمونیست می‌دهد که در هیچ جای دیگر دنیا این فرصت میسر نخواهد شد. با شنیدن و یا بازگو کردن این گفته بی اختیار جواب یکی از سران حزب جمهوری خواه را به یاد می آورم که در پاسخ به خطر کمونیسم در آمریکا گفته بود: آزادی بسیار آمریکا را برای همیشه از خطر کمونیست در امان نگاه خواهد داشت، چرا که ذات فاسد تفکر کمونیست در یک جامعه آزاد عریان و هویدا شده و فرصت رشد نخواهد داشت. قصد داشتم به کشورهای کمونیستی دیگری نیز بروم و در مورد کمونیست بیشتر تحقیق کنم. از جمله بزرگترین کشور کمونیستی یعنی چین و یا کشور کره شمالی که به عقیده همه کمونیست هایی که شناخته بودم به عنوان مبارزترین کشور کمونیست شناخته می شد. اما از طرفی هم دیگر کوشش برای فهمیدن تفکر کمونیست به نظرم بیهوده بود. دیگر این تفکر برایم جذابیتی نداشت. به خصوصا که طرفداران این تفکر در پاسخ به بسیاری از سوالات درمانده بودند. نمیدانم کی و چرا آنقدر سیاست در نظرم جالب شده بود و آن همه در وجود سیاستمداران زندگی کرده بودم. اما رفته رفته دریافتم که دیگر از هر چیزی که بوی سیاست میداد خسته شدم. بنابراین تصمیم گرفتم ضد سیاست باشم و شدم. من یک خواننده رپ شدم. خواننده بودن هم همچون دیگر کارهای انسانها عجیب می نمود. طبق معمول شروع به آزمودن انواع معترضان کردم. از سیاه‌پوستی که معتقد بود بردهداری به صورت پنهان همچنان بر سیاهان آمریکا سایه انداخته
تا فردی که به خود بشریت اعتراض داشت و عقیده داشت دیگر نباید هیچ فرزندی متولد شود تا نسل بشر منقرض و زمین نجات پیدا کند. و یا سرخپوستی شدم که اعتقاد داشت آمریکایی‌ها سرزمین او و اجدادش را اشغال کرده اند و باید هرچه زودتر این سرزمین را رها و به وطن خود برگردند. او برای رسیدن به این هدف خود حتی یک وکیل آمریکایی هم گرفته بود. کار به جایی کشید که در یک اعتراض خیابانی که توسط معترضان به آزادی اسلحه برپا شده بود، در وجود یک مرد میان سال از یک سرباز آمریکایی و در حالی که سعی می‌کردم از خودم دفاع کنم، کتک مفصلی خوردم. از شدت درد ناشی از کتک‌های سرباز، تن معترض را رها و در فضای بالای آن هم همه در تجرد نظاره‌گر اعتراض و برخورد مردم با پلیس شدم. شب هنگام وارد تن سربازی شدم که چند ساعت پیش مرا کتک زده بود. هدف از ورود به تن این سرباز آن بود که دلیل کار او را درک کنم. اما ورود من به تن او باعث شد دیدگاه دیگری به زندگی انسانها پیدا کنم. سرباز سیاه‌پوستی با 32 سال سن، عضو پلیس ضد شورش شهر نیویورک، اکنون میزبان من بود. در تن این سرباز بود که از دنیای سیاست و اعتراض و هیاهوی ناشی از آن برای مدتی فاصله گرفتم. سرباز یک کاتولیک معتقد و مذهبی بود که مرا با دیانت و مذهب مسیحی بیشتر آشنا کرد. دینی که با دین یهود متفاوت بود. بعد از سرباز وارد تن یک کشیش کاتولیک شدم. به یاد آوردم که چگونه کشیش قبلی را مجنون کرده بودم. اما این کشیش با او متفاوت بود. پدر سیمون یک کشیش بسیار مهربان و پیر بود. او هرگز ازدواج نکرده بود و فرزندی هم نداشت. در خاطراتش می دیدم که ملاقات با پاپ در واتیکان بهترین لحظه زندگی کشیش پیر بود. او برای مدت چند ماه در روم در یک هتل ارزان قیمت به سر برده بود تا در نهایت توانسته بود وقت ملاقات با پاپ را بگیرد. با خود اندیشیدم که چرا باز هم پاپ را ملاقات نکنم. در طول شب دومی که تن کشیش را در اختیار داشتم، فرصت تفکر در مورد ملاقات با پاپ را پیدا کردم. باید پاپ را می دیدم. با خود اندیشیدم که صبح روز بعد این فکر را در سر کشیش سیمون بیاندازم که به ملاقات پاپ برود. اما پدر سیمون همان شب مرد. نمیدانم چه شد که کاتولیک شدم. آن هم با این همه تعصب. اگر کشیش نمی برد، شاید بعد از چند روز به ملاقات پاپ هم می رفتم. در میان تمام کشیشانی که برای خاکسپاری سیمون آمده بودند، یک کشیش جوان نظرم را به خود جلب کرد. شب هنگام پیکر او را در رو بودم. پس از چند روز بالاخره موفق شدم او را وادار کنم به ایتالیا برود و با پاپ ملاقات کند. اما این کار ساده ای نبود. تشریفات و نامه‌نگاری و درخواست و تلفن کردنها و التماس کردنها سرانجام نتیجه داد و یک قرار ملاقات برای 2 ماه دیگر جور شد. روم شهری بسیار متفاوت با شهرهای آمریکا بود. در طول مدتی که انسان شده بودم، تنها در آمریکا زندگی کرده بودم و دیدن شهر روم هیجان خاصی داشت. سرانجام روز موعود فرا رسید و من پاپ را دیدم. در حضور آن همه کشیش کاتولیک سفیدپوش و آن همه تشریفات، دیدن پاپ نه تنها آنطور که فکر می کردم نبود، بلکه بسیار هم مرا آزار می داد. بسیار سرخورده کشیش جوان را به حال خود گذاشتم تا خود باشد. اما او که به فکر خود به این ملاقات نیامده بود. تنها دست پاپ را بوسه ای زد و چند سوال بی‌معنی او را پاسخ گفت. من هم فقط نظاره‌گر بودم. در نهایت کشیش جوان غرق در عرق با تبسمی دروغین بر لبانش کلیسا را ترک کرد. هرچند دیدار با پاپ آنطوری نبود که در ذهن سیمون دیده بودم، اما تصمیم گرفتم در ایتالیا بمانم. چند روز بعد کشیش به آمریکا بازگشت، اما من دیگر او نبودم. شب قبل از بازگشت کشیش تن او را رها و در آسمان روم سرگردان شدم. پس از آن در وجود مردمان مختلف ایتالیایی زندگی کردم.
از کشیشی دونپایه تا باستانشناسی که در مورد کلیساهای روم تحقیق می‌کرد. چند سالی را صرف تحقیق در مورد کاتولیک ها کردم. در هر کجا که نشان از کشیشی می‌یافتم که می‌توانست درک بهتری از این مذهب به من بدهد، سراغش می‌رفتم. با وجود جمعیت زیاد کاتولیک ها و پراکندگی آنها در کشورهای مختلف، من نیز اکثر کشورهایی که به این مذهب باور داشتند را دیدم و زندگی کردم. نویسنده هاوار، گویش نسیم، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com در اروپا بود که با مذاهب دیگر مسیحیت نیز آشنا شدم. برای مدتی در وجود یک ارتدوکس گرجستانی و پیرو کلیسای اعظم ارتدوکس شرقی گرجستان به تحقیق در مورد این مذهب پرداختم. در واقع تمام هدف من از این تحقیقات درک مفهوم دین و لزوم آن در زندگی انسانها بود. هرچقدر بیشتر پیش می رفتم، کمتر از معنی دین می فهمیدم. میان آنچه که مذهب کاتولیک می نامیدند و آنچه که پیروان ارتدوکس باور داشتند، تفاوت‌هایی وجود داشت. از جمله آنکه پیروان ارتدوکس برخلاف کاتولیک ها اعتقاد داشتند که مسیح بر فرشته مرگ غلبه کرده و به همراه جسم خود زمین را ترک و به آسمان رفته است. در حالی که کاتولیک عقیده دارد مسیح با خون خود گناهان انسانها را شسته و به جای همه مسیحیان تقاص داده است. دیگر تفاوت ازدواج روحانیون در مذهب ارتدوکس است که این امر در مذهب کاتولیک گناه بوده و روحانی کاتولیک تا آخر عمر مجرد مانده و ازدواج نمی کند. زمانی که یک پروتستان شدم و تفاوت‌ها را بیشتر دیدم، به یقین رسیدم که دین بیشتر یک سیاست است تا یک اعتقاد. در تمام این مذاهب به راحتی میشد رد پای استثمار را دید. به راحتی میشد دید که در میان مردمانی که توسط دین مداران مورد سوء استفاده قرار گرفته بودند، مذاهبی پدیدار شده است تا به نوعی از زیر یوغ دین رهایی یابند. هرچقدر در گذشته این بهره کشی دینی بیشتر بوده است، مذهب حاصله نیز از اصل دین فاصله بیشتری دارد. پروتستان ها حتی دخالت دین در امور حکومتی را منع می کردند. در هنگام سفر در تن یک کشیش پروتستان به نیویورک بود که با دینی دیگر آشنا شدم، اسلام. کشیش برای دیدن برادرش به نیویورک رفت. یک هفته پس از سفر کشیش، ساختمان‌های بزرگ در نیویورک توسط گروه مسلمان القاعده مورد حمله قرار گرفت و صدها تن کشته شدند. در ذهن کشیش تمام دانش او در مورد جنگ‌های صلیبی زنده شد. در افکار او علاقه زیاد او به آن جنگ‌ها را می‌توانستم ببینم. مدتی گذشت و من بیشتر و بیشتر علاقه پیدا کردم در مورد اسلام بدانم. سرانجام روز موعود فرا رسید. در کمتر از یک ماه آمریکا به افغانستان حمله کرد. در وجود یک خلبان هواپیمای جنگنده به افغانستان رفتم. هیجان دیدن انسان‌هایی که آنچنان در دین خود راسخ هستند که حاضرند نه تنها جان هزاران نفر که حتی جان خودشان را هم در راه آن فدا کنند، وجودم را فرا گرفته بود. شاید جواب واقعیت و لزوم وجود دین برای انسانها را در آنها می‌یافتم. اما آنچه که بیش از دیدن مسلمانان هیجان انگیز و لذت بخش بود، باز هم پرواز و باز هم سرعت بود. برای چند روز اول
تنها از پرواز و سرعت بسیار جنگنده لذت می بردم، بی آنکه وقایع جنگ برایم اهمیتی داشته باشد. شکستن دیوار صوتی و آن سرعت باور نکردنی و از همه جالبتر مهارت بسیار بالای خلبان آمریکایی بود که همه چیز را از یادم می برد. کاملا فراموش کرده بودم که هدفم از تسخیر تن خلبان چه بود و چرا می‌خواستم به افغانستان بروم. هنگامی که در یک پرواز عادی هواپیما دچار نقص فنی شد و مجبور به فرار از کابین شدم، در میان کسانی که آنها را دشمن می‌خواندیم با چتر نجات فرود آمدم. افراد طالبان، کسانی که تاکنون تنها در میان تصاویر تلویزیونی و یا عکس‌هایی که در آموزش‌های نظامی آنها را دیده بودم، اطرافم حلقه زدند. آنها مرا چشم بسته به اردوگاه خود در میان کوهستان بردند. در مدتی که در وجود خلبان آمریکایی و در اسارت طالبان بودم، با مفهوم باور این انسان‌ها آشنا شدم. الله. اولین حرفی که از زبان جنگجوی افغان شنیدم فریاد الله اکبر او بود و سپس ضرباتی که بر تن و جانم فرود آمد. در میان زندان آنها دیگر تاب نیاوردم و خلبان را رها کردم. مدتی نظاره‌گر این انسان‌های متعصب بودم. کسانی که مسلمان بودند و الله را باور داشتند. لباسهای عجیب و زندگیی که هیچ شباهتی به زندگی مردمان آمریکا و اروپا نداشت. این سبک زندگی شباهت به زندگی انسانهایی داشت که چند صد سال قبل و در وجود حیوان دیده بودم. به یاد دارم که در وجود یک کبوتر به دست انسانی شکار شدم که شبیه به اینان بود. او هم لباسهای بلند بر تن داشت و شبیه به این انسانها. او هم ژولیده و موهای صورتش بلند بود. نمیدانم چرا میل به رفتن در وجود آنان را نداشتم. به خصوص بعد از آنکه خلبان نگونبخت را سر بریدند. اما من برای هدفی به اینجا آمده بودم. باید مسلمان بودن را تجربه می کردم. نامش ملا سعید بود. کسی بود که به همه آن گروه دستور می داد. به ظاهر تفاوت چندانی با بقیه نداشت. ریشی پرپشت و سیاه و ژولیده با عمامه‌ای سیاه رنگ و لباسی خاکستری که پارچه‌ای هم دور گردنش انداخته بود که شاید کار همان شالی را می‌کرد که وقتی سناتور آمریکایی بودم برای گرم کردن به دور گردنم می‌انداختم. اما این پارچه خیلی ناراحت تر از آن بود که برای گرم کردن گردنم آن را تحمل کنم. هرچند هوای کوهستان قندهار بسیار سرد بود. تن این انسان مسلمان افغانستانی برایم بسیار سنگین بود، به خصوص آن همه مویی که روی صورتم بود. در تمام این مدتی که انسان بودم، به جز چند مورد که کمی مو بر بالای لب یا چانه داشتم، هیچگاه اینقدر مو بر صورت را تجربه نکرده بودم. در افکار ملا سعید به جستجو پرداختم تا دلیل وجود این همه مو را درک کنم. با وارد شدن به دانسته های او تنها چیزی را که نفهمیدم وجود این موها بود. باورها تمام مغز او را پر کرده بودند. هر چیزی را ابتدا در بوته آزمایش باورهایش قرار میداد و سپس با کمترین منطقی به آن فکر میکرد. در ذهن او قوانین اسلام حاکم بر تمام زندگی او و زندگی دیگران بود. او ملا بود و میبایست آن قوانین را اجرا میکرد. در نظر او هر کسی از این قوانین سرپیچی میکرد اگر مسلمان بود طبق آن قوانین محاکمه و اگر غیر مسلمان بود به اسلام دعوت میشد. اگر دعوت را قبول میکرد که تازه باید محاکمه شود. اگر هم قبول نمیکرد کافر محسوب شده و سرش را می‌بریدند و این هم یکی از همان قوانینی بود که اشداء علی الکفار. تا اینجای کار و تنها بعد از خواندن نماز صبح در کاوش افکار این مرد مسلمان دلیل قتل خلبان آمریکایی را فهمیدم، هرچند نتوانستم درک کنم.
البته خیلی نگران نبودم، چون که بسیاری از قوانین در ذهن ملا سعید هنوز هم درک نشده باقی مانده بود و تمام آنها را در یک قالب خاص قرار داده بود، نظیر آنچه که در فکر خاخام‌ها و کشیش‌هایی که قبلا من بودم بود. در همین چند لحظه مسلمان بودن توانستم نقطه اشتراکی بین تمام روحانیون یهودی و مسیحی با این ملای مسلمان پیدا کنم و آن هم وجود یک قالب برای قوانین و موضوعاتی است که از درک آنها خارج بود. این قالب از یک جمله تشکیل می شود. این موضوع از درک انسان خارج و تنها خداوند حکمت آن را می داند. آری، من ملا سعید یکی از فرماندهان طالبان شده بودم. او علاوه بر فرماندهی گروه کوچکی از طالبان که در کوهستان‌های نزدیک قندهار فعالیت می‌کردند، یک روحانی مسلمان هم بود. افغان‌ها او را ملا می‌نامیدند. ملا هم لقبی شبیه به خاخام و یا کشیش بود. در افکار ملا سعید بسیاری از پیامبران یهود و عیسی پیامبر مسیحیان را توانستم پیدا کنم. از نظر او اما تنها دین اسلام دین برحق بود و مابقی کافر بودند. سلسله مراتب ارتباط با عالم خداوندی در نظر این مسلمان بسیار روشن‌تر نقش بسته بود. خداوند از طریق جبرئیل دستوراتش را به پیامبر اسلام محمد داده و او هم از طریق صحابه این دستورات را به مردم ابلاغ می کرده است. مجموعه دستورات دینی شامل دستورات قرآن، کتاب مقدس مسلمانان و سخنان محمد که به آنها حدیث میگویند حاکم بر تمام زندگی مسلمانان است. همانند یهود و مسیح، دین اسلام هم برای تفسیر و ابلاغ دستورات دینی در این زمانی که دیگر پیامبری ظهور نمی کند به روحانیون نیاز است. و ملا سعید هم یک روحانی بود. در وجود او فهمیدم که اسلام توسط شیطان به شاخه‌های مختلفی منشعب شده است که تنها شاخه سنی برحق و دیگر مذاهب همگی کافرند. در گذشته او می دیدم که او چندین نفر را به جرم آنکه سنی نبوده اند سر بریده و مجازات کرده است. چیزی که ملا سعید بود آرزوی خاخام‌ها و کشیش‌ها نیز بود، یک روحانی سیاستمدار. به یاد دارم که آنها نیز حکومت ایدئال و خداپسند را در حکومت روحانیون می دانستند. اما این امر در غرب تقریبا ناممکن شده است. در اینجا و در افغانستان این امر تحقق پیدا کرده و روحانیون حکومت را به دست گرفته و قوانین اسلام را با وسواس و دقت تمام اجرا کرده و مردم را به تمکین مجبور می کنند. قندهار به اشغال نیروهای آمریکایی درآمده بود و طالبان سعی در بازپسگیری آن داشت. آنها برای رسیدن به این هدف هر از چندگاهی به شهر یورش برده و تلفات بسیاری می‌دادند. عمده این تلفات از نیروهای غیر روحانی بودند که آنها را شهید می‌نامیدند. به گفته روحانیون و به خصوص امیرالمؤمنین ملا عمر رهبر طالبان، هر کسی که در جنگ با کفار چه کافر افغانی و چه کافر غربی کشته شود شهید بوده و مستقیما به دیدار پیامبر خواهد شتافت. بسیار از جوانان طالبانی برای دیدار پیامبرشان به خود بمب بسته و در نزدیکی پادگان‌های نظامی آمریکایی و یا در بازارهای کفار کابل و قندهار و مزار شریف خود را منفجر می‌کردند. برای شهادت و دیدار پیامبر من هم وارد جسم جوانی شدم که قرار بود صبح روز بعد خود را در بازار قندهار منفجر کند. جوان از شدت ذوقی که برای دیدار پیامبر داشت تا صبح نتوانست بخوابد و پس از خواندن نماز صبح در حالی که دیگران صورتش را بوسه می‌زدند به همراه چند نفر دیگر وارد شهر شده و در جایی از بازار اصلی شهر منتظر ماندند تا بازار باز شود. 2 نفر مرا همراهی می‌کردند. آنها با لبخند مرتب تکرار می‌کردند: عمر، خوشا به حالت که قرار است به دیدار پیامبر بروی.
سرانجام لحظه موعود فرا رسید. بازار کاملا شلوغ بود. آنها مرا به نزدیکی چند سرباز آمریکایی و انگلیسی بردند. فقط باید کلیدی را که در جیب بالا پوشم بود فشار می دادم تا بمبی که بر روی شکم و پشتم بسته بودند منفجر شود. هرچقدر تعداد کشته های کفار بیشتر می شد، خداوند خوشنودتر و راه بهشت برایم هموارتر می شد. پس بهتر بود نزدیک نیروهای نظامی بروم. درست در لحظه‌ای که باید کلید را فشار می دادم، 2 نفر همراهم ناپدید شدند. مات و مبهوت از غیبت آنها و مردد برای فشردن کلید به اطراف نگاه می کردم. یکی از نظامیان به من مشکوک شد و فریادی زد که باعث شد جمعیت پا به فرار بگذارد. دیگر مجالی نبود. اگر کلید را فشار نمی دادم، به ضرب گلوله کفار کشته می شدم و بهشت را از دست می دادم. بیدرنگ کلید را فشار دادم. حتی فرصت احساس درد را هم نداشتم. آنقدر شدت انفجار زیاد بود که هیچ از تن جوان نگونبخت باقی نماند. چندین نفر از مردم بازار تکه پاره شدند و چند نظامی آمریکایی و انگلیسی هم شدیداً زخمی شدند. خون تمام کف بازار را سرخ کرد. بوی حاصل از انفجار و بوی خون و گوشت تکه تکه شده تمام فضا را پر کرده بود. کله جوان در کنار دیواری افتاده بود و قسمتی از چانه و گردنش هم به آن چسبیده بود. همه چیز بود، اما پیامبری نبود. آنچه که جوان برای رسیدن به آن خود را منفجر کرد وجود نداشت. البته به عقیده آنها پیامبر در جایی در عالم نادیدنی انتظار او را می‌کشید، در برزخ. در برزخ هیچ جسمیتی وجود ندارند و همه روح هستند. پس باید تن را رها و روح خالص شد تا بتوان برزخ را دید. و من هم روح خالص بودم، اما برزخی نبود. شاید هم من نمی‌توانستم ببینم. شاید من روح خالص نبودم. اندوهگین از این شکست چند روز را در تجرد به سر بردم. باز هم فرصتی بود تا تفکر کنم، تا خودم باشم. دیگر نه مسلمان بودم، نه یهودی و نه مسیحی. هجوم افکاری که در طول این مدت پشت دروازه ذهنم تجمع کرده بودند مرا آزار می‌داد. در تجرد بیشتر و بیشتر افکار انسانها برایم نافهمیدنی و غیرقابل درک می‌نمود. و بیشتر از هر چیزی مفهوم دین. واژه‌ای که این اواخر بیشتر از هر جنبه دیگر انسانیت مرا مشغول خود کرده بود. اصلاً چه لزومی داشت هر انسانی پیرو دینی باشد؟ و یا چرا خداوند دیگر هیچ قانون دیگری برای انسان کنونی نمی‌فرستد؟ آن هم در شرایطی که هر لحظه با کشف و یا اختراع جدیدی نیاز به گذاردن قانونی جدید برای برخورد انسان با آن پدیده نوظهور وجود دارد. اصلاً چرا خداوند قوانین خود را تازه نمی کند که دیگر نیاز به این همه روحانی و مفسر نباشد تا از قوانین 1000 ساله به قانونی جدید در مورد زندگی مدرن بشر دست پیدا کنند؟ در زمانی پیامبران بر زمین می آیند که جمعیت انسانها بسیار کم، تعداد شهرها اندک و فناوری‌های بشر بسیار ابتدایی بوده است. آیا اکنون با این همه جمعیت و با این همه موضوع برای قانونگذاری بهتر نیست خداوند باز هم پیامبری دیگر به بشریت عرضه کند؟ به عقیده مسلمانان محمد آخرین پیامبر فرستاده خداوند بوده است. این را خود خداوند در قرآن آورده و متذکر شده است. این جواب مسلمانان به این سوالات است. از نظر اسلام خداوند محمد را فرستاد تا داستان دین تمام شده و قانون خداوندی به انسان ابلاغ و دیگر بهانه‌ای نباشد. پس از آن هم هر مسئله جدید را با تعمیم و تفسیر همان قوانین 1400 سال پیش میتوان به زیر پرچم اسلام آورد. اما شاید همین تفسیر و همین تعمیم باعث رویدن شاخه‌های بسیار در تنه دین اصلی شد، نه شیطان. اصلاً داستان این شیطان چیست؟ چرا در همه ادیان و مذاهب او دلیل تمام بدبختی بشر است؟
حتی میتوان نتیجه گرفت که دین هم برای مقابله با همین شیطان است. آن همه پیامبر و کتاب و آن همه جنگ و کشتار انسانها برای گسترش دین که در نهایت انسان در راه شیطان نرفته و به راه خدا قدم بگذارد. البته تنها باقی مانده انسانها، یعنی کسانی که در این راه کشته نشده و شانس زنده ماندن داشتند. اصلاً برایم قابل درک نبود چرا گروهی از انسانها گروه دیگر را می‌کشند به جرم آنکه ممکن است پیرو شیطان باشند. تازه مگر شیطان چقدر می‌تواند پیروان خود را گمراه کند؟ بیشتر از قتل انسانی دیگر؟ در جنگ‌های صدر اسلام که هیچ مذهب دیگری هم نبود و جنگ بین کفر خالص و ایمان خالص بود هم بسیاری از انسانها کشته می‌شدند. دیدگاه اسلام درباره شیطان بسیار جالبتر از دیگر ادیانی بود که من در طول انسان بودنم شناخته بودم. در متون اسلامی و از جمله قرآن، شیطان برای گمراهی بشر از خدا اجازه و حتی قدرت نفوذ در روح آدمی را یافته تا او را از راه خدا منحرف سازد. در واقع به نوعی الله برای اثبات مخلوق جدید خود یعنی انسان به شیطان قدرت نفوذ در افکار انسان را داد تا شیطان پس از شکست در گمراه کردن انسان به اشتباه خود که همانا سرپیچی از دستور خدا برای سجده بر انسان بوده پی برده و توبه کند. پس الله پیامبرانی برای هدایت انسان و نجات او از دست شیطان فرو فرستاد که محمد آخرین آنها بود. در دینی که محمد آورد منطق آن است که بشر را باید از وسوسه شیطان رهایی بخشید ولو با کشتن او. سوال اینجاست که الله چرا چنین کاری کرده است؟ آیا از ذات انسان آنقدر اطمینان داشت که شیطان هیچگاه نخواهد توانست او را گمراه کند؟ پس چرا پیامبران را فرستاد؟ آیا نمیتوان چنین نتیجه گرفت که خدا در این شرط بندی با شیطان شکست خورده است؟ یا شاید هم آنقدر شیطان را دوست داشته است که یک فرصت ابدی به او داده، به آن امید که توبه کرده و باز هم از فرشتگان مقرب شود، اما به قیمت تباهی بشر. چقدر کنجکاو بودم الله را ببینم. دیدن خدا در باور اسلام امری امکان ناپذیر است. اما بر اساس همین باور میتوان او را از نشانه‌هایش شناخت و به حقیقت وجودی او پی برد. و من بیشتر از هر چیزی مشتاق این حقیقت بودم. مشتاق شناخت و یا دیدار کسی که دین را برای انسانها فرستاد. و رسیدن به این جواب که مگر به اعتقاد بیشتر ادیان خدا یک نفر نیست؟ پس چرا این همه دین و مذهب وجود دارد؟ پس از مدتها تجرد و تفکر در این موضوعات بیشتر و بیشتر کنجکاو می شدم تا به جواب این همه سوال دست پیدا کنم. باید یک روحانی مسلمان بلندپایه می شدم. باید خود ملا محمد عمر می بودم. پس برای رسیدن به مخفیگاهش بارها و بارها در وجود افراد مختلف رخنه کردم و در نهایت در قامت یکی از نزدیکان او توانستم او را ببینم. در این راه چیزهای بسیار دیگری که در افکار ملا سعید نیافته بودم را در ذهن میزبانان دیگر یافتم. در راه رسیدن به ملا محمد عمر یک بار دیگر هم در وجود جوانی افغان که او هم آرزوی بهشت داشت بخت خود را آزمودم. شاید این بار به چیزی دست پیدا کنم. او هم با موفقیت منفجر شد اما هیچ نبود و سوالاتی به هزاران سوال دیگر من افزوده شد. چرا همه کسانی که برای رسیدن به بهشت و دیدار پیامبر خود را منفجر می کنند جوان هستند؟ چرا هیچ ملایی خود را منفجر نمی کند؟ و اصلاً چرا امیرالمؤمنین ملا عمر خود را مخفی کرده بود؟ چرا همچون دیگران آشکارا مبارزه نمی کرد و شهید نمی شد؟ در وجود امیرالمؤمنین ملا عمر، امیر و حاکم امارت اسلامی افغانستان مدتی زندگی کردم. افکار و خاطرات او را زیر و رو کردم تا چیزی بر دانشم در مورد اسلام اضافه کنم تا شاید الله را بهتر بشناسم.
بسیار چیزها از او آموختم و تقریباً تمام آنچه در ذهن او به نام اسلام بود را یاد گرفتم. مبارزات و جنگ‌های او در مقابل آنچه کفار می‌نامید را از خاطراتش می‌توانستم ببینم و آن ترکشی که چشمش را گرفت تا او امیر یک چشم مؤمنین جهان باشد، چیزی که لااقل یاران و طرفدارانش به او نسبت داده بودند، همان لقبی که در بوسه بیعت اسامه بن لادن بر دست او بر زبان اسامه جاری شد تا دیگر یاران او تردیدی در جهان در راه او نداشته و در زمانی کم بر بیشتر مناطق افغانستان تسلط پیدا کند. اما در وجود او هم نتوانستم برای تمام سوالاتم جوابی درست و منطقی پیدا کنم. پشیمانی ملا عمر در پذیرش نقشه بن لادن در حمله به برج‌های نیویورک بیشتر از هر چیزی او را آزار می‌داد، هرچند هیچگاه به زبان نمی آورد. حتی در وجود امیرالمؤمنین توانستم بن لادن را هم ببینم. حرفای بن لادن چندان با تفکرات ملا عمر تفاوتی نداشت. بنابراین وسوسه‌ای برای بن لادن بودن نداشتم. مدتی دیگر در وجود ملا عمر زندگی کردم. با بسیاری از فرماندهان و بزرگان طالبان و حتی برخی از عرب‌هایی که واسطه بن لادن با عربستان بودند برخورد داشتم و با آنها مذاکره کردم. اما این ملا عمر آنچه که می‌نمود نبود. او فردی مستعسل، درمانده و شکست خورده بود. آوازه او بیشتر از خود او ابهت داشت. یا شاید هم در زمان خوبی با او یکی نشده بودم. در این زمان که من و ملا عمر یکی شده بودیم، او فردی شکست خورده از جنگی که از وقوعش ناراضی بود و درمانده از تلاش برای بازپسگیری خاک از دست رفته بود. اما آنچه در وجود ملا عمر همچنان باقی بود، باورهای او به اسلام و اجرای احکام این دین بود. ملا عمر خود را اصل و ریشه اسلام می‌دانست و می‌پنداشت برای رضای الله باید او سرزمین پدریش را به زیر پرچم امارت اسلامی درآورد و سپس از آنجا به جهاد برای گسترش اسلام به دیگر نقاط دنیا اقدام می‌کرد، شبیه به آنچه خلفای صدر اسلام انجام می‌دادند. در نظر او دنیا جایی برای غیر مسلمانان و به خصوص غیر سنی ها نداشت. به عقیده او مذهب شیعه انحرافی بزرگ در اسلام ایجاد کرده بود. او و دیگر همکیشان او اعتقاد داشتند با کشتن شیعیان می توان به این انحراف پایان داد و این اعتقاد او باعث کشته و اسارت صدها شیعه هزاره آن قوم به گفته او لعین شده بود. طالبان در زمان حکومت خود و پیش از حمله آمریکایی‌ها هر بار به بهانه‌ای به ولایات هزاره نشین حمله و به کشتار مردم شیعه می‌پرداختند. دختران آنها را به اسارت گرفته و به آنها تجاوز می‌کردند و این از دیدگاه دین آنان حرام نبود. در روایات و احادیثشان آمده بود که دختران اسیر می توانند برای مؤمنین کنیز باشند و مرد مؤمن صاحب تمام جسم کنیز خود است. بنابر این عقیده دیگر نیازی به خواندن خطبه عقد برای نزدیکی با کنیز نبود. کلاً زنان در عقاید اینان آفریده شده اند برای رضای مردان مؤمن. ملا عمر را رها کردم. او دیگر جواب سوالات من نبود. دید من نسبت به الله همانی بود که پیش از ملا عمر شدنم بود. شاید برای دانستن در مورد الله و علت این گسستگی در اسلام باید دیگر مذاهب آن را هم تجربه می کردم. در وجود یکی از یاران بن لادن مدتی وهابی بودم و آنجا بود که دشمنی هرچه بیشتر آنان با شیعه را دریافتم. در احکام اسلام دروغ گناهی نابخشودنی بود که صریحاً الله در قرآن مؤمنان را از آن برحذر می داشت. اما نقطه مشترک تمام ملایان مسلمانی که تا آن روز دیده بودم دروغگویی آشکار بود، آن هم به آسانی و با کمترین احساس گناه. آنها هر کدام از احکام دینشان را که پایمال می کردند به راحتی برای آن بهانه‌ای آورده و طوری وانمود می‌کردند که حتی در اسلام به آن توصیه نیز شده است. هرگاه طالبان به جای یورش می‌بردند،
علاوه بر دختران و زنان آنجا، برخی پسران نوجوان را نیز به بردگی گرفته و از آنان استفاده جنسی می‌بردند. با این استدلال که خداوند در بهشت وعده غلام‌هایی که گرداگرد مؤمنان می‌گردند و همچون مرواریدهای در صدف هستند را داده است. اینان به راحتی گناه لواط را که دیگر گناه نابخشودنی در احکام قرآن است نادیده گرفته و استفاده از پسران نوجوان را طوری توجیه می‌کردند که گویی از احکام همان دین است. به بهانه‌های متعدد مردم را به بردگی می‌گرفتند و هر بار روایتی از جنگ‌های صدر اسلام را سند کار خود معرفی می‌کردند. به همراه یکی از یاران بن لادن برای فرار از جنگ به عربستان رفتم. در میان سرزمینی که می‌گفتند اسلام در آنجا ظهور کرده است، شاید به حقایقی دست می‌یافتم. به همراه روحانیون وهابی چندین سال در عربستان بودم. چندین بار به طواف کعبه رفتم و بارها مدینة النبی را زیارت کردم. در میان سرزمینی که اسلام در آن ظهور کرده بود، مردمانی زندگی می‌کردند که کوچکترین ارزشی برای زنان قائل نبوده و آنها را تنها وسیله‌ای برای رضای مردان و زاد و ولد می‌دانستند. حتی مدتی در وجود یک زن عرب هم زندگی کردم. در وجود زن عرب بود که فهمیدم حتی خود زنان عرب هم بر این عقیده استوارند و خود را وقف مردان می‌کردند، به آن امید که راهی بهشت شوند. در وجود آن زن عرب بارها جمله جورج کمونیست یا شاید پیرو دین مارکس را به یاد می‌آوردم که دین را مردان اختراع کردند تا زنان را به سلطه خود درآورند. در این سرزمین نفرت از شیعه در میان مسلمانان موج می‌زد. پیروان مذهب وهابی هم همانند دیگر مذاهب سنی اسلام شیعیان را رافضی می‌نامیدند، چرا که به اعتقاد آنها شیعیان دستور پیامبر و اصل دین اسلام را نفی کرده و به اصطلاح رفض می‌کردند. وهابیون هم مذهب خود را تنها مذهب راستین اسلام دانسته و اعتقاد بر این دارند که برای اشاعه این مذهب باید جهاد کرد. و جهاد به معنای جنگ در راه الله برای گسترش اسلام است. در این راه هر کسی هم که مخالفت و یا مقاومت کرد کشتنش واجب خواهد بود. بنابراین در نظر جهادگران همه انسان‌های روی کره زمین یا باید مسلمان شوند و یا کشته شوند. برای مدتی در وجود مفتی اعظم عربستان سعودی زندگی کردم. در وجود او بزرگترین عالم و روحانی وهابی بودم. بنابر اعتقادات وهابیون و دیگر سلفی‌ها هر گونه تفسیر و معنی از اصل آیات قرآن حرام بوده و هر گونه اضافات در دین باعث شرک خواهد شد. مساجد باید بسیار ساده و بدون هر گونه چیز اضافه و تزئینی باشند. حتی مناره هم برای مسجد حرام بوده و موجب بت‌پرستی است. از دیدگاه آنها حتی گذاشتن سنگ قبر برای فرد متوفی باعث رواج بت‌پرستی شده و حرام است. در عربستان بنابر دستور مفتیان مذهب وهابی و با پشتیبانی تام حکومت سعودی تمام قبور و حرم‌ها از بین رفته و هر گونه مراسم مذهبی به جز مراسماتی که در قرآن به آن اشاره شده است ممنوع اعلام گردید. در کمتر از 3 قرن پیش که محمد ابن عبدالوهاب موجودیت مذهب خود را اعلام کرد، برای انجام دستورات این مذهب در این مدت شیعیان بسیار کشته و تنبیه شدند. هدف غایی مذهب وهابی نجات اصل و ریشه دین اسلام از دست رافضیان و دیگر مذاهبی است که موجب انحراف در دین شده اند. وهابیون بنابر آیات قرآن زنان را تنها یک وسیله برای ارضای مردان و فرزندآوری دانسته و برای زنان اهمیتی کمتر از جمادات برشمردند. قدرت مذهب آنجا آشکار می‌گردد که زنان وهابی عربستان هیچ گونه حقی در اجتماع ندارند، اما به شدت این اعتقادات را قبول و برای رضای مردان می‌کوشند.
وهابیون با وجود جمعیت بسیار کمی که نسبت به دیگر مسلمانان دارند، اما قدرتی بسیار داشته و تقریباً میتوان گفت در میان بیشتر جوامع عربی تصمیم نهایی را حکومت وهابی عربستان میگیرد. و این قدرت نه به خاطر افکارشان که به دلیل ثروت هنگفت این حکومت از راه فروش نفت و حج است. شاید در صدر اسلام مراسم حج برای کسب درآمد اعراب فقیر و بیابان نشین عربستان و شاید هم برای رضایت سران قریش بود، اما اکنون پول هنگفت حاصل از این مراسمات باعث قدرت گرفتن بیش از اندازه حکومتی شده است که سعی در زنده کردن ریشه اسلام دارد. تمام تلاش روحانیون و مفتیهای عربستان در میان مردم غیر وهابی تولید نفرتی نهفته کرده است که روزی فوران خواهد کرد. در تمام مدت مسلمان شدنم شاهد عملکرد معکوس روحانیون مسلمان از هر مذهبی بودم. معمولاً اعمال و دستورات آنان در نهایت باعث دلزدگی مردم از اسلام شده و نتیجه‌ای متفاوت با هدف داشته است. نقطه مشترک تمام مذاهب سنی و سلفی دشمنی بی اندازه با شیعیان بود. باید شیعه می شدم. در یکی از مراسمات حج گروهی از شیعیان را دیدم که با ظاهر و چهره‌ای متفاوت طواف کعبه می کردند. شب هنگام وارد جسم یکی از آنها شدم. محمد رضا یک ایرانی بود و برای حج تمتع به عربستان آمده بود. او بار اول بود که به حج می آمد و هیجان بسیاری داشت. پس از انجام مراسمات حج به همراه کاروان حج به ایران بازگشتم و این آغاز سفر من به دنیای شیعه بود. من اکنون محمد رضا بودم، مردی قد بلند و لاغر، ساکن شهر تهران و کارمند دایره حراست یک اداره دولتی. در طول مسافرت دایم تسبیح را در دست داشته و ذکر می گفتم. این اذکار باعث گشایش در کارها و نزدیکی و یاد خدا می شد. استقبالی با شکوه از من به عمل آمد و در محل کار هم همه به من تبریک می گفتند. از طرف رئیس اداره هم هدیه‌ای به من داده شد. رئیس که سابقاً چندان رابطه خوبی با من نداشت، اکنون کاملاً عوض شده بود و مرا با احترام و لبخندی که معلوم بود به زور بر لبانش جاری بود خطاب می‌کرد. در نگاه دیگران من یک انسان پاک و پرهیزگار شده بودم که میشد به او اعتماد کرد، چرا که دیگر حاجی شده بودم. در میان همکارانم اما کسانی بودند که در سطح بالاتری از من در این سلسله مراتب احترام قرار داشته باشند. حاج محسن رئیس حراست که بیش از 35 سال در اداره خدمت کرده بود و همینطور حاج حسین رئیس امور مالی اداره که مردی با تحریش مرتب، سر تاز، پیرهنی اغلب سفید که یقه نداشت و تا زیر گردنش بسته بود و روی شلوار پارچه‌ای می‌انداخت. از جمله این افراد و یا حتی بزرگترینشان بودند حاج حسین احمدی فرد ایدئال من بود. حاج حسین با اولین برخورد در حالی که لبخندی پهن بر لبان گوشتیش بود و تسبیح خود را با یک حرکت بین انگشتانش قرار داد، مرا در آغوش گرفت و گفت: به به، رسیدن به خیر حاج محمد، حجکم مقبول. و این شد لقب من. گویی همه منتظر بودند تا ببینند حاج حسین من را چه صدا می کند. روی پیشانی حاج حسین جای مهر پیدا بود و این به خاطر عبادات و سجده‌های طولانی او بود. بوسه‌ای بر جای مهر حاج حسین زدم و لبخندی سرشار از ذوق و احترام نثارش کردم. ته دلم با خود گفتم ای کاش به جای حاج محمد مرا حاج رضا صدا می کرد. حاج محسن هم موقع اولین دیدار با روی باز مرا در آغوش گرفت. رفتار او کمی بهتر از حاج حسین بود و این برایم مایه دلگرمی بود. حاج محسن باید 5 سال قبل بازنشسته می شد، اما هر بار تمدید کرده بود. در آن اداره چند نفری بیشتر حاجی وجود نداشت و این مایه افتخار من بود که در میان آن چند نفر قرار داشتم. چند ماه گذشت و کم کم به حاج محمد بودن عادت کردم. دیگران هم به این نام عادت می کردند، برخی با همان احترام روزهای اول و تعدادی هم با اندکی تمسخر.
روزی که با رئیس اداره مشاجره‌ای محترمانه داشتم، حاج محمد گفتنش برای من بسیار سنگین بود. هرچند دیگر او همانند سابق با تحقیر با من صحبت نمی کرد، اما می توانستم نوعی دیگر از تحقیق را در گفتارش که دایما با لبخندی کنایه آمیز همراه بود به وضوح ببینم. امید داشتم با حاجی شدنم ریاست حراست اداره را بعد از بازنشستگی حاج محسن به من بدهند. اما هر لحظه امید برسیدن به آن جایگاه کمتر و کمتر می شد. یک جای کار اشتباه بود. مگر من هم همانند حاج حسین حج نرفته بودم؟ پس چرا هنوز در روال کاری من تغییری حاصل نشده بود؟ همان تغییری که با حاجی شدن کریم باعث نزدیکی هرچه بیشتر او به حاج حسین شده بود. حاج کریم هم همانند حاج حسین روی پیشانیش جای مهر نقش بسته بود و شاید من این نشان را کم داشتم. پس به دنبال آن رفتم و بعد از یک مرخصی نسبتاً طولانی با جای مهری کمرنگ بر پیشانیم سر کار آمدم. قرار بود این جای مهر به آرامی و با مرور زمان پررنگتر و آشکارتر شود. حاج حسین با دیدن جای مهر روی پیشانیم در اولین برخورد گفت: طاعات قبول حاج محمد. سرش را به همراه لبخندی که بر لبش نقش بست تکانی داد و به طرف اتاقش رفت. تکان سرش همچون ابراز تأسف بود. اما مگر من چه کار کرده بودم؟ مگر جای مهر او هم بعد از بازگشت از مرخصی استعلاجی که برای درمان دیسک کمر گرفته بود به یک بار ظاهر نشد؟ کم کم پی بردم که حاج حسین و رئیس اداره و حتی حاج محسن هم رفت و آمدهایی دارند و تمام کارهایشان با هماهنگی هم انجام می شود. 1 سال از حاجی شدنم گذشت تا فهمیدم لقبی که او به من داده بود در واقع نوعی تحقیر مدام بود تا هیچگاه نتوانم به آن جایگاهی دست پیدا کنم که در روابط آنها رخنه کنم. فهمیدم تمام کسانی که حاجی شده و هنوز احترامی دارند به نوعی زیر بیرق آن 3 نفر حرکت می کنند. این را بارها حاج محسن سعی کرده بود به من بفهماند، اما من بسیار آن 2 حاجی را مقدستر از این میپنداشتم که در فسادی پیچیده دست داشته باشند تا آنجا که کارمند بخش حراست اداره را آنطور فریب دهند که هیچگاه سعی در سرک کشیدن به برخی حسابرسی‌ها و اسناد را نداشته باشد. همان اسنادی که بررسی آنها را خود حاج حسین رئیس امور مالی بر عهده می‌گرفت و می‌گفت: بذارید من هم کمکی بکنم. تمام کار که نباید روی دوش حاج کریم بنده خدا باشه. بخش مالی اداره را خانم چراغی و حاج کریم محمدیان زیر نظر حاج حسین اداره می کردند. من هم همچون رئیس مالی و رئیس حراست و همینطور آقای محمدیان بودم و همه ما جای مهر داشتیم و افسوس که من قدری دیر به این روابط و قضایا پی برده بودم. تصمیم به عوض کردن رفتارم با رئیس اداره گرفتم و بیشتر با حاج حسین گرم گرفتم و این شد که بعد از چند هفته من هم شدم حاج رضا. شیعه بودن تا اینجا بسیار سخت و پیچیده تر از دیگر مذاهب بود. تمام حرکات، عبادت کردنها، نماز خواندنهای درون نمازخانه اداره و حتی نوع راه رفتن هم میبایست برنامه ریزی شده و حساب شده باشد. در ایام خاص نوع رفتار باید کاملا تغییر کند. در مراسم افطاری، در ایام اعتکاف، محرم، اربعین و انواع شهادت‌ها و ولادت‌ها که هر کدام به اندازه کل دین مسیحیت پیچیدگی و طول و تفسیر دارد. هم خسته شده بودم و هم کنجکاو. باید دیگر شیعیان را هم امتحان می‌کردم. مدتی در وجود حاج حسین رفتم و سپس در وجود یک معمار که برایش کار می‌کرد. بعد از آن وارد اجتماع مردم کوچه و بازار تهران شدم و تقریباً هر آنچه از ایرانی بودن و شیعه بودن وجود داشت را فهمیدم. اما هنوز در جایگاه بزرگان این مذهب زندگی نکرده بودم و آنچه را که مردم می‌گفتند خدا عالم است هنوز درک نکرده بودم. هر چیزی را که مردم از دستورات مذهب شیعه درک نمی‌کردند به این جمله و یا جملاتی مشابه آن ختم می‌شد و پاسخ آن در میان مردم عادی نبود.
هر دین و مذهبی که تاکنون آزموده بودم یک خصوصیت بارز داشته و این ویژگی در مذهب شیعه تظاهر کردن بسیار پیروان آن بود. گویی از احکام شیعه و مهمترینشان ریا و تظاهر فرد به آنچه که نبود بود. در وجود 10 نفر به هیئت عزاداری محرم رفتم و آنچه که در نیافتم تنها عزا بود. حتی دلیل عزاداری برای کسی که به گفته شیعیان در صحرای کربلا شهید شده و اکنون بهترین جای بهشت از آن اوست را درک نمی کردم. امام حسین، امام سوم شیعیان که نزدیک به 1400 سال پیش در کربلا شهید شده و اکنون سالگرد قمری او را عزا می‌گیرند، گویی که همان روز کشته شده بود و جالب تر آن که برای آن سالگرد شهادت 40 هم می‌گرفتند و آن را 40 می‌نامیدند. روحانیون شیعه که حکومت را نیز در دست داشتند، عمدتاً در میان مردم نبوده و به ندرت میشد آنان را در کوچه و خیابان دید. و کسانی هم که در میان مردم رفت آمد داشتند، معمولاً از روحانیون یا به گفته مردم آخوندهای رد پایین بودند. اما تعداد آنها بسیار بیشتر از آنی بود که در جامعه دیده میشد. شاید هزاران روحانی تنها در همان شهر تهران وجود داشتند. هر مسجدی از 10 مسجد سطح شهر حداقل 1 یا 2 روحانی مخصوص به خود را داشت. در هر اداره‌ای معمولاً 1 روحانی وجود داشت که کار تبلیغ مذهب شیعه را در میان شیعیان انجام می‌داد. روحانیون در هر اداره و سازمانی قدرتی فراتر از هر رئیس و هر مسئولی داشتند و در عین حال هیچ مسئولیتی هم به صورت سازمانی بر عهده نداشتند. آنها تنها در مراسمات و یا هنگام اقامه نماز در نمازخانه دیده می شدند و در دیگر زمانها فقط رضایت آنها بود که حضور داشت و جلب این رضایت عمده دغدغه کارمندان به خصوص رؤسا و مدیران بود. اگر عمامه روحانی سیاه بود یعنی او از نسل امامان شیعه بوده و یک سید است و اگر سفید بود یعنی او یک ایرانی بوده و دروس حوزوی را خوانده و در نهایت به این عمامه دست پیدا کرده است. روحانیون با عمامه سیاه یا همان سیدها گاهی بدون خواندن دروس حوزوی هم لباس روحانیت بر تن می‌کردند. نویسنده هاوار، گویش نسیم، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. باری در میان هزاران روحانیم که در اجتماع شیعیان می دیدم، وجود یکی را در رو بودم. او یک روحانی تراز بالا با عمامه سفید در یکی از بنیادهای مذهبی بود. همه او را یک عالم و دانشمند بزرگ می خواندند و به همین خاطر با او یکی شدم تا شیعه را بهتر بفهمم. به همراه او چند ماه زندگی کردم. او را چند محافظ همیشه همراهی می کردند و در مکانی با شکوه با خدم و حشم بسیار زندگی می کرد. او 3 پسر و 1 دختر داشت که اصطلاحاً آنها را آقازاده می نامیدند. آنها هم هر کدام برای خود چند محافظ داشتند. به جز پسر بزرگتر که حدود 40 سال سن داشت و 1 روحانی بود، مابقی معمم نبوده و با لباسهایی همچون دیگران رفت و آمد داشتند. آنها به واسطه پدرشان دارای قدرت بسیار زیادی بودند. دیگر آقازاده هایی که با آنها رفت و آمد داشتند لزوماً فرزند روحانی نبودند، اما پدرانشان یکی از مناصب دولتی را صاحب بوده و متناسب با جایگاه پدر آقازاده نیز قدرت داشت. وجه مشترک اکثر آنها یکی ناشناخته بودن در میان مردم و دیگری اشتغال در تجارت و کسب و کارهایی با سودهای نجومی بود. البته در بیشتر موارد پدر آن تجارت را مدیریت می کرد.
زندگی را در وجود تعدادی دیگر از روحانیون بزرگ و کوچک از امام یک مسجد گرفته تا مجتهد را تجربه کردم. زیر و بم هستی اصلی مذهب شیعه را درک کرده و فهمیده بودم. اما آنچه که اجازه نمیداد تمام این مذهب را درک کنم، وجود فتواها و احکام رنگارنگ جدید بود که هر کدام بر اساس موقعیت زمانی و یا اتفاقات روز تغییر کرده و هدف تمام آن فتواها و احکام فقهی تنها یک چیز بود: حفظ مذهب شیعه. در گذشته این مذهب هم این تغییر احکام به وفور اتفاق افتاده و این سیستم هوشمندانه باعث شده بود هر آینه این مذهب خود را با شرایط روز وقف داده و همچنان حکومت و سلطه فکری خود را حفظ کند. مثلا در احکام اسلام غسل مسلمان به صورتی است که فرد باید به یک بار خود را در آب غوطه‌ور سازد به نحوی که همزمان تمام بدن او به زیر آب برود. اما این نحوه غسل در زمانی که آب به صورت لوله کشی وارد جامعه شیعیان شد به راحتی تغییر کرده و نوعی غسل ترتیبی که به نوبت سمت راست و چپ بدن را میشویند توسط همین مراجع تقلید شیعه اختراع شده و به صورت فتوا به مردم ابلاغ گردیده و به این ترتیب مذهب شیعه آب لوله کشی را که از ملزومات زندگی مدرن بشر بود پذیرفته است. شاهکلید این مکانیزم بند اول تمام رساله هایی است که توسط مراجع تقلید نوشته شده است. این رسائل نسخه مکتوب همان فتواهایی است که آنها صادر می کنند. در این بند آمده است که داشتن مرجع تقلید بر هر مسلمان واجب بوده و بدون مرجع تقلید تمام عبادات او باطل است. به این ترتیب تمام شیعیان و در هدف غایی تمام مسلمانان ابتدا لزوم وجود مرجع تقلید را قبول می کند. این امر باعث شده تا تمام احکام و فتاوای او را نیز چشم بسته قبول کنند. هرچند آزاد است تا هر کسی خود مرجع تقلیدش را انتخاب کند، اما مگر مراجع تفاوت آشکاری هم با هم دارند؟ گاهی این فتواها به تقابل با حکومت و نظام سیاسی هم منجر شده و در نهایت این سیستم توانسته سیاست را شکست داده و خود عملاً حکومت را با همین فتواهای به ظاهر ساده تصاحب کند. سران این مذهب به راحتی یکی از مقتدرترین حکومت‌های سیاسی که بر پایه سیاست‌های غرب و ریشه در تفکرات و مبارزات طولانی ایرانیان داشت را سرنگون ساخته است. حال حکومت و نگهداری از این موفقیت که دیگر برای این سیستم بسیار آسان‌تر از به دست آوردنش است و دور نیست زمانی که همین سیستم مرجع تقلید شیعه بتواند بر بخش بزرگی از جامعه بشری تسلط یابد. سیستم حکومتی به وجود آمده توسط آخوندهای شیعه همچون ظرفی که در آزمایشگاه برای کشت میکروب آماده شده است، آماده و مهیای فساد است. در بسیاری از ادارات و سازمانهای این حکومت، فساد اقتصادی و سیاسی به تمام ارکان و اجزای آن رخنه کرده و گاهی آن اداره یا سازمان بدون فساد نمیتواند به حیات خود ادامه دهد. اما همانطور که در ظرف کشت میکروب بعد از تشکیل میکروب‌ها مواد دفعی و تجمع سم ناشی از فعالیت آنها باعث از بین رفتن میکروب می شود، در این سازمان‌ها و نهادهای مذهبی فساد آنچنان زیاد می شود که در نهایت باعث رسوایی و یا انحلال آن سازمان در خاموشی مطلق جهت جلوگیری از رسوایی می گردد. انواع سازمان‌های مذهبی، صندوق‌های خیریه و مالی و انواع شرکت‌های وابسته به آقازاده‌ها از این جمله هستند. هر روز در روزنامه رسمی تأسیس شرکتی نشر پیدا کرده و عده‌ای شرکت دیگر در همان زمان در خفا غیب می‌شوند. در این سیستم برای توجیه هر خرابکاری و یا انتشار هر دستور جدیدی که نمیتوان آن را از طریق رسانه‌ها انجام داد، از امامان جمعه
و همچنین افرادی که به آنها مداح گفته می شود استفاده می گردد. اینان وظیفه دارند در نماز جمعه و همچنین مراسمات عزا و جشنهای مذهبی آرمانهای سیستم که با قوانین بشری در تضاد هستند را بیان کنند و یا خرابکاری و دستورات نابجای حکومتی را توجیه کرده و رنگ و بوی مذهبی به آن بدهند. آنگاه حکومت منتظر عکس‌العمل جامعه میماند. اگر عکس‌العمل خوب بود، رهبر و یا یکی از افراد وابسته به او آن آرمان را به طور رسمی مطرح می کند. و اگر عکس‌العمل خوب نبود، بسته به شدت آن، ممکن است آن مداح به صورت غیر مستقیم توسط امام جمعه‌ای مورد سرزنش قرار گیرد. در وجود یکی از همین مداحان نکات بسیاری از نحوه حکومتداری دینی را درک کردم. مداحی با هیکلی نسبتاً درشت، ریشی پرپشت و چهره‌ای که خود یکی از آرمان‌های این حکومت بود، حتی ظاهر او هم توسط سیستم طراحی شده بود. قبل از هر مراسمی در اتاق فکری که اعضای آن را مقامات بلندپایه سپاهی و مداحان و امامان جمعه تشکیل می‌دادند، دستور کار مراسم ابلاغ و مداحان در مراسمی که پیش رو داشتند آن را اجرا می‌کردند. گاهی همه ما باید یک دستور کار را دنبال می‌کردیم و گاهی نیز به یکی از مداحان گفته می‌شد که مثلا فلان شخصیت سیاسی را باید حمایت و یا مورد نکوهش قرار بدهیم. و یا گاهی وظیفه داشتیم در مقابل اجرا و یا عدم اجرای برخی از قوانین صادره از مجلس ایستادگی کرده و مردم را برای آنچه آرمان سیستم بود آماده می‌کردیم. وظیفه من در یک مراسم عزا این بود که پدیده‌های نوظهور را در نظر مردم حرام جلوه داده و مورد تاخت و تاز قرار دهم. پدیده‌هایی که بیم آن می‌رفت در آینده باعث آگاهی مردم نسبت به آنچه نباید بدانند شود. از جمله این فناوری‌ها تلویزیون ماهواره‌ای و اخیراً هم اینترنت بود. به عقیده سیستم، خطر اینترنت حتی بیشتر از تلویزیون ماهواره‌ای بود. اینترنت دریچه‌ای به سوی جهان غرب و جهنم ناشی از آن بود. و اصولاً آنچه رنگ و بوی غربی داشته باشد، می‌تواند شیعیان را از شیعه بودنشان دور سازد و شیعه بودن یعنی پذیرفتن آنچه نظر سیستم است. در مراسم آن روز با نوحه‌ای سوزناک تصویری از ظهر عاشورا ترسیم کردم. سپس نواده حسین که اکنون امام غایب است را وارث عاشورا نامیدم و در نهایت رهبر را که در میان طرفدارانش با نام آقا شناخته میشد نایب برحق او که پرچم حسین را تا ظهور امام زمان افراشته نگه داشته تا به دست او دهد معرفی کردم. پس از آن که در جمعیت شور و هیجان کافی را ایجاد کردم، در حالی که صدایم را پایین آوردم، شروع کردم به آماده کردن مقدمات ابلاغ دستور مراسم. بمیرم برای مظلومیتت امام عصر، بمیرم برای مظلومیت آقا، بمیرم برای خستگی آقا. سپس با جملات تندی ادامه دادم. حتما میگین آقا چرا خسته شده؟ از اینکه بیرق امام حسین را بالا گرفته؟ نه، اشتباه نکنید. بالا نگاه داشتن پرچم حسین که خستگی نداره برای آقا. و بعد با گریه و در حالی که صدایم را زیاد کردم گفتم چیزی که آقامون را خسته کرده برافراشتن بیرق یزید توسط بعضی از مردمه. شاید ناآگاهانه این کار رو میکنن ها. من نمیگم از روی آگاهیه. اما مردم بدونید در جامعه شیعه در شهری که به عزای امامش نشسته به جای بیرق سبز حسین روی بامها بیرق یزید رو نصب کردن. آی مردم بدونید این دیش هایی که روی بامهای شیعیان گذاشته شده بیرق یزیده. و سپس با سوز بسیار و حقحق و گریه آلود گفتم هل من ناصر ینصرنی؟ هل من ناصر ینصرنی؟ و جمعیت با صدای بلند و هیجانی وصف ناشدنی روی سر خود زده و گریه می کردند و اینجا بود که باید دستور کار را ابلاغ می کردم. آیا کسی نیست که آقامون رو یاری بده؟
آی شیعیان، آی کسانی که ادعای حسینی بودن را دارین، آی هیئتی ها، هل من ناصر ینصرنی؟ کسی نیست این علمهای یزید رو پایین بکشه؟ کسی نیست آقامون رو یاری کنه؟ آیا کسی نیست که آقامون رو یاری بده؟ آی شیعیان، آی کسانی که ادعای حسینی بودن را دارین، آی هیئتی ها، هل من ناصر ینصرنی؟ کسی نیست این علمهای یزید رو پایین بکشه؟ کسی نیست آقامون رو یاری کنه؟ آقا خسته شده، بی انصاف ها، خسته شده. بعد از این مراسم بسیجیان در نقاط مختلف کشور دست به تظاهرات علیه تلویزیون ماهواره‌ای و اینترنت زده و به نوعی مجوز برای برچیدن دیش‌های ماهواره‌ای صادر شد. در این روش اهداف سیستم از طریق خود مردم به مردم تحمیل می شد. چند روز بعد در حالی که جلوی تلویزیون نشسته بودم، اغلب کانال‌های ماهواره در مورد مراسم من می‌گفتند و این باعث هیجان من و خانواده‌ام شده بود. از وجود آن مداح بیرون آمدم. دیگر تحمل آن همه ریا سخت شده بود. تصمیم گرفتم وارد جسم یک شهروند عادی بشوم تا از دید او این سیستم پیچیده حکومت مذهبی را ببینم. یک مغازه‌دار در یک محله نسبتاً فقیرنشین شهر تهران به نام علی. او در حدود 60 سال سن داشت و صاحب یک سوپرمارکت کوچک و کم رونق بود. در خاطرات علی می دیدم که او هم همچون دیگران در گذشته یک فرد بسیار مذهبی و معتقد بوده و در بسیاری از مراسمات مذهبی شرکت کرده و حتی نذری هم داده بود. این نذری دادن خود فلسفه‌ای دارد که هیچگاه نتوانستم درک درستی از آن پیدا کنم. بر پایه این فلسفه هر کسی برای رسیدن به خواسته خود، خواه خواسته مالی، مانند خرید خانه و یا اغلب برای شفای بیماری خود یا اطرافیان، غذا، شربت، شکلات و یا هر خوراکی دیگر را نذر امام یا امامزاده‌ای کرده و در میان مردم پخش می‌کنند. به این ترتیب آن امام یا امامزاده خواسته او را برآورده کرده و یا به اصطلاح حاجتش را روا می‌دارد. گاهی نیز برای رسیدن به این خواسته ها فرد شیعه چند رکعت نماز نذر کرده و می‌خواند. البته بعضی نیز پول نذر می‌کنند و معمولاً آن را در ذریح امام یا امامزاده‌ای انداخته و به این ترتیب نذر آنها ادا خواهد شد. در خاطرات علی می دیدم که چند سال پیش برای آنکه صاحب فرزند پسر شود به مشهد، یکی دیگر از شهرهای ایران که محل دفن امام هشتم شیعیان است رفته و در آنجا پولی را که نذر کرده بود در ذریح که مملو از اسکناس بود انداخته و طلب فرزند پسر کرده بود. علی 4 دختر داشت که آخری سال بعد از زیارت امام رضا به دنیا آمده بود و اسمش را معصومه گذاشته بودند. معصومه اکنون 4 سال داشت. علی اما این اواخر بسیار از مذهب دور شده و حتی به نوعی ضدیت با آن نیز پیدا کرده بود. طوری که 2 سال پیش در خانه ماهواره هم نصب کرده و نمازش را هم دیگر اول وقت نمیخواند و حتی گاهی اصلا نمیخواند. این مسئله از دید هاجر خانم زن علی که بسیار مذهبی بود باعث شده بود تا رزق و روزی از خانه آنها برود که به این معنی است که درآمد آنها کم شده و روز به روز فقیرتر می شدند. اما واقعیت آن بود که یکی از دلایل بیزار شدن او از مذهب فقر روزافزون آنها بود، روندی که در طول تمام مدت زندگی او وجود داشت. در ایران از طرف حکومت مذهبی داشتن تلویزیون ماهواره‌ای در خانه ممنوع بوده و گناه شمرده می شود. و حتی این اواخر بعد از نوحه‌خوانی یکی از مداحان مطرح و صاحب نام که آن را بیرق یزید نامید، مأموران دولتی بر روی پشت بام‌ها رفته و دیش‌های ماهواره‌ها را جمع می‌کردند. دلیل حرام شدن ماهواره پخش تصاویر زنان عریان و موسیقی‌های غربی عنوان شده است. موسیقی خود مقوله‌ای بسیار مبهم در این مذهب است.
تمام روحانیون شیعه به اتفاق آن را حرام دانسته و گوش دادن و یا اشتغال به آن را باعث دوری از یاد خدا می دانند. حال اگر موسیقی در خدمت مذهب باشد اشکالی ندارد. دختر بزرگ علی ریحانه نام داشت. او به دانشگاه می رفت و اندیشه و تفکرات غیر مذهبی و تا حد بسیار زیادی مخالف با مادرش داشت. شاید تأثیر حرفای او بر پدرش باعث شده بود که افکار پدر با سرعت بیشتری به سوی ضدیت با مذهب پیش برود. اصولاً کنار آمدن دین اسلام در تمام مذاهبی که تاکنون شناخته بودم با علم امروزی بشر امری محال و دست نیافتنی بوده و خواهد بود. در بسیاری از موارد افرادی باهوش برای کنار آمدن مذهب با علم جدید و کم کردن مزاحمت روحانیون برای بکارگیری آن علم و فناوری جدید در جامعه با تفحص در قرآن آیه و یا آیاتی را یافته و آن را طوری تفسیر کرده اند که روحانیون را قانع سازد که این علم در قرآن پیش بینی شده و از اعجاز قرآن است. گاهی هم البته این هوشمندی از طرف روحانیون برای نشان دادن اعجاز قرآن و یا احادیث صورت گرفته و برای نشان دادن اینکه قرآنی که میگویند کلام خداست یک معجزه است به علومی که اختراع بشر است متوسل میشوند. مثلا بسیاری میکوشند روابط ریاضی بین آیات و صفحات و کلمات قرآنی پیدا کنند که در زمان عثمان خلیفه سوم صدر اسلام جمع‌آوری شده و مرتب شده است. باری مدتی بود که علی برای نماز صبح از خواب بیدار نشده و حتی 3 روز بدون غسل سپری کرده و اصلا نماز نمیخواند. این اتفاق بعد از گوش دادن به حرفهای مخالفان حکومت روحانیون در کانالهای تلویزیونی ماهواره‌ای بیشتر هم شده بود. علی حدود 1 سال یا بیشتر به حرفهای آنها گوش داده و دچار شک و تردید بسیاری در مورد دین و مذهب شده بود. حرفهایی که بسیار به افکار دخترش ریحانه شبیه بود. حرفهایی که اصل و ریشه اسلام را کاوش می‌کرد و تضادهایی که در احکام و احادیث با قرآن و واقعیات بود را آشکار می‌کرد. از طرفی هم روشن شدن حقایق در مورد دین و مذهبی که حکومت بر آن استوار بود، موجب خشم بسیار حاکمان شده بود و هر روز حکومت سعی در جمع‌آوری ماهواره‌های مردم داشت. بعد از علی در وجود تعداد دیگری از افراد جامعه ایران زندگی کردم. به شهرها و فرهنگ‌های گوناگون سفر کرده و تجربیات بسیار کسب نمودم. جامعه‌ای که بسیار درگیر مذهب بود، با سرعتی عجیب در حال دور شدن از دین و مذهب بوده و به نوعی سردرگمی و استیصال دچار می‌شد. تضادهای بسیار در حکومتی که قرار بود اسلامی باشد با خود اسلام و همچنین تضادهایی در ذات مذهب و دین که روز به روز آشکار و عریان‌تر می‌شد، باعث شده بود توده مردم دچار نوعی دوگانگی شخصیت شوند. آنها از طرفی اطمینان داشته و دارند که باعث بدبختی و سیاه‌روزی آنها وجود روحانیون و حکومت مذهبی است و از طرف دیگر با هر سالگرد شهادت و مناسبتی اختیار و عقل خود را از دست داده و ناگهان شخصیتشان تغییر می کند و با هیجان و حس گناهی عمیق به انجام مراسماتی در راستای اهداف حکومت مذهبی می پردازند. در این میان به روشنی رد پای حیله و نیرنگ روحانیون آشکار بود. در بسیاری از موارد مردم کاری را انجام می دادند و چند روز یا چند ماه بعد در می یافتند که باز هم از طرف حکومت فریب خورده و با عصبانیت بسیار خود را مهیای انجام کاری برای فرو نشاندن خشم ناشی از آن فریب می کردند، غافل از آن که عمل بعدی آنها هدف اصلی حکومت بوده است. اما تعجب من در نحوی عملکرد روحانیون شیعه بود. آنها آشکارا سعی در خراب کردن دین و مذهب در نظر مردم داشته و خود بهتر از هر کسی دیگر می‌دانند که این حکومت بزرگترین ضربه را به دین اسلام و به خصوص مذهب شیعه وارد کرده است. درست همانند روحانیون دیگر مذاهب اسلام و یا حتی روحانیون در تمام ادیان.
از خدای دین اسلام هم متعجب هستم. آیا وقت آن نشده تا کاری برای نجات دین خود از دست روحانیون انجام دهد؟ چرا الله پیامبری برای سرنگونی روحانیون مسلمان مبعوث نمی کند؟ شاید چون قرار بود محمد آخرینش باشد. با وجود تحقیق و تفحص بسیار در جامعه شیعه ایران و فهمیدن بیشتر جنبه‌های این مذهب، اما هنوز دلیل دشمنی دیگر مذاهب با شیعه را به خوبی درک نکرده بودم. البته در این راه به نتایجی رسیده و جوابهایی دریافته بودم. مثلا دریافتم شیعیان برخلاف دیگر مذاهب اسلام که سعی دارند تا جایی که امکان دارد از قبر پرستی و انجام مراسمات عزا برای بزرگان صدر اسلام پرهیز کنند، بسیار سعی در رواج این مراسمات داشته و سنگ قبرها در گورستان‌های شیعیان روز به روز مجلل‌تر شده و خرید زمین اختصاصی برای خانواده‌ها و ساختن آرامگاه‌هایی برای قبرها اکنون از آرزوهای هر خانواده شیعه است. در تهران برای روح الله خمینی، بنیانگذار حکومت شیعه، آرامگاهی ساخته شده است که چیزی کم از آرامگاه امام هشتم در مشهد ندارد. در ایران در هر شهر و روستایی دست کم 1 یا 2 امامزاده وجود دارد که همه آنها برای خود بارگاه و ضریح و صحن داشته و برخی حتی خدمتکار یا به اصطلاح خادم دارند. تمام اینها را دیگر مذاهب اسلام همچون سنی‌ها و وهابی‌ها به شدت نفی کرده و حرام می‌دانستند. اما هنوز دلیل قانع کننده‌ای برای این امر نداشتم. باید باز هم وجود یک روحانی بلند پایه دیگر را از آن خود می‌کردم، شاید جوابی پیدا کنم. وجود یکی از مراجع تقلید را مال خود کردم. در نگاه مذهب شیعه این قشر از روحانیون بالاترین عالمان در میان بشریت بوده و تراوشات ذهنی آنها بالاترین علوم بشر محسوب می شود. او یک روحانی با عمامه سفید و بسیار پیر و رنجور بود. جایی که آن را بیت می نامیدند محل کار او بود. محل زندگی او هم درست در همانجا و در یک ساختمان مجلل قرار داشته. و بین زیستگاه او و بیت یک راهرو وجود داشت که از آنجا می توانست رفت و آمد کند. البته تقریباً در بیشتر موارد افرادی به همراهش بودند. کار او اما جواب به استفتاءات و رسیدگی به خمس رسیده از مؤمنین مقلد او و همچنین تدریس در حوزه علمیه خود در قم که آن هم متصل به بیت می باشد بود. سابقاً پیش از آن که مجموعه بیت او که همانند یک سازمان دارای کارمندان و سیستم اداری و پاسخگویی و غیره بود، صاحب فناوری وبسایت و سامانه دریافت آنلاین استفتاءات شود، مردم به صورت حضوری، تلفنی و یا با نامه‌نگاری سوالات شرعی خود را از او پرسیده و جواب را دریافت می‌کردند. اما اکنون سوالات بیشتر از طریق آنلاین به او رسیده و مجموعه بیت معمولاً از بین جوابهای قبلی به سوالات مشابه جوابی برای سوال کننده پیدا می کنند. البته گاهی نیز جوابی نیافته و مجبور به سوال پرسیدن از شخص مرجع تقلید می گردند. سوالاتی از قبیل احکام روزه و نماز و موسیقی و غیره و عمدتاً سوالاتی تکراری و ساده، همچون آن که حکم خوردن داروی مایع برای روزه‌دار چیست؟ و یا کسی سوال کرده بود اگر لباسی که نجس شده را در ماشین لباسشویی در کنار دیگر لباسها قرار دهم، آیا بقیه نیز نجس خواهند شد؟ و یا کسی دیگری در همین بخش پرسیده بود آیا آبی که وارد ماشین لباسشویی می شود آب کر است و نجاست را پاک می کند؟ و از این دست سوالات که در ماه رمضان بیشتر پرسیده می شد. من در خاطرات و افکار او کاوش بسیار کردم. آنطور که او را عالم می نامیدند. اما جوابی که برای دلیل دشمنی دیگر مذاهب با مذهب شیعه یافتم در چند چیز خلاصه می شد. جانشینی علی امام اول شیعیان به جای پیامبر.
قضیه باغ فدک که پیامبر آن را به فاطمه دختر خود و همسر علی داده بود و سپس توسط پیروان ابوبکر خلیفه اول در مذهب سنی از او گرفته و به بیت المال داده شده بود. دیگر اختلاف قضایای مربوط به امامان و امامزادگان و مقابر و آرامگاه‌ها و غیره که تمام اینها را خود به تحقیق دریافته بودم. شاید اما بزرگترین دلیل پنهانی که خود به آن پی بردم این باشد که این مذهب نوعی بدعت در اسلام بوده است. شاید این مذهب را ایرانیانی که سابقاً زرتشتی یا اهورایی و یا دیگر ادیان باستانی ایران را پیرو بوده اند درست کرده تا خود را از یوغ اسلام رها سازند. چون که در بسیاری موارد احکام شیعه آشکارا با آنچه دیگر مذاهب میگویند در تضاد است. این بدعت برای فرار از اصل دین را قبلاً در مذهب پروتستان مسیحی نیز دیده بودم. در نهایت به این نتیجه رسیدم که تمام مذاهب این دین به نوعی با هم سر جنگ دارند و هر کدام خود را مذهب برحق و ریشه اسلام می داند. اما آنچه ذهن او را بیش از هر چیز دیگری مشغول خود کرده بود نه مذهب و نه دین بلکه سیاست بود. او بیش از آن که به متون و احکام اسلامی فکر کند به سیاست و جایگاهش نزد سیاسیون و حکومت فکر می کرد. مشاورانی داشت که به او مشاوره می‌دادند که چه زمانی پیام تسلیت به مناسبت‌های مختلف، تبریک برای اعیاد و فتاوایی که عمدتاً تأییدی بر فتوای رهبر بود بدهد که تأثیرگذار بوده و مثلا جایگاه او را بالاتر از فلان مرجع تقلید دیگر نشان دهد. نحوی که تعیین مرجع تقلید هم خود مقوله‌ای عجیب است. مراجع را جامعه مدرسین قم شامل اساتید حوزه علمیه اعظم قم انتخاب می کنند. البته این انتخاب متأثر از فرامین رهبر حکومت بوده و معمولاً مردانی با سنین بالا انتخاب می شوند. در آموزه های این مذهب هر مرجعی می تواند حکم جهاد دهد. به این معنا که با فتوای جهاد تمام مقلدان او و حتی دیگر شیعیان نیز باید به جنگ علیه دشمنی که مرجع تشخیص داده رفته و حتی جان خود را نیز فدا کنند. اما در عمل این فتوای جهاد تنها زمانی امکان پذیر است که رهبر اجازه دهد. در غیر این صورت حکم جهاد در حد همان فتوای کلامی بیشتر نبوده و تأثیری ندارد. چیزی که مسلم بود وجود سلسله مراتب قدرت در مذهب شیعه بود. در رأس این هرم همانند رأس دیگر اهرام در دیگر حکومت‌هایی که مبنای دینی دارند یک نفر و آن هم رهبر است. در حکومت ساقط شده طالبان رأس هرم را ملا عمر، در حکومت آل سعود رأس هرم را پادشاه و در حکومت اسلامی ایران این رأس در اختیار آیت الله خامنه‌ای است. درست این همین سلسله مراتب را میتوان در حکومت‌های کمونیست نیز دید. آنها هم به دین کمونیست آلوده هستند. لقب آیت الله یکی از القابی است که روحانیون برای خود انتخاب کرده و در واقع نشان دهنده میزان آگاهی و علم مذهبی اوست. وجود آن روحانی را رها کردم. او نیز همچون دیگران تنها اندکی بر آموزه های من افزود و من نتوانستم حقیقتی از وجود الله در افکار و اندیشه های او پیدا کنم. چندین سال از مسلمان شدنم می‌گذشت. از زمانی که یکی از اعضای طالبان بودم، در تمام این مدت که انواع مذاهب اسلام را تجربه می‌کردم، وجود الله تمام فکر مرا مشغول خود کرده بود. خدای مسلمانان، خدایی که تمام این مذاهب را سبب شده بود و مذاهبی که بیشتر از تمام بلایای طبیعی در طول تاریخ انسانها را به کشتن داده بود. مدتی بود که در عراق عده‌ای از پیروان مذهب سلفی شورش کرده و سعی در ایجاد حکومتی داشتند که از عراق تا شام را شامل شده و آن را دولت اسلامی عراق و شام نام نهاده بودند. هرچند دشمنان و مخالفان این گروه
آنان را به اختصار داعش می گفتند. به ظاهر تمام حکومت‌ها و مذاهب، حتی طالبان نیز، اعمال آنها را محکوم کرده و خواستار توقف آن بودند. اما در باطن بسیاری از کشورهای مسلمان به آنها کمک کرده و توانسته بودند به سرعت بخش‌های بزرگی از عراق و سوریه را اشغال و حکومتشان را برپا کنند. این گروه جدید از مسلمانان به ظاهر باعث خشم روحانیون دیگر مذاهب شده بودند، اما در باطن داعش آرزوی همه روحانیان بود، چه شیعه و چه دیگر مذاهب. آنها جهاد می کردند و هر کسی را که به دین و مذهب آنها تن نمیداد را یا سر می بریدند و یا به فجیع ترین وجه ممکن می کشتند. در یکی از حمله های داعش به قومی کرد که پیرو مذهب ایزدی بودند، تمام آن قوم آواره و تعداد بسیار زیادی از آنها کشته شدند. سازمان ملل هم در این اثنا فروش اسلحه به کردها را ممنوع کرد. گویی آنها هم از کشتار این قوم خوشحال بودند. اصولاً سازمان ملل که قرار بود سازمانی برای صلح و پاسداری از حقوق همه کشورها و در هدف غایی حقوق بشر باشد، بیشتر سازمانی بود برای پاسداری از قدرت‌هایی که آن را به وجود آورده‌اند. در هنگامی جنگ داعش در عراق و سوریه بود که از تمام ادیان و هرچه که بوی دین و مذهب میداد تنفر پیدا کردم. در آن هنگام بود که دریافتم سازمان ملل هیچ تأثیری بر آنچه شعار می‌دهد ندارد. دیگر نمی‌خواستم انسان باشم. همه انسان‌ها آلوده به تفکری به نام دین هستند که تمام زندگی آنها را در خود غرق کرده و هیچ سود و فایده ای هم ندارد. اما با این وجود در تمام وجوهات زندگی آنها و در لحظه به لحظه زیست بشر دخالت کرده و تأثیر گذاشته. و همچون یک باغبان که همه شاخه های آب را به پای درختی که خود می‌خواهد هدایت می‌کند، دین هم همه بشریت را در خدمت روحانیون قرار داده و گویی تمام انسان‌ها برده‌هایی در خدمت روحانیون هستند. البته در کشورهای غربی تا حدودی مردم خود را از زیر یوغ دین و روحانیت رهانیده و طعم آزادی و انسان بودن را چشیدند. در میان روستایی دور افتاده تن مردی جوان را در رو بودم. امیر حسین یک فارغ التحصیل علوم سیاسی بود و در این روستا مشغول کار کشاورزی بود. امیر حسین در دل همچون بسیاری دیگر از ایرانیانی که دیده و یا در وجودشان بودم به شدت با حکومت دینی حاکم بر ایران مخالف بود. اما تفاوت او با بسیاری از دیگران این بود که او سیاست را بسیار خوب می‌فهمید. او حتی چند مقاله و کتاب آماده انتشار در زمینه‌های مختلف سیاسی از جمله نقد سازمان‌های بین‌المللی داشت. نوشته‌هایی که خود می‌دانست در ایران اجازه چاپ که نمی‌دهند هیچ، حتی ممکن است برایش ایجاد دردسر هم بکند. چند باری هم قصد داشت آنها را برای انتشار به خارج از کشور بفرستد، اما باز هم منصرف شد. او کتابی نیز با نام حکومت آرمانی داشت که در آن مدعی بود نوعی حکومت جدید بر پایه تکنولوژی روز را ابداع کرده است. امیر حسین در این کتاب رویایی که از همان ابتدای دوران تحصیل در دانشگاه داشت را به نگارش درآورده بود. رویای او تحقق دموکراسی مستقیم بود. به اعتقاد او در این نوع دموکراسی جای هیچ فسادی باقی نخواهد ماند، چرا که مردم مستقیما بر حکومت نظارت دارند. در بخشی از مقدمه کتاب او آمده بود: هنگامی که انسانها برای زندگی بهتر کنار هم گرد آمدند و جوامع را تشکیل دادند، هر گروه، قوم و یا خانواده‌ای بسته به شرایط بر منبع و یا منابعی که مورد نیاز همه بود تسلط پیدا کردند. مثلا گروهی بر زمین‌های مرغوب و گروهی دیگر بر سرچشمه آب
و دیگرانی بر منابع معدنی تسلط یافتند. این گروه‌ها برای ادامه زندگی به منابع تحت تسلط دیگری محتاج بودند. بنابراین به تبادل منابع پرداختند. به این ترتیب گروهی که منابع ارزشمندتری داشتند بر دیگران برتری پیدا کرده و در نهایت موجبات نزاع بین اقوام و گروه‌های مختلف فراهم آمد. پس از کشمکش‌ها و درگیری‌های طولانی سرانجام همگی توافق کردند که یک نفر به توزیع عادلانه منابع نظارت کند و او کسی نبود جز ریش سفید طایفه یا قبیله. کم کم این ریش سفیدها هسته و بنیان اولین حکومت‌ها را تشکیل و تعدادی پادشاه عادل و بسیاری نیز دیکتاتور شده و تمام منابع را از آن خود دانسته و خونریزی‌ها بیشتر از پیش شد. گویی جوامع ابتدایی هدف اولیه از ایجاد حکومت که نظارت بر توزیع منابع و ایجاد نظم و همچنین دفاع از کل جامعه در مقابل دیگر جوامع بود را فراموش کرده بودند و شاید علت این فراموشی طمع قدرت بود. با پیشرفت بشر جوامع به انواع حکومت‌ها دست یافتند که بیشترشان عبارت بود از نظارت همه مردم بر تمام قوانینی که توسط همه مردم وضع شده بود. به عبارتی حکومت همه مردم بر همه مردم و این همان دموکراسی مستقیم است. در این نوع دموکراسی مردم در تمام قانونگذاری‌ها شرکت و نمایندگانی برای اجرای آن تعیین می‌کنند. در این نوع دموکراسی هر کدام از مجریان قانون که از وظایف خود تخطی کند با رأی مستقیم مردم برکنار و دیگری بر جای او نهاده می شود. به این ترتیب امکان فساد در تمام ارکان حکومت از بین رفته و دیکتاتوری امکان ناپذیر خواهد بود. اما مشکل اساسی در اجرای این نوع دموکراسی آن است که نمیتوان آن را در جامعه‌ای با جمعیت و وسعت بسیار به اجرا درآورد. اما با تکنولوژی روز بشر این امکان فراهم آمده است. سپس در ادامه کتاب او مجالسی را فرض کرده است که در آن رأی مستقیم مردم در جریان قانونگذاری تأثیر داشته و یا حتی ممکن است یکی از دو مجلس کاملا در اختیار مردم باشد. در نوع اول مردم به صورت آنلاین رأی داده و برای تعداد مشخصی از رأی دهندگان یک رأی موافق یا مخالف علاوه بر آراء نمایندگان به قانون مورد بحث داده خواهد شد. طبیعی است که هرچقدر تعداد رأی دهندگان بیشتر باشد، نفوذ مستقیم مردم نیز بیشتر می شود. مثلا اگر به ازای هر 1,000,000 نفر یک رأی فرض شود، آنگاه ممکن است نیمی از جمعیت یک کشور بتواند قانونی را رد یا تصویب کند. در نوع دوم همین روند در یک مجلس جدا اتفاق افتاده و قانونی که در مجلس اول پیشنهاد می گردد در مجلس دوم به رأی مستقیم مردم گذارده می شود. تفاوت این مجلس با همه پرسی برای هر قانون آن است که مردم خود به ابتکار نخبگان و احزاب و گروه‌های مختلف می توانند در این مجلس قانون پیشنهاد و یا قانونی از قوانین موجود را به رأی دوباره و بحث بگذارند. اما تمام این کارها به داشتن یک بستر مناسب بدون دخالت هیچ کسی نیاز دارد. به عبارتی به نوعی شبکه نیاز است که هیچ کس نتواند در آن دست برده و خللی در آن ایجاد کند. در این شبکه هر فرد واجد شرایط رأی می تواند برای هر قانون تنها یک بار رأی دهد. نویسنده هاوار، گویش نسیم، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com با امیر حسین مدتی زندگی کردم.
سرانجام او بدون دخالت من تصمیم گرفت این کتاب را به صورت آنلاین برای یکی از مخالفان سرشناس حکومت ایران که در خارج از کشور فعالیت داشت ارسال کند و این کار را کرد. تنها چند روز بعد امیرحسین را در حالی که زیر شکنجه جان می‌داد و مدام به معنای اپوزیسیون فکر می‌کرد در زندان رها کردم. پس از تحمل آن شکنجه نیاز شدید داشتم تا احوالات مخالفان این رژیم را نیز بشناسم. وارد تن یکی از مخالفان شدم. او یک روزنامه‌نگار و نویسنده منتقد حکومت بود. چندین بار در روزنامه‌ها مقالاتی چاپ کرده بود که با برخورد گاهن شدید حکومت روبرو شده بود. گاهی او را فرا خوانده و به او تذکر می‌دادند و گاهی نیز دیگر اجازه چاپ مقاله را به روزنامه نمی‌دادند. حتی یک بار هم به مدت چند روز بازداشت بود. اما چند روز پس از آنکه در وجودش لانه کرده بودم، یک مقاله انتقادی نچندان شدید از رهبر حکومت را برای چاپ به روزنامه ارسال کرده. تنها چند ساعت بعد به سراغش آمدند و پس از آن با تمام وجود معنی برخورد تند را فهمید. تازه دریافت که تمام برخوردهای سابق چیزی جز نوازشی مهربانانه نبوده است. چند ماه بدون آنکه کسی از جای او خبر داشته باشد، بازداشت و شکنجه شد و در نهایت با جسمی معتاد به مواد مخدر در یک روستا نزدیک قزوین رها شد. هر بار که سعی می‌کرد به تهران بازگردد، به مانعی برمی‌خورد. سرانجام آنچه نباید رخ داد و پس از چند ماه زندگی در آن روستا دچار نوعی جنون شد. چند تن از اهالی روستا او را به تهران برده و در یکی از محلات جنوب تهران رها کردند. از آخرین دیدار او با همسرش نزدیک به 1 سال گذشته بود. او را می شناخت، اما دیگر او آن کسی نبود که همسر و پسرش انتظار داشتند. او مردی شکسته و معتاد با روحی از هم گسیخته بود که دیگر حتی قدرت تصمیم گیری در اجابت مزاج را نیز نداشت. از طرفی در نظر مردم و دیگر مخالفان حکومت آنقدر هم منتقد و مخالف نبود که کسی جویای احوال او باشد. در واقع در این سیستم کنترل فرد منتقد تا جایی که خطری نداشته باشد بی آنکه خود بداند در خدمت حکومت انتقاد کرده و به محض تشخیص رفتار خطرناک توسط حکومت برای همیشه خاموش می‌گردد. آخرین مقاله او حتی چاپ هم نشد. حتی همسر و پسرش هم از آن مقاله خبر نداشته و اطرافیان و اقوام نیز فکر می‌کردند او به خاطر انتقاداتی به حجاب اجباری و گرانی و غیره دستگیر شده و به این ترتیب نوعی ترس در نزدیکان او به وجود آمده بود که حتی جرأت حرف زدن در مورد او را نیز نداشتند و به این ترتیب او برای همیشه فراموش شد. دیگرانی را نیز آزمودم و یاد گرفتم مخالفان حکومت جمهوری اسلامی 3 دسته هستند. دسته اول کسانی که موفق شده‌اند علیه رهبر حکومت و یا تفکرات او و خلاصه آنچه او خط قرمز نامیده است انتقاد یا مخالفتی را علنی کنند. دسته دوم کسانی که اقدام به مخالفت کرده اما موفق نشده‌اند آن را علنی کنند. و دسته سوم کسانی که هنوز به آن مرحله از انتقاد نرسیدند. دسته اول موجبات زحمت حکومت بوده و سربنیست کردنشان برای حکومت بسیار گران تمام می شود. بنابراین یا در زندان به سر می برند یا به نحوی آنها را به خارج از کشور فراری دادند. البته برخی از آنها همچنان فکر می کنند که خود موفق به فرار شدند و بسیار هم خوشحال هستند. اما در واقع حکومت با فراری دادنشان آنها را از چشم مردم انداخته و در واقع اصلی را که از ابتدا خود حکومت بنیان نهاده بود اکنون مورد استفاده قرار می دهد و آن اصل این است که
اگه کسی دلسوز مردم باشد که فرار نمی کند، می ماند و می جنگد. این شعاری است که توسط خود حکومت اختراع شده و در همه جا و از زبان بسیاری از افراد مشهور هم تبلیغ می گردد. دسته دوم بسیار راحت یا کشته می شوند و یا به نحوی آنها را خاموش می کنند. کشته شدن این افراد معمولاً توسط تصادفات رانندگی، مسمومیت‌های غذایی و یا حتی خودکشی رخ می دهد. هیچ کدام از این اتفاقات اگر رخ ندهد، چند نفر زورگیر به او حمله کرده و او را می کشند. حتی ممکن است ماشین تبلیغ رژیم دست به کار شده و از او منتقدی قهرمان به نفع حکومت بسازد که توسط عوامل ضد انقلاب ترور شده است. دسته سوم هم که تکلیفشان روشن است. آنها منتقدانی در خدمت حکومت هستند، همچون ناخن دست که پشت را می‌خاراند و اگر سطح پوست را خراش دهد، تنها کافی است اندکی کوتاه گردد. در نهایت نقش آنها بسیار خوشایند حکومت است. ممکن است آنها خود نیز متوجه خدمتشان به حکومت نباشند. زمانی که در وجود یک فعال محیط زیست و مخالف نظام دستگیر شدم، با فردی برخوردم که سالها قبل و زمانی که در آمریکا سردسته باند قاچاق مواد مخدر بودم، او را دیده بودم. آن زمان او تنها یک رابط بین باند قاچاق مواد به مکزیک بود. اما اکنون یک سردار قدرتمند سپاهی بود که علاوه بر مدیریت بخشی از سیستم قاچاق مواد مأمور شده بود تا برای افرادی که از خطوط قرمز عبور کرده اند بهانه دستگیری ایجاد کند و در این کار بسیار هم تبحر پیدا کرده بود. چهره او را با وجود آنکه بسیار نسبت به آن زمان پیرتر و چاقتر شده بود به راحتی شناختم. دنبال راهی برای دور شدن از تمام دین بودم که دریافتم دین از هر چیزی که در انسان شک ایجاد کند فراری بوده و با آن به شدت دشمنی دارد، یعنی علم. دریافتم دین هر آنچه را که نفهمد در قالب دستورات و فرامین دینی و مذهبی در نقطه مقابل وجود خدا قرار داده و حکم جهاد را صادر می کند. تصمیم گرفتم برای رهایی از دین به دنبال علم بشری بروم. اصولاً دانشگاه‌ها باید جای عالمان باشد. پس در دانشگاه تهران یکی از اساتید را زیر نظر گرفته و شب هنگام تن او را در رو بودم. جهان از دید دکتر داریوش رشیدی طوری دیگر بود. او دکترای تاریخ داشت و از اساتید بلندپایه دانشگاه تهران بود. در وجود او بود که فهمیدم آنچه من از دین دریافته بودم تنها بخش کوچکی از بلایی تاریخی است که بر سر بشر نازل شده و او را به تباهی کشانیده است. در اعماق تاریخ تا جایی که دکتر مقدم تحقیق کرده بود، هر جایی که بشر شروع به پیشرفتی کرده بود، به ناگاه دین همچون طوفانی جاده ترقی را قطع و آن تمدن را به زوال و نابودی کشانیده است. البته به ظاهر آنچه موجب تمدن سازی بشر بوده است دین است. اما این را مورخانی میگویند که به دین آلوده شده و همه چیز را از نگاه دینی مینگرند. متاسفانه رگه‌هایی از این اخلاق را هم در تفکرات دکتر مقدم میتوانستم ببینم. او نیز وجود دین را مایه پیشرفت بشر میدانست، اما من به نتیجه گیری او باور نداشته و در چند روز تنها دانش او را کاوش و او را رها کردم. در تجرد بهتر می توانستم وقایع تاریخی را درک کرده و ارتباط آنها را با علم و دین بفهمم. هر جایی دانشمندی گامی در پیشرفت جامعه انسانی برداشته است، یا خود به دین آلوده شده و یا دین مداران او را از صحنه به در کرده اند. بسیار به این رشته علمی علاقه‌مند شدم. تصمیم گرفتم به کاوش خود بیشتر ادامه دهم. دکتر مقدم دانش آموخته پاریس بود و روزی نبود که از استادان خود در اروپا حرفی نزند و قولی نقل نکند.
به همراه یکی از آقازاده‌ها که ساکن پاریس بود به آنجا رفتم. در طول مسافرت از تهران تا پاریس آنقدر از ریاکاری او به جان آمده بودم که تصمیم گرفتم یک روز را در اختیار او باشم. عصر آن روز در حالی که او را برای بستری در یکی از بیمارستان‌های روانی می‌بردند، او را رها و به سوی دانشگاه سوربن رفتم. در دانشکده علوم انسانی دانشگاه سوربن یکی از اساتید تاریخ را یافته و در او رسوخ کردم. دنیا از آنچه که در دید دکتر مقدم می‌دیدم باز هم زیباتر شد. تازه داشتم طعم انسان بودن را می‌چشیدم. با علاقه تمام در حدود 1 ماه او را همراهی کرده و به اندازه تمام 25 سالی که در کاوش ادیان مختلف بودم از او آموختم. هرچه در تاریخ بشر پیش می رفتم بیشتر معنی انسان بودن را درک می کردم. در دانش دکتر اوا بورژه که زنی سال خورده و معروف بود، تمدن‌هایی از گذشته را یافتم که مرا بیش از پیش به انسان‌ها علاقه‌مند کرد. و این در حالی بود که تا چند روز پیش آنقدر از انسان‌ها تنفر پیدا کرده بودم که حاضر بودم دوباره سنگ شوم، اما دیگر انسان نباشم. دریافتم که در تمام تمدن‌های باستانی بشر همواره در پی یافتن حقایق بوده است و این جنبه انسان بودن را بسیار دوست دارم. به وضوح می‌توان دید که هرگاه بشر تا یک قدمی حقیقت پیش رفته، به ناگاه دین همچون دیواری از سنگ خارا سد راه او شده، تا جایی که به این نتیجه می‌رسد که حقیقت همان دین است و از این رو نام خدا را در اسلام حق گذاشتند. در تمام تمدن‌های بشری از دیرباز دین باعث کشتار مردم شده و تمدن‌ها را به نابودی کشانیده است و تاریخ گواه این حقیقت است. دکتر بورژه خود طرفدار این نظریه است که اگر دین نبود شاید بشر بسیار پیشتر از این به این پیشرفت نائل می‌شد. اما دیگرانی هم هستند که خلاف عقیده او فکر می‌کنند. بسیاری دین را باعث به وجود آمدن تمدن‌ها می‌دانند و بر عقیده خود نیز پافشاری بسیار دارند. اما همیشه دکتر بورژه جواب آنها را چنین داده است که همین پافشاری شما بر نقش مثبت دین در پیشرفت بشر نشان دهنده عدم پیشرفت شما در علم تاریخ است. به همراه دکتر بورژه به بقایای تمدن‌های باستانی یونان و ایتالیا رفتم. هرچند که او برای چندمین بار به این اماکن سفر می‌کرد، اما برای من بسیار جالب بود. شاید تفکرات دکتر بورژه در رد نقش مثبت ادیان در تاریخ بشر قدری اغراق‌آمیز بود و یا لااقل من اینطور دریافته بودم. بنابراین در وجود یکی از دانشجویان او که تفکری مخالف با دکتر بورژه داشت رسوخ کردم و تاریخ را در نظر او نیز کاوش کردم. تفاوت در دیدگاه این دو نفر به تاریخ، تفاوت در اعتقاد آنها به دین بود. تصمیم گرفتم به علوم دیگر هم بپردازم. بنابراین وارد وجود یک دانشمند و محقق شیمی شدم. دنیایی از علم شیمی به روی من گشوده شد. عناصر و مواد و ترکیبات و انواع فرمول‌های شیمیایی چیزهایی بود که مغز این دکترای شیمی را پر کرده بود. او تمام زندگی خود را وقف شیمی کرده و حتی در سن 65 سالگی گاهی برای شرکت در یک سمینار که حس می‌کرد چیزی برای یادگیری دارد یا دیدار با یک شیمیدان برجسته و یا حتی برای خرید یک کتاب به کشورهای مختلف سفر کرده و هر بار شوق او برای یادگیری همانند روزی بود که برای اولین بار آزمایش ترکیب اکسیژن و هیدروژن را در مدرسه آموخته بود. حس عجیبی داشتم، همانند کودکی که برای اولین بار بارش برف را می‌دید. آنقدر برای دانستن مشتاق بودم که گاهی تن دانشمندی را که میزبان من بود از خواب بیدار کرده و او را وادار به ادامه تحقیقش می‌کردم. به همراه تیمی متشکل از چند شیمیدان و فیزیکدان برجسته
و همچنین یکی از دوستانم که دکترای برق داشته و از اساتید برجسته مهندسی برق بود، روی ترکیبی از مواد برای ساخت باتری‌هایی با طول عمر بیشتر کار می‌کردیم. شوق دانستن مرا وادار کرد تا وارد وجود دوستم شوم و صبح روز بعد یک دانشمند رشته برق بودم. دنیای دکترای برق چندان تفاوتی با دنیای یک شیمیدان نداشت. هر دو دنیا را آنطور که بود مشاهده می‌کردند. نه انتظار معجزه از قبری داشتند و نه درمان دست شکسته ای را از امامزاده ای طلب می‌کردند. او هم دنیایی از علم برق و الکترونیک را به من آموخت. او با آنکه بسیار مشغول تحقیق و تدریس و مطالعه بود، اما گاهی نیز به کارگاه پدرش رفته و مشغول تعمیر وسایل خانگی می‌شد. او عقیده داشت تعمیرات ذهن یک مهندس را آماده نگاه داشته و در درک بهتر آموخته‌هایش به او کمک می‌کند. او از زمانی که یک کودک دبستانی بود نزد پدرش در کارگاه کار می‌کرد. او اغلب به دانشجویانش می‌گفت: بزرگترین دانشگاهی که من رفته‌ام کارگاه پدرم بوده و پدرم محبوب ترین استاد من است، چون باعث شد به این رشته علاقه‌مند شوم. پس از او در وجود یک ریاضیدان رخنه کردم. او یک آمریکایی بود و با ناسا همکاری می‌کرد. تمام دنیا از نظر او بر روابط ریاضی و فیزیک استوار بود. او همه چیز را از دید ریاضیات مورد بررسی قرار داده و برای جواب هر پدیده‌ای به علم فیزیک مراجعه می‌کرد. از نظر او شخصیتی همچون انیشتین و یا استیون هاکینگ شایسته تقدس و پرستش بودند. به خود آمدم دیدم باز به کشور ایالات متحده بازگشتم. پس وارد جسم یک اخترشناس شدم. در وجود او بود که عظمت دنیا را درک کردم. در یکی از جلسات دانشگاه در هنگام تدریس نظریه مهبانگ و هنگام توضیح بیگ بنگ گفتم: طبق این نظریه انفجار اولیه یا بیگ بنگ آغاز جهان و خالق تمام هستیه. دانشجویی پرسید: استاد، پس خداوند چی میشه؟ من که منکر خدای تو نشده‌ام. اما شما گفتین خالق هستی بیگ بنگه، نه خدا. خب تو خدای خودتو داشته باش، من هم خدای خودمو. مشکلی داری؟ آخه آموزه های کلیسا یه چیز دیگه میگه و من میخوام حقیقت رو بدونم. چی میگه؟ میگه که خدا جهان رو آفرید، بعدش انسان رو خلق کرد و بعد پیامبری فرستاد تا انسانها گناه نکنند. درسته؟ تقریبا. خب یک سوال دارم. فاصله لس آنجلس تا نیویورک چقدره؟ دانشجو قدری فکر کرد، اما من نگذاشتم جوابی بدهد و ادامه دادم: نمیخواد فکر کنی. تقریباً 3770 کیلومتر که اگه با هواپیما بری در حدود چند ساعتی تو راهی. درسته؟ بله استاد. خب هواپیما تقریباً با سرعت 800 کیلومتر حرکت میکنه. البته سرعت متوسط. حالا فکر کن فاصله نزدیکترین ستاره به خورشید و زمین، یعنی ستاره پروکسیما قنطورس، در حدود 4.28 سال نوری هست. یعنی اگه شما با سرعت 300,000 کیلومتر در ثانیه و به عبارتی 1,080,000,000 کیلومتر در ساعت حرکت کنید، بیشتر از 4 سال تو راه هستین تا به اون ستاره برسید. درسته؟ بله استاد. خب تازه این نزدیکترینش بود. حالا تصور کن قطر جهان قابل مشاهده، یعنی اون چیزی که تاکنون تلسکوپ هابل دیده، بیشتر از 93 میلیارد سال نوری هست. بگذریم از این نظریه که میگه قطر کل جهان بیشتر از 20 تریلیون سال نوریه و باز هم بگذریم از این که طبق نظریه چند جهانی باز هم جهانهای دیگری وجود دارند که هر کدام برای خود کهکشان و ستاره و سیاهچاله و غیره دارند. تازه این نگاه به بیرون هست. شما اگه با یک میکروسکوپ به یک سلول نگاه کنید، جهانی با عظمت یک کهکشان خواهید دید.
حال باید از کلیسا پرسید این جهان به این بزرگی و عظمت و این پیچیدگی و نظم اگر هم خدایی داشته باشه، آیا خدای این جهان آنقدر بیکاره که همه اینها را رها کنه و بیاد زوم کنه روی یه انسان که ببینه تو مستراح چجوری اجابت مزاج میکنه؟ با اینکه در جواب من تمام دانشجویان خندیدن و بیشتر برایشان جوک بود و شاید هم چیزی از آن درک نکردند، اما دانشجویی که سوال پرسیده بود غرق در تفکر شد. پس از این استاد اخترشناس دیگرانی را نیز آزمودم. اساتید بزرگ علوم مختلف و این کار تا چندین سال ادامه دادم و برای من کافی بود چند روز یا چند ماه یک دانشمند روانشناس باشم تا تمام تفکرات و دانش او را درک و سراغ دیگری بروم. بنابراین در طول این چند سال بسیاری از علوم بشر را آموختم و عمق درک من از آن علم بنابر علاقه ام ممکن بود در حد آشنایی و یا در حد اعلا باشد. کم کم به علوم انسانی و از همه زیباتر به موسیقی علاقه‌مند شدم. البته زمانی رپر بودن را نیز تجربه کرده بودم. با بسیاری از موزیسین‌های بزرگ ملاقات و یا در وجودشان زندگی کردم. از موسیقیدانان اروپایی و خوانندگان اپرای فرانسه و ایتالیا گرفته تا نوازندگان بزرگ روسی. حتی مدتی باز هم به ایران رفتم و موسیقی سنتی و محلی ایرانیان را تجربه کردم. هرقدر جامعه مذهبی ایرانیان مرا آزار داده بود، اکنون بیشترین لذت را از موسیقی ایرانی تجربه می کردم. در هنگام خواندن قطعه‌ای از شعر مولانا در قامت یک خواننده موسیقی سنتی ناگهان به سؤالی بزرگ رسیدم. ز کجا آمدنم بهر چه بود؟ به کجا می روم آخر ننمایی وطنم؟ شاید این بیت شعر برای مردم ایران که با این فرهنگ بزرگ شده اند یک شعر عرفانی باشد، اما برای من یک تلنگر بود که من کی هستم. از آن روزی که سنگ شده بودم تا کنون که میلیون ها سال از تجسم من گذشته است، هیچگاه اینقدر این سوال مرا درگیر خود نکرده بود. به راستی من کی هستم؟ چرا از خود چیزی نمیدانم؟ چرا من میتوانم هر چیزی باشم؟ آیا آنگونه که ادیان میگویند من نیز خالقی داشته‌ام؟ آیا من نیز باید روزی مرگ را تجربه کنم؟ از آن روز بود که دیگر در وجود کسی نرفتم و در تجرد به خود اندیشیدم. بسیار سعی کردم دورترین خاطره ام را به یاد بیاورم. اما هرچقدر دورتر میرفتم باز هم خاطره ای قبل از آن را به خاطر می آوردم. هرچند خاطراتی مبهم و گنگ. اکنون دیگر نه انسان بودم، نه حیوان و نه گیاه یا سنگ. من خودم بودم. اما نمیدانستم کی هستم. با خود اندیشیدم. شاید نوعی از موجودات آفریده خالق این جهان باشم. اما چرا هیچ کسی دیگر همچون خودم را تا کنون ندیدم؟ در تمام طول تاریخ من بودم، اما بشر چیزی از واقعیت من نمیدانسته و این شاید به خاطر آن بوده است که تا عصر کنون به میان انسانها نیامده بودم. اما چرا آنقدر دیر به میان انسانها آمدم؟ نمیدانستم چرا. شاید زندگی در طبیعت بدون انسان آنقدر لذت بخش بود که فکر انسان شدن را نمی کردم. و شاید در زمانی فکر می کردم که انسانها هم نوعی حیوان هستند که جذابیتی برایم نداشته و ترجیح می دادم حیوانی متعارف با خوی وحشی باشم تا حیوانی که سعی بر سلطه بر حیوانات دیگر را دارد. بار دیگر یک تاریخدان شدم و در تاریخ انسانها به کاوش درباره خود پرداختم. در تاریخی که تمامش رد پای خدا بود، من اما نبودم. اما به راستی چرا آنقدر بشر به دنبال خدا بوده است؟ چه دلیلی داشته که انسان آن همه در پی خالق خود تحقیق کند و آن همه ادیان رنگارنگ را به وجود آورد؟ شاید سؤال بی پاسخ که برای یافتن پاسخ آن به دنبال چیزی ماورای انسانیت بودند، بلکه بتوانند جواب را از او بگیرند. در تاریخ چیزی از خود نیافتم، پس باز هم به کاوش در افکار و خاطرات خود پرداختم.
به یاد آوردم در زمانی که در وجود یک دانشجوی پزشکی بودم، استاد او مطالبی درباره تکامل می‌گفت. هرچند در آن زمان برای من اهمیتی نداشت، اما اکنون مرا به خود مشغول کرده بود که شاید من نیز در طی میلیون‌ها سال زندگی دچار تکامل شده‌ام. پس یک زیست شناس شدم. در وجود او تکامل را آنچنان که او می‌دانست دریافتم. چیزی که شاید من بیشتر از نظریه پردازان تکامل آن را درک می‌کردم. چرا که بارها و بارها به همراه حیوانات مختلف تکامل آنها را دیده و طی هزاران سال تجربه کرده بودم. اما در مورد انسان و تکامل او چیزی به یاد نداشتم. چرا که تنها مدت اندکی از انسان شدنم می‌گذشته. طبق آموخته‌های او، انسان میلیون‌ها سال پیش از گونه ای میمون تکامل یافته و گونه‌های انسانی پدید آمده و اکنون در نهایت تکامل خود است. بنابراین به خاطراتم مراجعه کردم روزی که میمون شدم. با آنکه سالیان دراز در میان میمون‌های مختلف بودم، اما هیچگاه تکامل آنها تا انسان شدن را ندیدم. البته مدت میمون بودنم چند سال بیشتر نبود و این مدت زمان کمی برای تکامل او بوده است. باز هم به دانش بیشتر نیاز داشتم. پس به کاوش در میان دانشمندان مختلف زیست شناس و دیرینه شناس پرداختم و در آخر دریافتم که برای درک بهتر تکامل باید سراغ ژنتیک بروم. طبق نظریات دانشمندان مختلف، تکامل از طریق ژنتیک به نسل بعد منتقل شده است. پس کافی است یک تغییر کوچک در یک حیوان در میلیون‌ها سال پیش رخ داده و این تغییر به همراه ژن آن نسل به نسل بعد منتقل گردد. نسل دوم نیز به نوبه خود تغییری کوچک در آن داده و به نسل بعد منتقل می کنند و این آغاز تکامل است. و من چقدر به این علم علاقه‌مند شدم. در وجود استادی که تکامل را به دانشجویان درس میداد بودم که سؤالی بسیار جالب از یک دانشجو دریافتم. استاد، نقطه آغاز تکامل انسان و انشعاب از میمون کجا بوده؟ سؤال خوبیه. شاید این نقطه اولین تلاش برای استفاده از هوش توسط اون میمون بوده. مثلا برای دفاع از خودش ناخودآگاه از تکه چوبی استفاده کرده و بعد از اینکه دیده این کار مؤثره بعدها هم همین حرکت رو تکرار میکنه. بعد شاید دیگر هم نوعان او هم از او تقلید کردن و این کار کم کم شده عادت برای اونها و به صورت یک کد در ژنتیک اون نسل نقش بسته و به نسل بعد منتقل شده. دانشجویی گفت شاید هم برای دفاع نبوده. از کجا معلوم برای به دست آوردن غذا از تکه چوب و یا یه تکه سنگ استفاده نکرده؟ درسته. همینطوره. مثلا برای شکستن نارگیل یا جدا کردن پوست یک میوه ممکنه ناخودآگاه از تکه سنگی استفاده کرده و بعد که دیده مؤثره برای دیگر کارها هم از سنگ استفاده کرده. اما این مهم نیست. مهم اینه که نقطه آغاز زمانی بوده که از هوش خود برای انجام کاری استفاده کرده. استاد کمی مکث کرد و ادامه داد. برای درک بهتر تکامل، کوهی پوشیده از برف را تصور کنید. فکر کنید برف تازه و نرمه و شیب کوه هم تنده. حالا کافیه یه جسم بسیار کوچک مثل یک تکه دانه تگرگ روی این برف بیفته. اگه همه شرایط مهیا باشه، تگرگ شروع به غلتیدن میکنه و برف رو به دور خودش جمع میکنه و همینطور که پایین میاد بزرگ و بزرگتر میشه. به طوری که وقتی به پایین میرسه ممکنه وزن و اندازه‌ای به بزرگی یک ساختمان داشته باشه. اما چقدر احتمال این اتفاق وجود داره؟ چقدر محتمل هست که در یک روز برفی یک دانه تگرگ هم اتفاقی پایین بیاد، شروع به غلتیدن کنه و هیچ مانعی سر راهش نباشه؟ تکامل هم همینطوره. بسیار اتفاق افتاده که شروع تکامل موجوداتی به مانع خورده و ادامه پیدا نکرده و یا به سمت دیگری رفته. چقدر این سخنان در ذهنم آشنا بود. زمانی را به یاد آوردم که میمون بودم، میلیون‌ها سال پیش. همان زمانی که برای شکستن نارگیل به او کمک کردم. آری، نظریه این استاد زیست شناس درست بود. نقطه آغاز تکامل را من به یاد داشتم.
آنقدر ذوق کرده بودم که نزدیک بود فریاد بزنم که آن را به یاد دارم. اما نتوانستم، چرا که این کار باعث آشفتگی او میشد. آن شب او را رها کردم و در تجرد به آنچه دریافته بودم فکر کردم. آری، آغاز تکامل بشر را من رقم زده بودم. به یاد داشتم پس از چندین سال که اجتماع آنگونه از میمونها را رها کردم، استفاده از سنگ و دیگر اشیا جزئی از زندگی آنها شده بود. میمونها برای استفاده از دستهایشان مجبور بودند که روی دو پایشان بایستند و این شاید سرآغاز دوپا شدن آنها بوده است. هرچند در مدت کوتاهی که با آنها بودم، برای راه رفتن و فرار همچنان از 4 دست و پای خود استفاده می کردند. به یاد آوردم که در بسیاری از حیوانات گاهی به آنها در فرار یا نحوه به دست آوردن غذا کمک کرده بودم. ایجاد عاداتی که گاه در برخی حیوانات پس از چند صد سال باعث انقراضشان شده بود، اما آن زمان من نفهمیده بودم. اما هنوز نمیدانستم خود کی هستم. شاید من اساس تکامل در بسیاری از حیوانات بودم و شاید هم باعث نابودی بسیاری از آنها. اما این را اطمینان داشتم که آن حیوانات غول‌پیکری که انسانها به آنها نام دایناسور داده اند را من زندگی نکرده و باعث نابودیشان نبودم. چرا که در آن زمان یا سنگ بودم یا گیاه. درست به یاد ندارم، اما از این بابت حس خوبی داشتم. این افکار مرا احاطه کرده بودند. آیا من واقعاً نقطه آغاز تکامل بشر بودم؟ آیا همان کمک کردن ساده به آن میمون باعث استفاده غیر عادی از اندامش شده و این به نوبه خود باعث اجبار مغز او برای کنترل آن عمل غیر عادی شده و در نهایت باعث رشد مغز او طی قرنها شده است؟ همه چیز به نظر درست بود. همه قطعات این پازل که فکر مرا به خود مشغول ساخته بود، اکنون روبروی من قرار داشت و یکی پس از دیگری در جای خود قرار گرفته و من بیشتر و بیشتر به این باور می رسیدم که من باعث تکامل بشر شده ام. شاید در دیگر حیوانات نیز من نقطه آغاز تکاملی شده باشم، اما در هیچ کدام باعث رشد مغزشان نشده ام، به جز میمونی که او را وادار به استفاده از هوشش کرده بودم. شاید در تمام این سالیان دراز انسانها با اختراع ادیان مختلف سعی در پیدا کردن سرمنشأ تغییرات و تکامل خود بوده اند. حتی اکنون پس از میلیون‌ها سال هنوز هم در میان میمون‌هایی که موفق به ادامه تکامل نشده اند همان حرکت‌ها را می‌توان دید. اما اگر این را من آغاز کرده ام، آیا کار درستی بوده است؟ به یاد آن معترض آمریکایی افتادم که به بشریت معترض بود. او اعتقاد داشت بشریت باعث نابودی زمین خواهد شد. به یاد دارم برخی از همکیشان او می گفتند چه انسان حاصل تکامل باشد یا مخلوق خدا فرقی ندارد، آفتی برای زمین است. برخی دیگر هم اعتقاد داشتند تکامل انسان همانند دیگر حیوانات نبوده و در مسیر تکاملش دخالتی صورت گرفته که باعث باهوش شدنش شده است. وگرنه تکامل میمونها نیز همچون دیگر حیوانات اگر مسیر طبیعی خود را میپیمود تنها باعث تغییراتی در جثه و اندام و عادات او میشد. برخی از آنها اعتقاد دارند که این دخالت از سوی موجودات فرازمینی انجام گرفته و در نتیجه باعث نابودی زمین خواهد شد. بنابراین باید جلوی ادامه آن را گرفت. اگر من آن موجود فرازمینی بوده باشم چه؟ اما من هیچ هدف خاصی نداشتم و قصد نابودی زمین را هم ندارم. من باید جلوی رشد بیشتر انسان را بگیرم، اما به چه صورت؟ این منطقی است که اگر انسانها را به حال خود رها کنم، خود به دلایل بسیار باعث نابودی خود خواهند شد و این امر اجتناب ناپذیر است. شاید همین تفکر دینی و برخورد با علم رو به ترقی بشر و تضاد و تقابل میان اعتقاد و علم نقطه آغازی بر پایان بشریت باشد. اما چیزی دیگر نیز اجتناب ناپذیر است و آن هم نابودی زمین و همراه نابودی انسان است.
انسان‌ها به واسطه حماقتی که هیچگاه تکامل نیافت، زمین را نیز با خود نابود خواهند کرد و در این راه ادیان بیشترین نقش را دارند. باید کاری کنم که زمین به سرعت از وجود این آفت پاک شود و این کار باید آنقدر دقیق انجام شود که تنها انسان‌ها نابود شوند و آن هم در کمترین زمان ممکن تا فرصتی در پایین کشیدن طبیعت با خود نداشته باشند. یک کشتار عظیم، درمانی برای زمین، همان کاری که بشر قرنها بر سر طبیعت آورده است. شاید یک سمپاشی بزرگ علیه بشریت بتواند زمین را از لوث وجود این آفت پاک کند. چیزی که مسلم است، جنگ میان خودشان راه حل نیست، چرا که در جنگ بیش از آن که خود را نابود کنند، طبیعت را نابود خواهند کرد. باید راه حل دیگری نیز باشد. اگر واقعاً موجوداتی فرازمینی وجود داشته باشند، شاید آنها بتوانند به داد زمین برسند. اما این راه حل نیز ممکن است غیر ممکن باشد. برای این کار باید خود به فضای بیرون از زمین بروم، جایی که تاکنون نرفتم. تازه اگر هم آنها را بیابم، از کجا معلوم که بتوانند کاری کنند؟ شاید اگر بشر پی به وجود فرازمینی ها ببرد، باعث نابودی آنها نیز بشود. پس بهتران که بشر هیچگاه آنها را پیدا نکند. شاید یک بیماری بتواند تمام بشریت را از بین ببرد. یک بیماری که تنها انسان را آلوده کرده و دیگر حیوانات و گیاهان از آن مصون باشند. این هم مستلزم آزمایشاتی است که باید در آزمایشگاه‌های بشری انجام پذیرد. اما من یک چیز را هیچگاه نیازمودم. من هیچگاه یک میکروب نبودم. باید یک باکتری یا یک ویروس شده و قدم در راه تکامل برای انسان کشی بردارم. راه بسیار سختی خواهد بود. این کار تقابل مستقیم با هوش بشر خواهد بود. به یاد دارم زمانی که یک پزشک بودم، در تحقیقات خود دریافتم که در طول تاریخ بیماری‌های تنفسی بیشترین همه‌گیری را داشته‌اند. شاید یک ویروس سرماخوردگی راه حل نهایی باشد. به گمانم آنچه را که ادیان مختلف پیش بینی کرده اند باید توسط من انجام پذیرد. قیامتی که در آن تنها انسانها کشته شده و به دیگر حیوانات و موجودات آسیبی وارد نشود. اگر من هم خدایی هستم که انسانها در طول قرنها به دنبال او بودند، اکنون باید قیامت بپا کنم. اما شاید راه دیگری نیز باشد. هرچند بسیار سخت است، اما باید ابتدا این را آزمایش کنم. باید به انسان فرصتی دیگر داد. باید انسان سر عقل بیاید. این کار هزاران سال پیش که جمعیت بشر اندک بود خیلی راحت‌تر انجام می‌شد. افسوس، آن زمان من انسان نبودم. اما هنوز هم دیر نشده است. اما چگونه؟ چطور انسان‌هایی که به دین باور دارند را سر عقل بیاورم؟ آن هم به تنهایی. با آن همه قوانین نوشته و نانوشته بشر چطور میتوان آنها را سر عقل آورد؟ تازه اگر مردمان مترقی را سر به راه کنم، با مردمان آلوده به دین چه میتوان کرد؟ چطور میتوان تفکری که به ازدیاد نسل بشر برای ترویج هرچه بیشتر مذهب خود باور دارد را از میان بردارم؟ با روحانیون دین چه کنم؟ خطرناکترین نوع بشر همین روحانیون هستند. آیا واقعاً میتوان کاری کرد؟ نمیدانم. اصلاً چرا سنگ شدم؟ چرا؟ اگر آنطور که در ادیان بشری آمده خدا خالق انسان بوده است و طبق آنچه خود میدانم نقطه آغاز این خلقت را من بنیان نهادم، پس میتوان نتیجه گرفت که من خدا هستم. آری، من خدا هستم. همان خدایی که در ادیان رنگارنگ بشری با نامهایی با شکوه توصیف می شود. من همان خدایی هستم که بزرگترین اشتباه را انجام داد و سنگ شد و از آن هم بدتر آنکه به دست میمونی که قرنها زندگی کرده بود سنگی داد تا راحت‌تر غذایش را بخورد. و عجب اشتباه بزرگی. همان خدایی که در اساطیر او را به القاب گوناگون و با قدرت‌های ماورایی وصف کرده و به نوعی ضعف‌های خود را با آن قدرت لایتناهی پنهان و یا توجیه می‌کردند.
خدایی که مصریان آن را رع و سامیها رب و ایرانیان اهورا و یهودیان یهوه می نامیدند. اما سوال این بود که چگونه انسان را سر به راه کنم؟ چگونه این اشتباه خود را جبران کنم؟ تصمیم گرفتم وجودم را به انسان ثابت کنم. اما چگونه؟ باید راهی برای توجه بشر به اشتباهاتش پیدا می کردم. مدتی در تنهایی خود به آنچه از بشر بودن آموخته بودم اندیشیدم. چیزی که مسلم بود قدرت دین در فریب مردم بود. مدتی به این اندیشیدم که دینی نوع بنیان گذارم که در آموزه های آن روش زندگی بدون آسیب به طبیعت را به انسان نشان دهم. اما مشکلات بسیاری در به وجود آوردن دین جدید هست. ابتدا باید کسی را برای پیامبری برگزینم. سپس دستورات دین جدید را به او ابلاغ کرده و کتابی هم برایش تدوین کنم. در مراحل بعد ترویج این دین در میان مردمانی که هر کدام خود دینی دارند و آنهایی هم که دین ندارند از تفکر بسیار به بیدینی رسیدند. هرچند که گاهی همان بیدینی هم خود نوعی دین برایشان شده و تعصبات بسیاری هم به اعتقادات خود دارند. گویی انسان بدون دین نمیتواند زندگی کند. اما حتی اگر در تمام مراحل هم موفق شده و تمام بشریت را به راه دین خود درآورم، آنگاه در همان دین جدید هم روحانیونی برای فریب مردم به وجود آمده و دین جدید نیز به زودی توسط آنها به بیراهه رفته و شاید باعث نابودی بیشتر زمین شود. حتی در میان آتئیست ها هم که کلاً دین و خدا و هرچه پیامبر را منکر هستند، باز هم روحانیونی در حال ظهور هستند. کسانی که خود را مروج آتئیست نامیده و از این راه ارتزاق می کنند. راه دیگر هم در برخی از ادیان و مذاهب همچون دین زرتشت و یا مذهب شیعه مستتر است. در این مذاهب اعتقاد به ناجی آخرالزمان وجود دارد، همان مهدی موعود در مذهب شیعه که قرار است تمام دنیا را نجات دهد. شاید اگر آن ناجی را به وجود آورده و از او استفاده کنم، بتوان با قدرت مذهب زمین را نجات داد. برای این کار باید کسی که تمام صفات مهدی بودن را دارد پیدا کرده و در او حلول کنم. اما مشکل آن است که با توجه به آموزه هایم در زمان شیعه بودنم، هیچ کسی نمیتواند همه آن صفات را یک جا داشته باشد. چرا که معیار سنجش آن صفات در ترازوی روحانیون شیعه بوده و با توجه به شناختی که از آنها پیدا کرده ام، هرگز هیچ انسانی توان مهدی شدن در برابر آنها را نخواهد داشت. به طور کلی، مهدی موعود کار بسیار سختی در پیش خواهد داشت. او به تنهایی باید در مقابل هزاران روحانی شیعه خود را به اثبات برساند. این چنین میتوان به یقین گفت آن مهدی موعود هرگز ظهور نخواهد کرد. چه بسا اگر هم واقعیت داشته باشد، تا کنون هم ظهور کرده و توسط روحانیت شیعه نابود شده است. دیگر از فکر کردن به راه حل ناامید شده بودم که دختر جوانی را در حال خواندن یک کتاب دیدم. او در حال خواندن داستانی کلاسیک بود. آری، یافتم. این همان راه حل خواهد بود. اگر داستانی بیش از 200 سال هنوز خوانده می شود، پس نوشتن راه حل است. بهترین راه نوشتن سرگذشتم بود. پس باید می نوشتم. وجود نویسندگان معروف اروپا و آمریکا را آزمودم تا کسی را بیابم که بتواند به بهترین شکل سرگذشتم را به نگارش در بیاورد. دریافتم یک نویسنده برای آنکه بهترین اثرش را خلق کند نیاز دارد تا حتما خودش باشد. دریافتم آنها برای نوشتن در عمیق‌ترین لایه‌های فکری خود فرو رفته و چیزهایی را می‌نگارند که در زندگی معمولی شاید کمتر کسی از آنها شنیده باشد. هرگاه سعی می‌کردم در تفکرات آنها نفوذ کنم، نوشته‌هایشان بسیار خام و بی اثر می‌شد. برای نوشتن تفکرات من نمی‌بایست تمام ذهن او را مال خود می‌کردم. تنها داده ایده هم کافی نبود. بنابراین باید کسی را برای این کار پیدا می‌کردم که بیشترین تخیل را داشته باشد. در عین حال او باید با بزرگترین مشکل بشریت یعنی دین هم آشنایی داشته باشد.
با خود اندیشیدم در قامت یک کشیش ایتالیایی بنویسم، اما باز هم می‌دیدم هرچند زمانی مسیحیت باعث بدبختی مردم بوده است، اما اکنون چندان مشکلی برای بشریت ایجاد نمی‌کند. مشکل اکنون بشر و زمین با اسلام است. چاره ای نبود. علی‌رغم میل باطنی به ایران برگشتم. چرا که بیشترین مشکل من با دین و مذهب در میان این مردمان بود. قرار بود فردی را بیابم که تخیل بالایی داشته و مذهب را نیز به خوبی بشناسد تا مجبور نباشم مدام در تفکر او دخالت کنم. در این حال چندان معروفیتی هم نداشته باشد. چرا که هیچ نویسنده معروفی در ایران حاضر به نگاشتن آنچه در خیال من بود نبود. نویسنده ای را باید میافتم که علاوه بر تخیل خوب و شناخت مذهب جسارت زیادی هم داشته باشد. مشکل آن بود که هر کسی تجربه زندگی در مذهب شیعه را داشته است، جسارت و قدرت شک کردن به اصول آن را ندارد و یا اگر هم داشته باشد از اعماق وجود او نبوده و در نهایت نمیتواند کاملا آن را رد کند. این امر باعث خام بودن نوشته او میشد و این مد نظر من نبود. او را کاملا اتفاقی و در حال خواندن یک رمان پیدا کردم. می‌دانستم که نویسندگان بیشتر وقت آزاد خود را به خواندن رمان و داستان‌های دیگران اختصاص می‌دهند. این مسئله کار را برای من راحت تر کرد. در میان جامعه ایران یافتن اندک کسانی که کتاب می‌خوانند بسیار راحت بود. رمانی که او می‌خواند از جمله کتاب‌های ممنوع شده توسط حکومت بود. ویژگی خاص او که باعث شد او را برای نوشتن افکارم انتخاب کنم، آن بود که او هیچ چیزی را مطلق نمی‌پنداشت. هیچ چیزی در نظر او کامل نبود. همه چیز را از دید علمی نگاه می‌کرد. او عقیده داشت هر چیزی باید دلیل علمی داشته باشد. حال ممکن است اتفاقی رخ دهد که علم بشری هنوز به دلیل آن پی نبرده باشد و در نتیجه مردم آن را ماورایی و یا احمقانه تر از آن معجزه می‌پندارند. تن او را رو بودم. من او را انتخاب کردم چون قرار بود چیزهایی بنویسد که هر کسی حاضر به نگاشتن آن نبود. اما او با جسارت تمام شروع به نوشتن کرد. گاهی برای نگاشتن افکارم تمام تفکر او را در اختیار می گرفتم. چیزی که در بسیاری باعث ایجاد مقاومت و یا دیوانگی آنها می شد. اما او کوچکترین مقاومتی نمی کرد. حتی گاهی نوشتن را متوقف کرده و منتظر من می شد. این اواخر دیگر با خدا بودنم کنار آمده‌ام. بسیار بیشتر در تجرد به سر برده و تنها گاهی در وجود نویسنده‌ای که او هم به من اعتیاد پیدا کرده حلول می کنم. البته شاید هم من خدا نباشم. شاید من تنها یک وهم در خیال یک نویسنده باشم. باید دید نوشته هایم یا شاید نوشته های این نویسنده چقدر در افکار بشر تأثیر گذار است. نام کتاب رع، نویسنده هاوار، به کوشش قاسم قرداغی، ناشر آوای بوف، سال انتشار 1402، گویش نسیم، موضوع رمان، تعداد صفحات 130 صفحه، پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com